دفترچه ویراستاری علم، بنیاد روزنامه‌نگاری ال نایت، دانشگاه MIT. راوی محمد اقبالیان. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. دوازده، رسانه اجتماعی و درگیر کردن خانواده. نوشته کتی فلیمن. مقدمه: شما بخش دشوار تعیین یک داستان و سپردن آن به نویسنده، اصلاح و پایان‌بندی آن را به اتمام رسانیده اید. چطور از اینکه این داستان به دست مخاطب خود برسد اطمینان حاصل می کنید؟ فرایند ایجاد و توسعه مخاطب فرایند پیچیده است و هیچ راهنمایی که برای همه شرایط سازگار باشد برای این کار وجود ندارد. این فصل مسیرهایی را معرفی می کند که ویراستاران جذب مخاطب، مدیران شبکه‌های اجتماعی و سایر همکاران اتاقهای خبر برای ایجاد و اجرای راهبرد مربوط به مخاطبان خود در مورد داستانهای علم در پیش می گیرند. همه چیز برای هر اتاق خبری قابل اجرا نیست، اما شاید برخی از این طرح‌ها، توصیه‌ها و راهکارهای اجرایی برای شما هم کارآمد باشد. بستر رسانه‌های اجتماعی به طور دائم در حال تغییر است. این تغییرات به واسطه شرکت‌های فناوری است که محصولات و امکانات تازه‌ای را وارد بازار می‌کنند و همینطور کاربرانی که رفتار و عملکرد خود درون آنها را تغییر می‌دهند ایجاد می‌شوند. هر جایی که بتوانم به منابع موجودی اشاره خواهم کرد که سعی می‌کنند این تحولات را دنبال کنند تا به شما کمک کند که کارآمدترین اطلاعات ممکن را به دست بیاورید. البته که هیچ چیزی ثبات ندارد و تشکیل یک گروه مخاطب یک روند یادگیری دائمی است. این فصل را به عنوان تصویری کوتاه از بهترین روش‌ها و توصیه‌ها در نظر بگیرید و نه راهنمایی جامع و مانع. جذب و درگیری مخاطب یعنی چه؟ 3 دیدگاه. ساده ترین روشی که میتوانم آن را توصیف کنم این است که در تحریریه نماینده، سخنگو و مدافع مخاطب باشید. آنا جی، دبیر ارشد بخش دیجیتال و جذب مخاطب نیچر. بخش اجتماعی مانند تقاطعی میان دو بخش تحریریه و بازاریابی است. با تبلیغ مطالب خود درون شبکه‌های اجتماعی شما تا حدی وارد برنامه بازاریابی میشوید و من در رسانه‌های کوچکی کار کردم که وظایف همه این بخش‌ها بر عهده یک نفر است: بازاریابی، توسعه نام و نشان برند، توسعه مخاطبان و تعامل و جذب مخاطب. snopes.com، برندون اشتر، دبیر جذب. برای من همه چیز با محتوا شروع می شود. خود محتوای تولید شده، خود روزنامه‌نگار، هنر و هر آنچه که به درون مجله راه پیدا کرده است. برای من این همان چیزی است که باعث می شود مردم هم بخواهند در ابتدا آن را بخوانند و همان هم هست که باعث می شود تا بخواهند آن را در شبکه‌های اجتماعی و سایر ابزارهایی که دارند با دیگران به اشتراک بگذارند. توماس لین، سردبیر کوانتا. راهبردها و اهداف. احتمالاً شما هم در جلسه هایی بوده اید که کسی در آن میان سوالی مثل این را پرسیده که آیا باید اکانت تیک تاک تأسیس کنیم؟ یا چقدر وقت باید صرف توییت کردن کنم؟ یا حتی این که اصلاً چرا ما هنوز هم روی فیسبوک حضور داریم؟ این سوالات خوب بیانگر دغدغه‌ای هستند که در زیر پوسته آنها وجود دارد. غیر ممکن است که بتوانیم همه جا و به همه روش‌ها حضور داشته باشیم و بتوانیم در همه آنها هم درست کار کنیم. حتی اگر شما اینقدر خوششانس باشید که وقت، بودجه یا منابع کافی در اختیار داشته باشید، باز هم باید تصمیم بگیرید که روی کدام بستر و پلتفرم سرمایه گذاری کنید یا سرمایه خود را تا چه حد در هر کدام از آنها صرف کنید و چطور داستانهای خود را بسته‌بندی کنید تا مناسب هر یک از این بسترها باشند و چطور باید دست به انتخاب بزنید. تعیین چشماندازی راهبردی، تعیین اهداف در راستای این چشمانداز و سپس طراحی روش‌هایی برای تحقق آن اهداف به شما کمک خواهد کرد که چنین تصمیماتی را اتخاذ کنید. به طور عمومی 3 بخش از فعالیت و کار وجود دارد که رسانه‌های اجتماعی می‌توانند به آن کمک کنند. با وجودی که در اینجا ما این موارد را جدا از هم معرفی می‌کنیم، اما در نهایت و به شکل گریزناپذیری اینها مواردی در هم تنیده و به هم پیوسته هستند. بخش تحریریه: پیدا کردن منابع، تعریف داستان‌ها، اشتراک گذاری مقاله‌ها، انتشار خبرهای فوری و هدایت جریان ترافیک. مخاطب: بازاریابی، ساختن و ایجاد تعامل
با مخاطبان، افزایش آگاهی مردم از نام و نشان رسانه و تبلیغ محصولات مانند اشتراک، خبرنامه، رویدادها. درآمد: پیشبرد مصرف محصول، فروش محصولات، تبلیغ حامیان، تبدیل و ارتقای اشتراکها. مأموریت تحلیلیه: مدل تجاری و ساختار سازمانی یک نشریه مشخص خواهد کرد که شما کدام یک از اهداف را دنبال می‌کنید. از چه روش‌هایی باید استفاده کنید؟ برای مثال، دنبال کردن هدف درآمدزایی احتمالاً برای ویراستار تعیین موضوع و سوژه مناسب نیست، اما برای مدیر شبکه‌های اجتماعی یا برای ویراستاری که مسئولیتش اجرای روش‌هایی مرتبط با راهبردی وسیع‌تر مانند افزایش میزان بازدیدها برای مطالب کارآمد است. فارغ از همه اینها، تعیین اهداف به شما کمک می‌کند که در مسیر مشخص خود باقی بمانید و بتوانید میزان موفقیت خود را بسنجید. رسانه‌های اجتماعی و حرف آخر: بر اساس الگو و مدل تجاری و جایگاهی که رسانه‌های اجتماعی درون یک سازمان به خود اختصاص داده است، این رسانه‌ها می‌توانند و باید به عنوان بخشی از راهبرد درآمدزایی مورد استفاده قرار بگیرند. اما اگر قرار باشد از تجربه تاریخ معاصر درس بگیریم، نباید به این رسانه‌ها به عنوان موتور محرک سودآوری نگاه کرد. برای رسانه‌هایی که اشتراک مبنای اصلی الگوی تجاری آنهاست، جذب و درگیر نگاه داشتن مخاطب با کمک رسانه‌های اجتماعی ممکن است به عنوان چیزی شبیه به نردبان یا قیف جذب مخاطب مورد استفاده قرار گیرد. برای اتاقهای خبر غیر انتفاعی، رسانه‌های اجتماعی می‌توانند شاخصی از علاقه و اشتیاق مخاطبان باشند که می‌توان از آن برای جذب سرمایه و کمک مالی بهره برد. از سوی دیگر، اهداف مالی می‌توانند تعیین کننده این باشند که چه کارهایی را نباید درون رسانه‌های اجتماعی انجام داد. برای مثال، شاید بهتر باشد ویدیو پشت صحنه یک داستان را به جای انتشار روی فیسبوک تنها در اختیار مشترکان خود قرار دهید. در این فصل تمرکز ما بر جنبه و بخش محتوایی و تحلیلی این موضوعات است و تنها اشاره‌ای به بخش بازاریابی می‌کنیم و به روش‌هایی اشاره می‌کنیم که می‌توان از آن برای پیدا کردن منابع و ساخت و حفظ مخاطبان و تعامل با آنان استفاده کرد. مخاطبتان را تعریف کنید. خوانندگان شما چه کسانی هستند؟ می‌خواهید کدام گروه تازه از مردم را جذب کنید؟ کدام محتوا به طور خاص برای این محتوای شما مورد اعتنا و جذاب است و کدام سبک و فرمت برای این منظور کارآمدتر خواهد بود؟ اینها احتمالاً در زمره سوالاتی است که زمانی که در حال بررسی یا ویرایش یک داستان هستید به آنها نیز فکر می‌کنید. زمانی که نوبت به پوشش علم میرسد، من عموماً مخاطبان را در گروه‌های بزرگی بر مبنای میزان آشنایی و راحت بودن آنها با علم طبقه بندی می‌کنم. علاقه عام: مردمی که اطلاعات زمینه اندکی داشته یا فاقد دانش پیشینی هستند و الزاماً متمایل به دنبال کردن پوشش داستان‌ها و اخبار علمی نیستند، اما ممکن است به عنوان بخشی از رژیم خبری عمومی خود با آنها مواجه شوند. مثال، دنبال کنندگان صفحه اصلی یک نشریه خبری محلی در فیسبوک و مشترکان خبرنامه مجله عمومی. علاقمندان به علم: مردمی که حداقل اندکی دانش درباره علم دارند و نسبت به پوشش رویدادهای علم علاقه از خود نشان داده یا مشتاق به دنبال کردن خبرهای علم هستند. برای مثال، اعضای گروه‌های علم در فیسبوک، شنوندگان عمومی برنامه‌های رادیو یا پادکست‌های علم، خوانندگان بخش علم یا سلامت اخبار اپل. علاقمندان خاص: مردمی که دارای تخصص‌هایی در حوزه خاص یا مرتبط هستند و علاقه‌ای تثبیت شده به دنبال کردن تحولات آن حوزه دارند. برای مثال، دانشمندانی که مقالات منتشر شده در ژورنال‌ها را می‌خوانند تا در جریان پیشرفت حوزه خود قرار بگیرند. کسانی که در خبرنامه‌های مربوط به حوزه خاص مشترک شده‌اند. این طبقه بندی بیشتر بیان طیفی از علاقمندان است تا اینکه واقعاً طبقه بندی دقیقی باشد و مخاطبان شما به احتمال زیاد در این سه حوزه پراکنده هستند. استفاده از ابزارهایی مانند گروه‌های کانونی، نظرسنجی‌ها و سایر تحلیل‌های مربوط به رفتار مخاطبان می‌توانند به شما کمک کنند تا این فرضیات را در مورد نشریه و مخاطبانش تایید کنید. البته همه اینها ممکن است بر اساس بستر مورد استفاده یا کانال ارتباطی تغییر کند که این موضوع را در بخش بسترهای مختلف مخاطبان مختلف بررسی خواهیم کرد. تولید پست‌های رسانه‌های اجتماعی در زمینه علم. رسانه‌های اجتماعی در نقش یک ابزار می‌توانند برای چند منظور به کار گرفته شوند. پخش و انتشار: اینکه بتوانید پیام خود را به مخاطبان خود و در جایی که آنها حضور دارند برسانید. بر تعداد مخاطبان خود در این فضاها بیفزایید. این کار می‌تواند شامل مشتاق کردن مخاطب برای بازگشتن به وبسایت شما، جذب مخاطبان تازه در جمعیت هدف و تثبیت مرجعیت نشریه خود در مورد موضوعی خاص شود. نظارت و رصد:
شناسایی داستانهایی که در حال ظهور هستند، شناسایی اطلاعاتی که برای مخاطبان شما لازم است و پیدا کردن و به دست آوردن منابع تازه. تعامل با مخاطبان میتواند باعث ایجاد اعتماد شده و به شما کمک میکند تا با پیش‌فرض‌ها و سوگیری‌های خود آشنا شده و نقاط ضعف خود را بشناسید. استفاده برای داستانگویی. استفاده از ابزارهای ویژه هر کدام از این بسترها برای رساندن اطلاعات به مخاطبان خود بدون اینکه آنها را به وبسایت خود ارجاع دهید. برای مثال، خبری ممکن است برای اولین بار بر روی توییتر اعلام شود و گزارش کامل آن در ادامه منتشر شود. چه چیزی باعث می شود محتوای یک رسانه اجتماعی محتوای خوبی باشد؟ با وجود این که هر بستری ویژگی‌های خاص خودش را دارد، اما اینها عناصر مشترکی است که در عمده پست‌های رسانه‌های اجتماعی دارای قابلیت انتشار لینک دیده می‌شوند. سرخط یا تیتر. غیر از چند مورد استثناء، زمانی که داستانی بر شبکه‌های اجتماعی منتشر می‌شوند در بردارنده تیتر هستند. حالا چه زمانی که داستان را خود نشریه منتشر کرده باشد یا خوانندگان دیگر آن را در صفحات خود به اشتراک گذاشته باشند. اگر می‌خواهید هر اطلاعات اساسی و پایه‌ای به همراه داستان شما در فضای اینترنت منتشر شود، اینجا جایی است که باید به آن اشاره کنید. پیشنمایش تصاویر. این تصاویر به طور خودکار از سوی وبسایت انتخاب می‌شود، همانند تیترها. این تصاویر اصلی در عمده رسانه‌های اجتماعی در هنگام اشتراک گذاری، فارغ از اینکه چه کسی آن را به اشتراک می‌گذارد، بازنشر شده و دیده می‌شوند. دسک یا لید. این خط از نوشته اغلب اوقات در پی تیترها نوشته می‌شود و اغلب موارد از سوی بسترهای شبکه‌های اجتماعی حذف می‌شوند. به همین دلیل برای انتقال اطلاعات روی این شبکه‌ها به این بخش از نوشته‌ها تکیه نکنید. نوشته پست شما. این همان چیزی است که به طور مستقیم روی رسانه اجتماعی خود نوشته یا منتشر می‌کنید. می‌تواند شرح عکس در اینستاگرام باشد، متن یک توییت، شرحی که برای یک ویدیو در فیسبوک نوشته اید یا هر چیزی شبیه به آن. سرخط، پیشنمایش تصویر اصلی و لید معمولاً در بردارنده انبوهی از متاداتاهای وبسایت شما را در خود دارند. در توییتر به این مجموعه کارت گفته می‌شود. برخی از سامانه‌های مدیریت محتوا به شما این توان را می‌دهند که بتوانید تیتر، لید و پیشنمایش تصویر در شبکه‌های اجتماعی و یا برای ابزارهای بهینه‌سازی موتورهای جستجو SEO تغییر دهید. با دانستن عناصری که در فضای آنلاین به اشتراک گذاشته می‌شود، اکنون زمان آن فرا رسیده که به ویژگی‌هایی که یک پست در شبکه‌های اجتماعی باید از آن برخوردار باشد فکر کنید. دقت. شاید به نظر بدیهی برسد، اما زمانی که به سرعت مشغول کار هستید و سعی می‌کنید موضوعی فنی و پرپیچ و خم را درون چند کاراکتر خلاصه کنید، اشتباهات نیز ممکن است بروز کنند. همینطور از بروز احساسات گمراه کننده دوری کنید. اگر سرخط به شکل بیجایی باعث هراس مردم از یک پست در شبکه‌های اجتماعی شود، احتمال زیادی وجود دارد که فاقد دقت کافی باشد. مستقل و کامل باشید. نسبت کلیک کردن روی محتوای رسانه‌های اجتماعی نسبت کسانی که روی یک لینک کلیک می‌کنند به کسانی که آن را دیدند نسبت پایینی است. به عددی در حدود 1.64% فکر کنید و مصرف کنندگان این رسانه‌ها هم به این مشهورند که اطلاعات را تنها به شکل بسته‌بندی شده و سریع جذب می‌کنند. به همین دلیل هم هر یک از پست‌های خود را با این هدف طراحی کنید که وقتی کسی تنها گذری بر آن می‌اندازد، بتواند با درک دقیقی از داده‌ها آن را ترک کند. در محدوده طول مجاز باشد. تعداد کاراکترهای مجاز برای یک پست توییتری 280 کاراکتر است. حد مجاز در لینکدین 600 کاراکتر است. بخش سرخط اگر زیادی بلند باشد در نمایش‌ها حذف می‌شود. همینطور رسانه‌های دیگری که محدودیت تعداد کاراکتر هم ندارند ممکن است محدودیت‌های دیگری را اجرا کنند. مثلا فیسبوک گزینه تا کردن دارد که به این معنی است که بخشی از پست را پنهان کرده و گزینه بیشتر بخوانید را قبل از آن قرار می‌دهد. برای همین مهم است که بخش اصلی پیامتان را در قسمت اول و پیش از آن که متن قطع شود بیاورید. برای اینکه فهرست بروزی از تعداد مجاز کاراکترها در رسانه‌های اجتماعی مختلف داشته باشید، سری به مقاله حد خودتان را بدانید. طول ایدئال برای پست‌های رسانه‌های اجتماعی در اسپروت سوشیال سری بزنید. طول نوشته من چقدر باید باشد؟ وقتی بحث به طول مطلوب یک متن و نوشته میرسد، دیدگاه‌ها و مکتب‌های فکری متفاوتی وجود دارند. برداشت متعارف این است که هرچه کمتر بهتر، اما ممکن است سر و کارتان به داستان‌هایی بیفتد که افزودن چارچوب و زمینه داستان به آن کار خردمندانه است. اینجاست که اختیارات و صلاح‌دید ادیتوریال مطرح می‌شود. یک داستان سبک را شاید تنها بتوان با چند کلمه گیرا و بجا و چند تای شکلک بیان کرد، اما داستانی جدی‌تر یا پیچیده‌تر شاید به فضای بیشتری نیاز داشته باشد.
مراقب باشید که نکات داستانتان را چنان کوتاه یا بیش از حد ساده نکنید که باعث ایجاد خطا در آن یا پنهان ماندن واقعیت‌ها شود. برای مثال این توییت را ببینید که درباره تکامل سلول‌ها برای رمزنگاری پروتئین هاست. ما فکر می‌کنیم که دی را می‌شناسیم، اما پیشرفت‌های اندکی برای درک چگونگی تحول آن برای رمزنگاری پروتئین‌ها صورت گرفته است. بعد از انتشار، زیستشناسان به سرعت دست به کار شدند تا خطای متن را گوشزد کنند. با این وجود دقت کنید که چطور منبع سعی کرد این شرایط را با لحنی دوستانه مدیریت کند تا باعث زده شدن مخاطبان نشود. به این دلیل که این اتفاق در واقعیت نیفتاده است، RNA ها برای رمزنگاری پروتئین ها تحول پیدا کردند. یکی از روش‌های رایج در رسانه‌های اجتماعی استفاده از سرخطهای سوالی است. یک ضرب‌المثل قدیمی درباره تیترها وجود دارد که میگوید اگر تیتری به شکلی سوالی بود، جوابش منفی است. با این وجود استفاده از تیترهای سوالی در رسانه‌های اجتماعی می‌تواند مسائل بیشتری ایجاد کند و آنها را بدل به ابزار گمراه کننده‌ای کند. برندون اشتر، ویراستار تعامل مخاطب در snaps.com این گونه میگوید: اگر شایعه این باشد که آیا برندون اشتر یک کاهوی گندیده 5 روز مانده را خورد، من این را در قالب توییتی می نویسم و در آن تاکید می کنم این داستان اشتباه است، یا مثلا می نویسم حتی تصور این که برندان به فکر خوردن کاهو افتاده باشد هم پوچ است. خوردن کاهوی گندیده واقعا برای شما مضر است. بنابراین من می خواهم چیزی را اضافه کنم که کمی از پیشینه داستان را در اختیار مخاطب قرار دهد، چون شما نمی خواهید این اتفاق بیفتد که من چنین پستی را برای بررسی صحت ادعا منتشر کنم که مثلا آیا برندون کاهوی 5 روز مانده را خورده و بعدش هم یک شکلک صورت هراسان را قرار بدهم، چون این نوشته لحنش شبیه این است که میگوید خدای من، جواب را باورت نمی شود، معلومه که برندون کاهوی مانده را خورده و بدین ترتیب ممکن است کل متن به راحتی از چارچوب و ساختارش خارج شود. البته که این موارد تنها نیازهای اولیه و حداقلی هستند. زمانی که این موانع اولیه را از سر راه برداشتید، می توانید شروع به کار روی این مسئله کنید که پست شما درخشان شده و در بین محتوای دیگر موجود برجسته و سرشناس شود. به خصوص اگر بتوانید پست‌های مختلف را بیازمایید تا ببینید کدام یک بهتر برای مخاطب شما کار می‌کند. اصطلاحات تخصصی را حذف کنید. فرانکی شمبری، ویراستار تعامل با مخاطب، در آندارک اهداف و چالش‌های ارتباط از طریق پست‌های کوتاه و گیرای رسانه‌های اجتماعی را به شکل زیر خلاصه می‌کند. اول، هدف شما این است که کاری کنید که خواننده یا کاربر توجهش به توییت شما جلب شود. 2. آنها را وادار کنید که توییت را بخوانند و سپس از طریق توییت نوعی از داده یا نقل قول جالب یا روایتی شخصی از داستان را جذب کند و اینکه درون آن پیام مستقل چیزی دقیق و کاربردی را پیدا کند. اگر همه چیز خوب پیش برود، روی لینک کلیک می‌کنند و داستان را می‌خوانند. ولی حتی اگر این کار را نکنند و آن را بدون خواندن اصل داستان ریتوییت کنند، که البته شما امیدوارم آنها هیچ وقت این کار را نکنند، اما آنها همیشه این کار را انجام می‌دهند، شما می‌خواهید که این بسته اطلاعاتی شامل سرخط، لید، تصویر و نوشته پست دقیق بوده و بیانگر کاملی از چیزی باشد که مقاله اصلی درباره آن است و این دستورالعمل طولانی برای جایی است که تنها 280 کاراکتر فضا دارد. برای رسیدن به این هدف شما تنها کسری از 1 ثانیه زمان دارید تا بتوانید چشمان مخاطب بالقوه را به خود جلب کنید. زبان فنی پیچیده و ناآشنا ممکن است باعث شود تا آنها به تورق آنلاین خود ادامه دهند و از مطلب شما رد شوند. از این گذشته به ندرت ممکن است که در رسانه‌های اجتماعی فرصتی برای تعریف اصطلاحات پیچیده علمی را در اختیار داشته باشید. برای همین هم مهم است که تا حد امکان نوشته خود را ساده و در دسترس تهیه کنید. با وجود این اما واژه‌ای در دسترس عبارتی ذهنی است و تعیین ویژگی‌های آن کار دشواری است. اینکه شما تا چه حد می‌توانید در نوشته رسانه اجتماعی خود از زبان فنی استفاده کنید به اهداف ادیتوریال مخاطب و در برخی از موارد خود بستر رسانه اجتماعی وابسته است. اگر مخاطب شما از دایره وسیعی از افراد تشکیل شده است یا امیدوارید بتوانید پیام خود را با افرادی فراسوی دایره علاقه‌مندان و آشنایان با علم مخابره کنید، باید حتی در استفاده از اصطلاحات سرراست علمی هم احتیاط کنید. برای مثال، اگر مطالعه‌ای بر روی کرم‌های الگانس صورت گرفته است، شاید بهتر باشد در متن به جای آن از واژه کرم‌ها یا آزمون حیوانی استفاده کنید. اما اگر مخاطبتان را افرادی از نظر علمی پیشرفته انتخاب کرده باشید، در این صورت صرف نظر کردن از استفاده از واژه‌های تخصصی شاید به نظرشان تحقیرآمیز بیاید. برای مثال، اگر برای چنین مخاطبی از واژه کرم به جای سی الگانس استفاده کنید، شاید فکر کند شما او را دست کم گرفته اید.
اشتر اشاره می‌کند که برخی از واژگان ممکن است در نگاه اول و به طور بدیهی غیر قابل دستیابی به نظر نیایند. برای مثال استفاده از واژه نظریه شاید چندان به نظر مشکل ساز نباشد، اما همونطور که او اشاره می‌کند مردم عادی و دانشمندان برداشت کاملا متفاوتی از این واژه دارند. برای یک دانشمند یا محقق نظریه به معنی این است که این موضوع تقریباً 100% است. این یعنی بهترین برداشتی که ما می‌توانیم از موضوع داشته باشیم و این موضوع کاملا محکم و قرص است. اما در مقابل شخصی که دانشمند نیست ممکن است نظریه را به این معنی برداشت کند که ما هنوز چیزی در این مورد نمی‌دانیم. جایی وجود دارد که خوانندگان شما می‌توانند به کمک شما بیایند. بخش نظرها و پاسخها را بررسی کنید تا متوجه شوید آیا به درستی از اصطلاحات تخصصی استفاده می‌کنید یا نه و بر مبنای این بازخورد روش خود را اصلاح کنید. به نمایش گذاشتن دقیق داستان. این مسئله باید بدیهی باشد، اما لازم است که به هر حال به آن اشاره کنیم. برای مخاطبتان دام نگذارید و مخاطب را تغییر ندهید. نمونه‌ای با طعم واقعی داستانی که قصد معرفیش را دارید در اختیار مخاطب قرار دهید و اطمینان حاصل کنید که لحن پست شما در رسانه‌های اجتماعی مطابق و منطبق با لحن داستان است. کارتان را با همان زبان و همان قاب بندی آغاز کنید که در مقاله اصلی وجود دارد. اگر شما گزارشگر یا ویراستار دیگری قبلا زحمت کلمه‌بندی دقیق را کشیده است، چرا باید برای نوشته شبکه اجتماعی دست به دوباره کاری زد؟ به عنوان اصلی در جریان کاری عمومی پیشنهاد می‌کنم از نویسنده‌های خود بخواهید 3-4 تایی از پست پیشنویس برای رسانه‌های اجتماعی پیشنهاد دهند، اما این وظیفه در نهایت بر گردن هر کسی که افتاد. چند جایی درون داستان وجود دارد که شما می‌توانید نکات طلایی برای شبکه اجتماعی را از آن استخراج کنید. لید، ناتگراف یا پاراگراف توضیح دهنده چارچوب داستان، داده یا آمارهای جالب توجه که به درستی به شکل مفهومی بیان شده‌اند، توضیح تصاویر، نقل قولی از محقق که اهمیت تحقیق را بیان می‌کند، نقل قول از کسی که تحت تاثیر علم مورد اشاره در داستان قرار گرفته است، برای مثال بیماری که اثرات آن را توضیح می‌دهد. از نویسنده خود بپرسید این داستان را چطور در یک میهمانی دوستانه توصیف می‌کنی؟ چون این سوالی می‌تواند باعث به دست آوردن گوهرهای روایی و محاوره‌ای درباره کار شود. استفاده از عوامل بصری. رسانه‌های اجتماعی رسانه‌هایی به شدت بصری هستند و استفاده از تصاویر جذاب به شما کمک می‌کند تا پست شما در فید و جریان نوشته‌ها خودنمایی کند. برخی تخمین‌ها بیان می‌کنند که حداقل در فضایی مانند توییتر اضافه کردن یک تصویر می‌تواند تا 35% باعث افزایش درگیری مخاطبان با آن نوشته شود. زمانی که تصویری را به پست خود اضافه می‌کنید مطمئن شوید که پیشنمایش تصویری که در اختیار دارید با ابعاد بهینه برای آن رسانه اجتماعی مطابقت داشته باشد. برای اطلاع از دقیق ترین ویژگی‌های تصویر می‌توانید مقاله نوشته اسپروت سوشیال با عنوان راهنمای همیشه به روز ابعاد تصاویر رسانه‌های اجتماعی را مطالعه کنید. همینطور می‌توانید با استفاده از گیف‌های انیمیشن، عکس‌ها، گرافیک‌ها و بصری سازی داده‌ها، طراحی‌ها و ویدیوها پست‌های مستقل چشمگیری را طراحی کنید. نکته مثبت این است که این عناصر قابلیت اشتراک گذاری بالایی را دارند که می‌تواند به شما کمک کند تا مخاطب بیشتری را به محتوای خود برسانید. اما نکته منفی آنها هم این است که حتی اگر درون متن به داستان اصلی اشاره کنید، این لینک‌ها به سادگی قابل کلیک کردن نیستند. حداقل نه مثل زمانی که یک لینک مشخص را شیر می‌کنید. به همین دلیل هم به این پست‌ها در قالب یکی از ابزارهایی فکر کنید که به شما کمک می‌کند تا مخاطب را با صفحه خود درگیر نگاه دارید. بدیهی است که همانقدر که به انتخاب و نوشتن متن نوشته خود در رسانه‌های اجتماعی فکر می‌کنید، باید در انتخاب تصویر مناسب هم فکر کنید. مواردی که باید درباره آنها تأمل کنید عبارتند از پیشنمایش تصویر در رسانه‌های اجتماعی به شکلی دیده می‌شود. به یاد داشته باشید که شرح تصاویر شما در این پیشنمایش‌ها نشان داده نمی‌شوند. مراقب باشید که ترکیب تصویر پیشنمایش و سرخط نمایش داده شده بسته اطلاعاتی گمراه کننده ای را به وجود نیاورند. آیا تصویر انتخاب شده باعث برانگیخته شدن احساسی در مخاطب می شود و اگر اینطور است آن احساس متناسب با داستان شماست؟ داستان‌های مربوط به واکسیناسیون یکی از مثال‌های رایج در مورد ناهمگون بودن متن و تصویر است. در این باره نوشته گلندون ملو با عنوان نقد تصاویر وحشت‌انگیز واکسیناسیون در داستان‌های خبری و همچنین فهرست همراه آن از منابع تصاویر جایگزین را مطالعه کنید.
آیا تصویر دقیق است؟ تصویر را بررسی کنید تا مطمئن شوید دانشمندان ابزارها و لباسهای آزمایشگاهی را درست به تن کرده باشند و به درستی از ابزارهایشان استفاده می کنند و اینکه گونه جانوری که در تصویر دیده می شود همان است که درباره‌اش صحبت شده است. آیا تصویر برای همه مخاطبان در دسترس است؟ اضافه کردن متن جایگزین و زیرنویس برای ویدیوها ابزارهایی هستند که پست‌های شما را برای افرادی که دارای ناتوانایی‌ها هستند نیز قابل استفاده قرار می‌دهد. آیا همان استاندارد و بهترین عملکرد تحریریه‌ای که در مورد انتخاب و استفاده از تصاویری برای مقاله به کار برده‌اید را برای تصویر منتخب برای رسانه‌های اجتماعی نیز به کار برده‌اید؟ در این مورد فصل گرافیک و سایر عناصر بصری این کتاب را مطالعه کنید. بصری سازی داده ها در اینستاگرام. راهنمای اکونومیست برای نمودارها در اینستاگرام ویژگی های زیر را برای بصری سازی داده در بستر اینستاگرام برشمرده است. دارای شاخص و برندی قابل شناسایی باشد که کاربران بتوانند هنگام تبلغ صفحه آن را سریع شناسایی کنند. نمودارهای ساده شده از مقاله ها که کاربران بتوانند به سادگی نکته اصلی آنها را درک کنند. گرافیک هایی را منتشر کنید که مخاطبان بتوانند خودشان را درون آنها پیدا کنند. برای مثال نقشه بهترین و بدترین 10 شهر جهان برای زندگی. تشویق به کلیک درون پیام. این همان بخشی است که جنبه بازاریابی، تعامل و درگیر کردن مخاطب وارد می شود. شما باید یک قدم از داستان خود دور شوید و به شکل انتقادی به این پرسش پاسخ دهید که چه چیزی باعث می شود که من بخواهم این داستان را بخوانم. یک راه بهره بردن از شکاف کنجکاوی است. این اصطلاحی است که در دهه 1990 توسط جورج لوونشتاین از دانشگاه کارگی ملون مطرح شد. کنجکاوی از جایی منشأ می‌گیرد که ما میان آنچه می‌دانیم و آنچه می‌خواهیم بدانیم فاصله و شکافی را احساس می‌کنیم. با بهره‌گیری از این نگاه شما می‌توانید به خواننده خود قطره‌ای از آن چیزی را بنوشانید که می‌توانند در صورت کلیک کردن روی لینک و خواندن کامل متن آن را به دست آورند. 10 توصیه برای ارائه چارچوب داستان در یک پست. 1. اطلاعات مربوط را در ابتدا قرار دهید. شاید این تنها چیزی باشد که خوانده شود. 2. با استفاده از 1-2 کلمه چارچوب و قاب تحقیق را بیان کنید. چه سالی منتشر شده است؟ آیا تحقیق ابتدایی بوده؟ آیا در مقاله پیشانش بوده؟ آیا درباره موشها بوده؟ 3. به جای کلمه محقق یا دانشمند از عنوانی تخصصی تر استفاده کنید. مثلا زیست شناس، ستاره شناس یا فیزیکدان. 4. منابع خود و یا نهادهایی که به آن وابستگی دارند را نشان و تگ کنید. این کار به مخاطب کمک می‌کند تا اطلاعات بیشتری را بتوانند درباره افراد و اعتبار و سابقه آنها به دست بیاورند. 5. نوشته‌های دیدگاه را به صورت شفاف متمایز کنید. 6. اگر مناظره و اختلاف نظری وجود دارد درباره انتخاب کلمات خود دقیق باشید. آیا آن حوزه دچار شکاف شده است؟ آیا علم موجود به پایداری و ثبات نرسیده است؟ یا اینکه تنها با یک منتقد سر و کار داریم که درباره این موضوع صحبت کرده؟ یکی از قاب‌های احتمالی برای این موارد قاب‌بندی میان هواداران و منتقدان است. 7. اگر موضوعی تثبیت شده است از استفاده از واژه‌های گمراه کننده در تیتر خود اجتناب کنید. 8. آیا می‌توانید موضوع را به شکلی پرسشی جمله بندی کنید؟ 9. نشانه‌ای در نوشته خود قرار دهید که نشان دهد مطالب بیشتری درباره این نوشته و پست وجود دارد. برای مثال بیشتر بخوانید یا تحلیلی از 10. استفاده از زنجیره و سلسله رشته توییت در پست ها را در نظر بگیرید. هر یک از تک پست ها باید جامع و مستقل باشد. ممکن است پستی خارج از چارچوب رشته نوشته ها به اشتراک گذاشته شود، اما استفاده از رشته نوشته ها به شما این امکان را می‌دهد که اطلاعات بیشتری را با مخاطب در میان بگذارید. از نظر ساختاری یک رشته پست می‌تواند الگوی کمان روایی داستان را دنبال کرده و برخی از لینک‌های خارج از مقاله، گرافیک‌ها، گیف و ویدیوها را در خود داشته باشد. در بدترین نوع استفاده شکاف کنجکاوی می‌تواند به دام و طعمه‌ای برای کلیک کردن مخاطب بدل شود. دانشمندان سرخطهای منتشر شده در شبکه‌های اجتماعی را بررسی کردند و باورتان نمی‌شود که به چه نتیجه‌ای رسیدند. این کار در واقع از کنجکاوی مخاطب سوء استفاده کرده و سعی می‌کند با به دام انداختن او باعث تحریک وی برای کلیک روی لینک شود. البته که من چنین روشی را توصیه نمی‌کنم. قصد شما باید این باشد که به اندازه کافی شفاف و جذاب باشید که باعث جلب توجه شوید، اما در این حال همه داستان را هم لو ندهید. اگر تیتر یا نوشته یک پست خیلی غیر شفاف و مبهم باشد، مخاطبان احتمالی ممکن است متوجه نشوند که این همان داستانی است که آنها دوست دارند آن را بخوانند. اگر سرخط شما همه چیز را لو دهد و بیان کند، هیچ دلیلی برای آنها وجود ندارد که بخواهند کل مقاله را بخوانند. این توییت ساینتیفیک آمریکن سعی کرده از هر دوی این مشکلات عبور کرده و خواننده را ترغیب به خواندن داستان کند.
یک روز درون زندگی پزشک کووید 19. چالش های همهگیری زندگی پزشکی مراقبت های ویژه را به گونه غیر قابل تصوری تغییر داده است. داستان کامل را اینجا بخوانید. در برخی از موارد نگه داشتن اطلاعات برای کسانی که روی لینک داستان کلیک می‌کنند شاید کار مناسبی نباشد. ویراستاران و گزارشگران باید تصمیم بگیرند که آیا لازم است موضوع خاصی بلافاصله و بدون تعلیق بیان شود؟ آیا اطلاعات ضروری وجود دارد که باید درون پست‌های رسانه‌های اجتماعی آورده شود یا نه؟ این همان کاری است که توییت مجله مرور فناوری MIT در مورد گذرنامه ایمنی و کووید 19 انجام داد و اطلاعات اساسی و ضروری را درون توییت به اشتراک گذاشت که در زمان پست این نوشته هنوز اطلاعات کاملی درباره قابل اتکا بودن آزمون‌های پاتن و نرخ ابتلا در اختیار نبود. خواننده‌های داستان اطلاعات بیشتری را از مطالعه آن به دست می‌آورند، اما حتی کسانی که تنها به خواندن پست شبکه اجتماعی بسنده می‌کردند نیز نکات کلیدی را از این نوشته برداشت می‌کردند. در این مثال مجله تصمیم گرفت به طور جدی و عمیقی از مسئله شکاف و کنجکاوی استفاده نکند، چرا که گزارشگر می‌خواستی که اشکالات مربوط به گذرنامه ایمنی حتی بدون خواندن کل داستان نیز برای مخاطب آشکار باشد. گذرنامه ایمنی می‌تواند برای بازگشت ما به کار مفید باشد، به خصوص برای کارکنان بخش‌های ضروری مانند بخش سلامت، اما عدم دقت آزمون‌های پادتن مشکل ساز است و ما اطلاعات کافی درباره ایمنی کووید 19 و نرخ ابتلای آن در اختیار نداریم. آزمودن یا پیشنمایش پست‌ها. وقتی از نزدیک روی داستانی کار می‌کنید شاید کار سختی باشد که از آن فاصله بگیرید و به این موضوع فکر کنید که مخاطب و خواننده‌ای که هیچ چیزی درباره این داستان و موضوع نمی‌داند وقتی پست مربوط به آن را روی فید خبری شبکه اجتماعی خود می‌بیند چه واکنشی نسبت به آن نشان خواهد داد. خود را جای مخاطب قرار داده و سعی کنید کفش او را بپا کنید. قبل از انتشار داستان. قبل از انتشار نوشته در شبکه‌های اجتماعی از ابزارهای تبلیغاتی آن، برای مثال کریتیو ها در فیسبوک استفاده کنید و نمونه تمرینی از پست خود را بسازید تا بتوانید وضعیت نهایی بسته‌بندی پیام خود را قبل از انتشار مشاهده کنید. بعد از انتشار شما می توانید شناسه محرمانه و خصوصی برای خود ایجاد کنید تا امتحان کنید که یک نوشته چطور دیده می شود. مثلا یک اکانت آزمایشی در توییتر. با این کار می توانید ببینید که چطور عناصر متفاوت یک پیشنمایش پست شبکه اجتماعی درون این بستر بارگذاری شده و برای مخاطب به نمایش در می آید. اکانت یا شناسه های خصوصی را افراد دیگر بدون دریافت اجازه از سوی صاحب آن شناسه نمی توانند مشاهده کنند. با کمک این اکانت همینطور می توانید ببینید که نشانی های آنلاین و URL های مختلف زمانی که به کمک ابزارهای اشتراک گذاری رسمی توییتر به اشتراک گذاشته می شوند چطور به نمایش در می آیند. مطمئن شوید که نوشته شما تناسب زمانی دارد. خبرها سریعتر از هر زمانی در حال تغییر و حرکت هستند. برای همین هم اهمیت دارد که نوشته‌های شبکه‌های اجتماعی شما با آگاهی از وضعیت فعلی رویدادها و خبرها تولید شوند. اگر شما نوشته خود را به طور مستقیم و در زمان واقعی منتشر می‌کنید، احتمالاً درباره چارچوب و زمینه‌ای که مطلب شما درون آن منتشر می‌شود فکر کرده‌اید. همینطور می‌توانید در این موارد به بازنشر محتوایی همیشه سبز و تازه که ممکن است برای داستان فعلی زمینه مهمی را فراهم کند نیز فکر کنید. با این وجود بسیاری از سازمان‌ها از ابزارهای زمانبندی انتشار پست‌های رسانه‌های اجتماعی خود استفاده می‌کنند تا مقاله‌های تازه خود را معرفی و محتوای قدیمی‌تر خود را دوباره به نمایش بگذارند. اگر شما از ابزارهای برنامه‌ریزی زمانی انتشار استفاده می‌کنید، باید همیشه حواستان به مطالبی که در صفحه انتشار قرار دارند باشد تا مبادا که از موضوعیت بیفتند یا محتوای آن در مقابل خبر فوری که منتشر می‌شود نامناسب باشد. هنگام بروز فجایع طبیعی یا سایر رویدادهایی که خبر اصلی را تشکیل می‌دهند، فلسفه من این است که پیش از این که به اشتراک گذاری محتوا بپردازم، رفتار سایرین را در آن مورد در رسانه‌های اجتماعی مشاهده کنم. برای مثال، اگر مردم در میان یک آتش سوزی بزرگ طبیعی از هشتگ خاصی برای اطلاع رسانی درباره تخلیه مناطق در خطر استفاده می‌کنند، من مراقبم که از آن هشتگ ها تنها برای داستان‌هایی که ارتباط مستقیم با این موضوع دارند استفاده کنم و از استفاده از آن برای داستان‌هایی که ضرورت فوری ندارند خودداری کنم تا روند اطلاع رسانی اطلاعات فوری را کند نکنم. رویکرد خود را انسانی کنید. تجربه‌های انسانی ابزار مناسبی است که نوشته‌هایی برای رسانه‌های اجتماعی با تاکید بر نمایش جنبه شخصی علم تولید کند، حتی زمانی یا شاید به خصوص زمانی که موضوع فنی است. برجسته کردن مردم مانند دانشمندان یا بیماران
و یا استفاده از لحنی خودمانی و محاوره‌ای در نوشته‌های شبکه‌های اجتماعی روش خوبی برای این است که محتوای خود را برای خوانندگان پذیراتر نگاه دارد. به ویژه این روش خوبی برای زمانهایی است که باید برای خطای فنی در نوشته‌ها عذرخواهی کنید. احترام خود را به نمایش بگذارید. هنگام طراحی و ساخت پست‌هایی که به موضوعات حساس یا شخصی مرتبط است، به این فکر کنید که مخاطب شما چه تجربه حسی از مواجهه با این پست خواهد داشت، به خصوص برای کسانی که ممکن است در مواجهه با آن محتوا شرایط ناخوشایندی را تجربه کنند. خودکشی یکی از این موضوعات است. باید درباره این که مسئله خودکشی چطور عنوان می شود و مورد بحث قرار می گیرد دقت زیادی به خرج داد. همانطور که متخصصان سلامت ذهن اشاره کردند، تناسب مستقیمی میان ارجاع رسانه‌ها به خودکشی و افزایش تعداد خودکشی‌ها وجود دارد. این پدیده است که از آن به واگیرداری خودکشی هم یاد می شود. همچنین واضح رایج دست به خودکشی زد مرتکب خودکشی شد به این دلیل که مفهوم دست دادن یا ارتکاب به گناه یا جرمی را به همراه دارد، میتواند به همراه خود سرزنش برای شخص را به همراه آورد و بر انگ پدیده یا آستیگمای آن بیفزاید. کارشناسان توصیه میکنند به جای آن از واژه‌ای مانند مرگ در اثر خودکشی استفاده شود. به طور مشابه جمعیت‌ها و اجتماع‌های متعددی وجود دارند که درباره اینکه چگونه توصیف شده یا چه برچسبی به آنها زده شود حساسیت دارند. این موضوعی است که چلسی کومبز، ویراستار تعامل در اسپکتروم، در داستان‌های مربوط به افرادی که درون طیف اوتیسم قرار دارند با آن دست و پنجه نرم کرده است. کومبز میگوید درون اجتماع اوتیسم بسیاری از افراد اوتیستیک می‌خواهند که به همین عنوان فرد اوتیستیک مورد خطاب قرار بگیرند و نمی‌خواهند مردم آنها را فرد دارای یا مبتلا به اوتیسم خطاب کنند، اما افراد دیگری هم هستند که دقیقاً مخالف این موضع را دارند. به گفته کومبز، او می‌خواهد تا مردم این را درک کنند که اتاق خبر او به حرف‌های آنها گوش می‌دهد و با نام و نشانی که آنها ترجیح می‌دهند آنها را مورد خطاب قرار می‌دهد. اما این کار وقتی درون خود اجتماع افراد اختلاف نظر وجود دارد امر چالش برانگیزی خواهد بود. او می‌گوید برخی‌ها می‌خواهند تنها با لفظ افراد اوتیستیک آنها را خطاب کنیم و برخی دیگر عبارت افراد مبتلا به اوتیسم را ترجیح می‌دهند. اما بر اساس تجربه من از مشاهده رسانه‌های اجتماعی، عمده افراد اوتیستیک ترجیحشان همین واژه اوتیستیک است، چرا که این واژه بازتاب دهنده این واقعیت است که فرد اوتیستیک در واقع بیانگر کلیت موجودیت و بودن آنهاست. آنها به این مسئله به نگاه بیماری نگاه نمی‌کنند که البته بیماری هم نیست، بلکه تنها روش دیگری است که مردم به آن روش فکر می‌کنند. راهنمای نگارش آگاهانه این موضوع را با کمک مقاله‌ای از autisticahoya.com با عنوان اهمیت واژگان زبان معطوف به اولویت اشخاص، چرا این موضوع مهم است، این نوشته از استفاده از واژه فرد اوتیستیک پشتیبانی می‌کند، اما به دیدگاه‌های دیگر در این باره نیز اشاره کرده است. راهنمای سبک‌های مبتنی بر شمول همگانی. اگر به اطلاعات بیشتری درباره واژگانی نیاز دارید که دقیق، محترم و جامع و فراگیر باشد، می‌توانید به این نمونه از راهنماها مراجعه کنید. راهنمای نگارش آگاهانه گردایه‌ای از منابع در مورد رویکردهای متفکرانه و آگاهانه به زبان است و موضوعاتی مانند توانایی و ناتوانی، سلامت هم ذهنی و هم جسمی و زبان سرراست و مستقیم را مورد بررسی قرار داده است. راهنمای سبک تنوع پذیر. این منبع راهنمای عالی برای بازه وسیعی از واژه‌ها را ارائه کرده است. راهنمای سبک تنوع پذیر برای روزنامه‌نگاران. این مجموعه از راهنماهای سبک و توصیه‌ها را مجموعه اوپن نوتبوک جمع‌آوری کرده است. در نهایت این نکته را به خاطر بسپارید که اگر شما وارد فضاهای آنلاینی می‌شوید که اجتماع عالی آسیب‌پذیر در آن مرکزیت دارند، ویژگی‌هایی مانند شرایط خاص پزشکی، تنوع عصبی، نژاد و جنسیت، شما در این فضاها فرد خارجی به شمار می‌روید. زمانی را برای در نظر گرفتن و آموختن روش‌های محترمانه برای صحبت کردن و ارتباط برقرار کردن اختصاص دهید. به خودتان اجازه خلاق بودن بدهید. بیازمایید و بیازمایید. نقش راهنماها تنها راهنمایی است. زمانی که نوبت به مخاطب و محتوای خاصی میرسد که در نظر دارید، به احتمال بسیار زیادی خود را در شرایطی میبینید که ناچارید تا رویکرد ویژه و خاص خود را در پیش بگیرید. به همین دلیل هم مهم است که روش‌های متفاوتی در رسانه‌های اجتماعی را تحت نظر قرار داده و بیازمایید تا ببینید کدام روش برای شما بهترین کارایی را دارد. درباره تحلیل نتایج پیشرفته سری به بخش تحلیل‌ها و آنالیتیک بزنید. در ضمن فکر نکنید که آن روشی که امروز کارایی دارد 6 ماه دیگر هم کارآمد خواهد بود.
ذائقه ها و هنجارها تحول پیدا می کنند. بنابراین لازم است که شما به طور دائم به آزمودن پیش‌فرض‌های خود و در صورت نیاز به روزرسانی آنها ادامه دهید. وقتی بخشی از لید دیده نمی شود، رئیس جمهور ترامپ درمان تایید نشده و بالقوه خطرناکی را برای کووید تبلیغ کرده است. روز پنجشنبه او درباره درمانی مبتنی بر استفاده از مواد ضد عفونی کننده خانگی گمان زنی کرد که در صورت وارد شدن به بدن میتواند خطرناک باشد. ما توییت قبلی خود را پاک کرده و جمله‌ای درون متن مقاله را که این شک را ایجاد می‌کرد که تنها تعدادی از کارشناسان معتقد به خطرناک بودن این روش هستند به روز کردیم. برای شفافیت هیچ اختلاف نظری درباره خطرات این روش وجود ندارد. نام و شناسه نویسنده را درون پست‌های رسانه‌های اجتماعی خود قرار دهید. بسته به فلسفه کاری که دارید شاید به این فکر کنید که نام نویسنده و شناسه او را زمانی که پست‌های مربوط به داستان‌های غیر از دیدگاه را هم منتشر می‌کند در پست خود قرار دهید. بخشی از این تصمیم به سبک شما باز می‌گردد. اینها تعدادی از نکاتی است که چسیدی چلز مدیر رسانه‌های اجتماعی در اخبار سلامت کایسر در این مورد بیان می‌کند. فرض کنید توییتی همه‌گیر و وایرال شد. اغلب اوقات مردم بدون آنکه اصل داستان را بخوانند آن را لایک کرده و بازنشر می‌کنند و هیچ تصوری ندارند که چه کسی این داستان را نوشته و ما می‌خواهیم که اعتبار نویسنده‌ها را حفظ کنیم و بابت کارشان شناخته شوند. بخش دیگری از کار من، حداقل جوری که من به آن نگاه می‌کنم، این است که این نویسنده‌ها را برجسته کنیم، چون این کار آنهاست و مدتی طولانی را بر روی این داستان‌ها کار کردند و می‌خواهند بابت کاری که کردند شناخته شوند. نکات دیگری که در این مورد میتوان به آنها فکر کرد این موارد است: آیا قصد دارید کارنامه رسانه اجتماعی نویسنده خود را ارتقا دهید؟ آیا نویسنده مشهوری دارید که اضافه کردن اسم او میتواند به جذب خواننده‌های بیشتری کمک کند؟ یا از دید کاربردی تنها قصدتان از خطاب کردن شناسه نویسنده این است که به او اطلاع دهید چه زمانی داستان او را منتشر کرده اید؟ حذف شناسه نویسنده نیز رواج دارد و به همین دلیل این پیشنهاد به هیچ وجه به عنوان امری ضروری شناخته نمی شود. مخاطبان متفاوت در بسترها، پلتفرم‌های متفاوت. مردم بر روی بسترهای مختلف شبکه‌های اجتماعی به شیوه‌های متفاوتی به مصرف محتوا می‌پردازند. بخشی از این تفاوت رفتار به ماهیت بسترها و ویژگی افرادی باز می‌گردد که این بسترها آنها را به خود جذب می‌کنند. اغلب اوقات کاربران رفتار خود را بسته به بستری که در آن هستند تغییر می‌دهند و رفتارشان درون یک برنامه با اپ دیگر متفاوت است. برای مثال اینها برخی از روش‌های متفاوتی است که مردم به واسطه آن در بسترهای مختلف تعامل می‌کنند. توییتر، دنبال کردن خبرهای فوری. گوگل، جستجوی اطلاعات پیش زمینه. ردیت، مرور آخرین سرخطا. اینستاگرام، مرور عکس‌های زیبا. فیسبوک، گفتگو و بحث با دوستان. به دست آوردن احساسی از این فضا و ظرافت آن به شما میتواند کمک کند تا رویکردهای خود را به طور خاص و مؤثرتری طراحی کنید. در زیر میتواند گزارش سال 2019 مؤسسه PEW را درباره رابطه میان بسترهای مختلف رسانه‌های اجتماعی و عموم مصرف کنندگان اخبار مشاهده کنید. جسیکا هاوارد رسانه‌های اجتماعی را در ساینس مدیریت می‌کند که علاوه بر محتوای مقاله‌های مربوط به ژورنال‌های تحقیقاتی، داستان‌های روزنامه‌نگارانه را نیز منتشر می‌کند. او پست‌های خود را به گونه‌ای تهیه می‌کند که با دینامیک و مخاطبان آن به طور خاص سازگار باشد. وقتی محتوایی برای یک رسانه اجتماعی آماده می‌کنم، بیشتر از مخاطبان نشریات دیگر به مخاطبانی فکر می‌کنم که در آن بستر خاص رسانه اجتماعی مورد نظرم حضور دارند. زمانی که برای فیسبوک چه برای صفحه اخبار ساینس و چه خود ساینس مطلبی را آماده می‌کنم، برداشتم این است که چیزهایی را در چارچوب وسیع‌تر و عمومی خود می‌نویسم. این که برای مثال من درباره این موضوع چطور با مادرم صحبت می‌کنم و محتوایی منتشر می‌کنم که خانواده‌ام یا مخاطبان عام به آن علاقه‌مند باشند. من توییتر را بیشتر قلمروی افراد دانشگاهی و دانشمندانی می‌بینم که درباره تحقیقات خود و دیگران بحث می‌کنند. من عمدتاً اگرچه نه به طور اختصاصی مقاله‌های تحقیقی خود، مرورها یا تحقیقات تازه را در آنجا معرفی می‌کنم که اگرچه الزاماً در بردارنده اصطلاحات تخصصی پیچیده نیستند، اما سطح آنها نسبت به آنچه در بخش اخبار ساینس منتشر می‌کنم بالاتر است. بسترهای رسانه‌های اجتماعی چه چیزهایی را باید درباره آنها بدانیم؟ هر بستر و پلتفرمی از رسانه‌های اجتماعی دارای فرهنگ، اصطلاحات و مخاطب خود است. اینها تعدادی از برجسته‌ترین این رسانه‌ها هستند.
فیسبوک غولاسا بیشترین و وسیع‌ترین مخاطبان را دارد. اینجا شما نخستین قرار عاشقانه خود، عموزاده‌های مادرتان، همکاران قدیمی، بهترین دوستان را در کنار مجموعه‌ای از برندهای تجاری، شرکت‌های رسانه‌ای و مردمانی که هیچ وقت آنها را ندیده‌اید در کنار هم پیدا می‌کنید. در همین حال و بر اساس نتایج تحقیقات مؤسسه PEW، نیمی از افراد بالغ در ایالات متحده اخبار را از طریق فیسبوک دریافت می‌کنند. کارکرد اولیه فیسبوک ایفای نقش به عنوان بستری بود که محتوای ارسال شده شما در صفحات فیسبوک را به اطلاع دنبال کنندگان شما برساند. عناصر بصری و ویدیوها معمولاً کارکرد خوبی در فیسبوک دارند، اگرچه این موارد عمدتاً محتوای درون بستری بر روی پلتفرم هستند و الزاماً مخاطبان را به وبسایت شما برنمیگردانند، که باعث مطرح شدن این سوال می‌شود که آیا اصلاً فعالیت کردن در فیسبوک به زحمتش می‌ارزد؟ ممکن است شما بتوانید بر اساس گفتگوهایی که در فیسبوک جریان دارد داستانهایی را به دست بیاورید. برای مثال، بازفید از ابزاری متعلق به فیسبوک با نام کراودتانگل برای یافتن و تحلیل اطلاعات اشتباه منتشر شده درباره آتش‌سوزی‌های بته‌زارهای استرالیا استفاده کرده است. یکی از روش‌های دیگر استفاده از فیسبوک ایجاد گروه است. برای مثال، برنامه ساعت خبر PBS گروهی به نام گردان علم در فیسبوک دارد و وکس از گروهی فیسبوکی برای پیدا کردن منابع برای صحبت کردن درباره بیمه درمانی اوباما استفاده کرد. چون این کارهایی نیازمند مدیریتی بیش از آن چیزی است که برای مدیریت یک صفحه عادی مورد نیاز است. به همین دلیل هم قبل از اینکه وقتتان را روی آن سرمایه گذاری کنید به این فکر کنید که می‌خواهید چه نتیجه‌ای را از این کار به دست بیاورید. یک راه دیگر این است که به جای تأسیس گروه‌های تازه، اجتماع‌های موجود درباره موضوعات مختلف را پیدا کنید. برای مثال، کاربران یک صفحه مربوط به گیاهان خانگی ممکن است علاقه‌مند باشند تا داستان‌هایی مربوط به باغبانی را با شما در میان بگذارند، یا اعضای یک گروه حمایتی از نوع بیماری خاص داستان‌هایی درباره چنین بیماری را روایت می‌کنند. از جمله روش‌های پیدا کردن این چنین اجتماع‌هایی می‌توان به موارد زیر اشاره کرد. از گزارشگرانتان سوال کنید. اگر آنها به طور جدی درگیر یک داستان شده باشند، احتمالاً می‌دانند که باید با چه کسی تماس گیرند، یا اینکه می‌توانند از منابعشان برای گرفتن توصیه راهنمایی بگیرند. آنها می‌توانند به شما کمک کنند تا به دام بازیگران غیرقابل اعتماد و مشکل ساز نیفتید. از ابزار کراودتانگل برای پیدا کردن صفحات یا گروه‌های استفاده کنید که محتواهای شما را پیشتر بازنشر کرده، محتوایی درباره موضوع مورد نظر را از ناشران دیگر بازنشر کرده‌اند. دیدم که این داستان را به اشتراک گذاشتید، شاید این را هم دوست داشته باشید. که از موتور جستجوی فیسبوک استفاده کنید. به طور سریع صفحات و گروه‌هایی که از این راه پیدا می‌کنید را بررسی کنید که مطمئن شوید از آن صفحاتی نیستند که می‌خواهند روغن مار به شما بفروشند، و سپس آنها را بر اساس داشتن مخاطبان وسیعی که با صفحه تعامل بالایی دارند، آنهایی که محتوای رسانه‌های ثالث را منتشر می‌کنند و آنهایی که به طور منظم داستان‌هایی را پست می‌کنند، اولویت بندی کنید. با این وجود در نظر داشته باشید که اگر شما پیام‌های متعددی را در بازه زمانی کوتاه به گروه‌های زیادی ارسال کنید، فیسبوک ممکن است پیام شما را به عنوان اسپم و هرزنامه علامت گذاری کند. واژه‌هایی از فیسبوک که باید آنها را بشناسید: نیوزفید یا فید، مجموعه‌ای بی انتها از خلاصه داستان‌هایی که توسط الگوریتم‌های فیسبوک منظم می‌شوند، هم موارد طبیعی و هم محتوایی که بابت دیده شدنشان پول پرداخت شده و تولید کننده‌های آن دوستان شما، آشنایان، تجارت‌های دارای نام‌نشان و دیگران هستند. صفحه یا پیج این خانه اصلی شرکت‌ها و مؤسسات است. گروه اجتماع‌هایی به شکل تالارهای گفتگو که به موضوع خاصی اختصاص یافته است. ناشرانی که منابع لازم و اهداف راهبردی خود را دارند ممکن است به این فکر بیفتند که گروه‌های خود را تأسیس کنند. برخی از گروه‌ها به ناشران این اجازه را می‌دهند که محتوایی مرتبط با موضوع را در آن به اشتراک بگذارند. سایر محصولاتی که درون فیسبوک وجود دارد از جمله شامل تماشا، وات، پخش کننده ویدیو، بازار، مارکت پلیس که به طور محلی طبقه بندی شده و پیام رسانی یک به یک که البته به شکل یک برنامه مجزا نیز ارائه شده است می شود. فیسبوک زمانی از عظیمترین پیشران‌های انتشار و ترافیک محتوا بود، اما در ژانویه سال 2018 تغییری در الگوریتم آن با هدف در اولویت قرار دادن تعامل‌های اجتماعی معنیدار صورت گرفت که منجر به این شد که ارجاع به فیسبوک به طور چشمگیری کاهش پیدا کند. در نتیجه این تغییر بسیاری از سازمان‌های خبری دیگر موفقیت چندانی را در به اشتراک گذاری داستان‌های خود تجربه نمی‌کنند.
البته این کاهش به طور یکسان در همه جای جهان اتفاق نیفتاده بود. برداشت‌های عمومی اکنون این است که فضای فیسبوک فضای پول بده تا بازی کنی است و شما برای دیده شدن محتوای خود یا باید پست‌های خود را تقویت کرده یا از تبلیغات پولی استفاده کنید تا بتوانید آنها را به دست مخاطبان خود برسانید. توییتر، این رسانه اجتماعی سریع و خلاصه خبری ترین برنامه در میان رسانه‌های اجتماعی است و خانه‌ای طبیعی برای خبرهای فوری و رویدادهای زنده به شمار می‌رود. توییتر مملو از کاربران قدرتمند و زیر مجموعه‌های فعال از جمله روزنامه‌نگاران، دانشگاهیان و فعالان است. صفحه و فید اصلی این رسانه را می‌توان به دو صورت تنظیم کرد: الگوریتمی یا هومی یا به ترتیب زمانی لیتست. اصطلاحات توییتری که باید آنها را بشناسید: لیست ها، مجموعی از کاربران و شناسه‌ها که می‌توان آنها را در صفحات خودشان دنبال کرد. لحظات، مومنت، توییت های گردآوری شده که عمدتاً حول موضوع واحدی آماده می‌شوند. چه خبر، واتس هپنینگ، نواری کناری شامل هشتگ ها و کلیدواژه‌های مربوط به موضوعات پرمباحثه. توییت دک، ابزار نظارتی مستقلی که می‌توانید چندین گونه مختلف از فیدها و صفحات را همزمان مشاهده کنید. هشتگ، کلیدواژه‌هایی که با نشان هشتگ مشخص می‌شوند و به فیدی از توییت‌هایی که از آن کلمه کلیدی استفاده کرده‌اند وصل می‌شوند. هشتگ‌ها ابزار مفیدی برای تقویت نفوذ توییت هستند. البته باید در استفاده از آنها دقت کرد. هشتگ همه، هشتگ لغت‌ها، هشتگ راه، هشتگ نکنید. ابزارهایی برای پیدا کردن هشتگ‌های رایج و محبوب وجود دارند. فهرستی از آن را می‌توانید در اسپروت سوشیال ببینید، اما اگر به دنبال جلب توجه در موضوعی خاص هستید، دنبال کردن کاربرانی که در آن زمینه فعال هستند مسیر خوبی برای رسیدن به این هدف است. به طور مشابه دنبال کردن دانشمندان و نویسندگان علمی میتواند به شما کمک کند تا نبض گفتگوهایی که در آن حوزه جریان دارد را در دست داشته باشید. این کار به خصوص زمانی کارآمد است که فراتر از نام‌های مشهور به سراغ دانشمندان و ارتباطگران علمی بروید که واقعا در آن حوزه فعالیت می‌کنند و در عرصه حضور ندارند. اینها تعدادی از هشتگ‌هایی است که به شما کمک می‌کند تا به صداهای فعال دسترسی پیدا کنید. هشتگ سایکام، هشتگ اکادمیک توییتر، هشتگ PhD چت، هشتگ مد توییتر، هشتگ Science is for everyone، هشتگ Unique Scientist، هشتگ Black and STEM، هشتگ Black Asian STEM، هشتگ Diversity and STEM، هشتگ Latinx and STEM، هشتگ Disabled and STEM، هشتگ Women in STEM. As scientists also @. دو شناسه قابل توجه دیگر در توییتر عبارتند از @also a scientist و @culturedish که دانشمندان، ارتباطگران علم و روزنامه‌نگاران علمی را که بیرون از تصویر و قاب رایج و استریوتایپ چه کسی دانشمند است به شما معرفی می‌کنند. اینستاگرام، با زیبایی راضی کننده و طراحی هموار و آرام خود، اینستاگرام که متعلق به شرکت متا و فیسبوک است، بستری مبتنی بر تصویر است که عمدتاً کیفیتی الهام بخش و فرار از زندگی روزمره را درون محتوای خود دارد. تصاویر و عکس‌هایی با قاب‌بندی خوب در میان طراحی‌های زیبا و محتوای حمایتی و تبلیغی که مشاهیر منتشر می‌کنند، بدنه اصلی این بستر را تشکیل می‌دهد و معمولاً این بستر مخاطبان جوانتر را به خود جلب می‌کند. واژه‌های اینستاگرام که باید با آنها آشنا باشید: فید، صفحه اصلی، پست‌هایی از اکانت و شناسه‌ها یا هشتگ‌هایی که کاربر آنها را دنبال می‌کند و به شکل الگوریتمی فهرست و نمایش داده می‌شود. جستجو و کاوش، این بخش با کمک الگوریتم خود پست‌ها و موضوعات جمع‌آوری شده‌ای از اکانت‌هایی را نشان می‌دهد که کاربر آنها را دنبال نمی‌کند. داستان، ویدیوهای کوتاه یا تصاویری که به صورت عمودی منتشر و پس از 24 ساعت حذف می‌شوند. زنده، ویدیوهای زنده‌ای که با قاب‌بندی عمودی تولید و در بخش داستان‌ها نمایش داده می‌شوند. IGTV واچ، ویدیوهایی با بازه زمانی طولانی‌تر. هشتگ‌ها ابزار ارزشمندی هستند که به کمک آنها میتوان قابلیت کشف شدن و دیده شدن پست‌های اینستاگرام را افزایش داد. در این مورد میتوانید توضیحات کاملتر را در راهنمای هوت سویت دی برای هشتگ‌های اینستاگرام مطالعه کنید.
به طور عمومی اینستاگرام عامل بزرگی در جذب مخاطب و ترافیک نیست. امکان لینک دادن درون فید سخت است و برای اینکه بتوانید درون داستانهای خود لینک مستقیم بگذارید باید یا 10,000 دنبال کننده داشته باشید یا شناسه شما مورد تایید قرار گرفته باشد. در بروز رسانی‌های جدیدتر شما امکان اضافه کردن لینک در داستان را با استفاده از امکان افزوده‌های داستان دارید. با این وجود برای سازمان‌هایی که به طور منظم تصاویر گیرا را منتشر می‌کنند این بستر دارای قابلیت بالقوه طولانی مدت در ساخت مخاطبانی به خصوص در میان جوانان است. در نمونه از ظهور رسانه‌های اجتماعی، آدریانا لسی از لس آنجلس تایمز در توییتر به بحث درباره استفاده از اینستاگرام برای شکل دهی به عادت‌ها پرداخت. گاهی اوقات اینستاگرام ممکن است از ماهیت فرهنگ فرار خود دور شده و شاهد ظهور محتوایی درباره رواج بیشتر محتوایی درباره مسائل سیاسی و عدالت اجتماعی شود. همانند زمانی که فعالان جنبش زندگی سیاهان اهمیت دارد به این بستر روی آورده و از آن برای آموزش و هماهنگی استفاده کردند. ردیت که خود را به عنوان صفحه نخست اینترنت معرفی می‌کند، از مجموعه از اجتماع‌های متعهد میزبانی می‌کند که به آنها ساب ردیت گفته می‌شود و هر یک به موضوع خاصی اختصاص داده شده‌اند. کاربران بر روی پست‌های مختلف نظر داده و با استفاده از قابلیت رأی به بالا آپوت برخی از پست‌های خاص را مورد توجه قرار می‌دهند. پست‌هایی که تعداد واکنش‌های بسیار بالایی داشته باشد ممکن است به صفحه نخست ردیت ارتقا یابد و در این صورت ترافیک بالایی را به سمت مقصد ایجاد می‌کند. بسیاری از ساب ردیت ها همینطور جلساتی با عنوان عمومی هرچی می‌خوای از من بپرس Ask Me Anything AMA را میزبانی می‌کنند. اجتماع‌های زیادی در ردیت به موضوع علم اختصاص داده شده است، از جمله R Science، اجتماع بزرگی که به تحقیقاتی اختصاص دارد که طی 6 ماه گذشته منتشر شده‌اند، و همینطور R Everything Science، اجتماعی کوچکتر و وابسته به آر ساینس. همینطور ساب ردیت های مختص حوزه های مختلف نواحی جغرافیایی، سرگرمی و امثال آن وجود دارند. با این وجود ردیت به طور خاص یک فرهنگ خاص خود به شمار می رود که آداب و قوانین ویژه خود را دارد. نکته کلیدی در آن این است که باید مشارکت کننده فعال و درگیر باشد و عموما پست کردن داستان یا لینکی به نوشته خود در ردیت امر ناشایستی به شمار می رود. برای همین هم همیشه پیش از اینکه چیزی را در یک ساب ردیت پست کنید با مدیر آن تماس بگیرید و اجازه انتشار داستان در آن را بگیرید. هر کدام از این ساب ردیت ها قوانین و آداب خود را دارند. یکی از ساب ردیت ها به من گفت اگر حتی یک بار محتوایی از مجله نوبل را به اشتراک بگذارم، در این صورت هر لینکی از دامنه ما فارغ از اینکه چه کسی آن را به اشتراک بگذارد را مسدود خواهد کرد. لینکدین. شما این سایت را به عنوان مکانی میشناسید که هدف اصلی آن ایجاد شبکه ارتباطات حرفه‌ای و کاریابی است. به همین دلیل هم میتواند جای خوبی برای ناشرانی باشد که به پوشش صنایع و کسب و کارها میپردازند. پروفایل های متنوع در این وبسایت از جمله شامل صفحات شرکت ها که برای نام و برند آنها خوب است، صفحات معرفی یا شوکیس برای زیر برندها یا شرکت های تحت حمایت و صفحات شخصی برای افراد. روش های توزیع در این شبکه از جمله شامل موارد زیر است: پست هایی که در صفحه و فید اصلی نمایش داده می شود، گروه های لینکدین، این مایل، برنامه پیام رسان که شرکت هایی که اشتراک پرداخت می کنند می توانند از آن استفاده کنند. پروفایل افراد حقیقی نیز ممکن است اثرگذار باشد. برای همین هم به عنوان بخشی از راهبرد حضورتان در لینکدین سعی کنید به ارتقاء رهبران فکری درون سازمانتان در این شبکه فکر کنید. برخی از ناشران تجربه موفقی از ارتباط مستقیم با ویراستاران لینکدین دارند و به کمک آن به طور گسترده‌تری معرفی شدند. با توجه به ماهیت این بستر، داستان‌های مربوط به فضای کاری و کسب و کار ممکن است در اینجا خانه مناسبی برای خود پیدا کنند. پینترست که همزمان ابزار ثبت و ذخیره زیبا و هم موتور جستجوی قدرتمند است، بستری دوست داشتنی برای مادران، کسانی که مایلند کارهایی را خود انجام دهند و بقیه انواع ذوقی کارهای دیگر است. تخته اعلانات یا پینبوردها برای ذخیره و همچنین کشف محتواهایی از سراسر وب مورد استفاده قرار می‌گیرد. کاربران لینکی را به تخته‌های خود سنجاق می‌کنند. ابزار جستجوی قدرتمند این شبکه سایر موارد سنجاق شده را پیدا کرده و نمایش می‌دهد. کاربران همینطور می‌توانند تخته‌های دیگران را که با کمک الگوریتم‌ها در صفحات آنها به نمایش در می‌آید را دنبال کنند. نمونه‌های کلاسیک محتوای این بستر شامل مواردی مانند پروژه‌هایی که می‌خواهید خودتان انجام دهید، طراحی، آشپزی و برنامه‌ریزی عروسی است.
اما هر موضوعی که کاربران به آن علاقه دارند یا در اطراف آن نوعی سرگرمی برای خود ساختند میتواند محتوایی برای صفحه اعلانات آنها باشد. در نتیجه مقدار زیادی محتوای علمی هم میتواند در این دسته‌بندی قرار بگیرد. شاید بخواهید امکان سنجاق زدن مستقیم از محتوای خود درون سایتتان به پینترست را به محتواهایی مانند داده‌نگاری‌ها و امثال آن مهیا کنید. برای این کار راهنمای بهینه کردن پین‌ها در هابسپات را مطالعه کنید. اگر مدرسان و معلمان علوم بخشی از مخاطبان اصلی و هدف شما هستند، پینترست میتواند نقش ابزاری مناسب برای رسیدن به آنها را بازی کند. نظرسنجی که در سال 2018 انجام شد نشان داد که 73% مدرسان گفتند از این بستر استفاده می‌کنند. همینطور ممکن است بخواهید خودتان تخته‌ای را در این سایت مدیریت کنید که با استفاده از سنجاق‌هایی که از غنای واژگان کلیدی بهره می‌برند، بذری برای بازنشر و جلب توجه سایر صفحات را آماده کند. تیک تاک بازیگر تازه رسانه‌های اجتماعی تیک تاک است که بر مبنای ویدیوهایی با قاب‌بندی عمودی کار می‌کند که عمده آنها سازوکار میم مانند و اعتیادآور دارند. در مورد محتوای آن به رقاصان، صداگذاری روی صورت‌ها و نوعی از طنز ویژه نسل زد فکر کنید. چندتایی از ناشران در اینجا حضور دارند. یکی از آنها واشنگتن پست است که از این پلتفرم برای ارائه نگاهی شوخ‌طبعانه به درون اتاق خبر خود و تشویق آگاهی میان مخاطبان بالقوه جوان خود استفاده می‌کند. بیشتر بخوانید. چطور واشنگتن پست از تیک تاک برای تعامل با مخاطب استفاده می‌کند. نوشته کتی پلیچو، CNN باسینس. اسنپچت که نسخه اولیه و اصلی ایده ابزارهای انتشار محتوای زماندار به شمار می‌رود، به واسطه ویدیوهای کوتاه و دارای قاب‌بندی عمودی خود شناخته می‌شود که پس از 24 ساعت ناپدید می‌شوند. استفاده از اسنپچت در میان کاربران نوجوان محبوب باقی مانده است، اما این بستر برای ناشران کششی نداشته است. آنهایی که با بستر اسنپچت شریک می‌شوند می‌توانند برنامه‌های دسته اولی برای این بستر تولید کنند که در بخش کشف دیسکاور این اپ قابل دسترسی است. اما اگر شما کاربری عادی باشید، پیدا کردن شما و محتوای شما توسط کاربران دیگر و امکان دنبال کردن شما توسط ایشان خیلی سخت خواهد بود. اگر به دنبال این هستید که مخاطبان جوانتری را با کمک محتوای موقت برای خود بسازید، شاید اینستاگرام گزینه مناسبتری برای شما باشد. این برنامه از جمله شامل این موارد و امکانات است: پیام رسان مستقیم دو طرفه یا گروهی. اگر چندین روز پیاپی به طور دو طرفه از افراد همدیگر را اسنپ کنند، ممکن است منجر به رسیدن به گزینه پرطرفدار اسنپ استریک شود. داستان‌ها، پخش و انتشار موقت محتوا، اسنپ‌های اصیل، نمایش و برنامه‌هایی که به طور حرفه‌ای به طور اختصاصی برای اسنپچت ساخته می‌شوند. تامبلر که روزگاری بخشی اصلی از سبد تغذیه محتوای روزانه هرنردی را تشکیل می‌داد، وبسایت خرد بلاگ نویسی است که ترکیبی از تصاویر، خاطره‌نویسی‌ها و داستان‌های هواداریان را شکل می‌دهند. در ضمن تامبلر سایتی رو به اضمحلال است. پیشتر تامبلر اجتماعهای فعال و تعهدی در زمینه علم داشت، اما کاربران آن به طور عام در سالهای اخیر کاهش یافتند، به خصوص پس از زمانی که قانون منع انتشار محتوای بی‌پرده و سانسور شده در آن اجرایی شد و به همین دلیل هم این که ناشری زمان و انرژیش را آنجا صرف کند به امری نادر بدل شده است. گوگل سئو این ابزار دانشگاهی در جیب شماست که میتوان مناظره داغ را تنها به کمک چند کلید واژه به نتیجه برساند یا شما را برای ساعاتی بی‌پایان راهی لانه خرگوش داستان آلیس کند. اگرچه این ابزار به معنی خاص کلمه بستر شبکه اجتماعی نیست، خدا رحمت کند گوگل پلاس را، اما گوگل و سایر موتورهای جستجو یکی از اصلی ترین پیشران‌های تولید ترافیک برای ناشران باقی مانده‌اند. در کنار صفحه استاندارد موتور جستجوی سرپ، محتوای شما ممکن است در تعدادی از محصولات دیگر گوگل نظیر اخبار گوگل نیز نمایش داده شود. ابتکار اخبار گوگل خلاصه از امکاناتی که در اختیار شما قرار می‌دهد را توضیح داده است. بهینه‌سازی موتور جستجو فرایندی پیچیده است. اینها چند توصیه برای شروع این فرایند است. مثل یک جستجوگر فکر کنید. خودتان را جای خواننده بالقوه خود قرار دهید. اگر آنها بخواهند به اطلاعاتی که در داستان شماست دست پیدا کنند، از چه واژه‌هایی برای جستجو استفاده می‌کنند. درباره کلیدواژه‌ها تحقیق کنید. اگر درباره رویدادهای تکرار شونده مطلبی را منتشر می‌کنید، گوگل ترندز می‌تواند به شما چشم‌اندازی درباره این که دفعه پیش مردم چه چیزهایی را برای رسیدن به این موضوع جستجو کردند، مثلا جوایز نوبل. برای سایر موضوعات می‌توانید از ابزار برنامه‌ریز کلیدواژه گوگل استفاده کنید. تیترهای خود را با در نظر داشتن موضوع جستجو تنظیم کنید. یکی از کلیدواژه‌ها را در تیتر خود قرار دهید. بسیاری از سیستم‌های مدیریت محتوا CMS
به شما اجازه میدهند که اگر میخواهید سرخطهای متفاوتی برای موتور جستجو و برای سایت خود بنویسید، سرخط متفاوتی برای سئو بنویسید. اما به یاد داشته باشید سرخطی که در سایتتان استفاده میکنید هم برای گوگل سرنخی درباره این است که موضوع مطلب و داستان شما کدام است. از بخش کلیدواژه‌ها بگذرید. اگر شما از این گزینه‌ها برای کمک به مسیریابی مخاطبانتان درون وبسایت استفاده می‌کنید، حتما ادامه دهید، اما به یاد داشته باشید که این کار کمکی به جستجوی شما در موتورها نمی‌کند و رتبه شما را افزایش نمی‌دهد. گوگل بیش از یک دهه است که از متا تگ‌ها استفاده نمی‌کند. از متن روی تصاویر استفاده کنید. این کار علاوه بر این که باعث می‌شود سایت شما برای افراد دارای ناتوانایی دیداری بیشتر قابل استفاده شود، استفاده از متن جایگزین روی تصاویر به گوگل کمک می‌کند تا درک بهتری از محتوای مملو از تصاویر شما روی سایتتان داشته باشد. در این باره مطلب بهترین روش‌های نوشتن متن جایگزین خوب برای تصاویر را مطالعه کنید. به پوشش‌های پیشین خود درباره همان موضوع لینک بدهید. با استفاده از پیونده‌های داخلی سعی کنید تا جایگاه معتبری در جستجوی سایت خود به دست آورید و مطمئن شوید که متن لینک‌های فعال خود را با استفاده از کلیدواژه‌ها طراحی کنید. بیشتر در این باره در مطلب نوشته‌های متن لینک‌ها بخوانید. منابعی برای مطالعه بیشتر: داشبورد اخبار، تریسولوت ابزار سئویی برای ناشران تازه کار است و توضیحات مفصلی درباره اخبار گوگل، بهینه‌سازی و سئو اخبار برای ناشران دیجیتال را ارائه می‌کند. بکلینکو بیش از 200 عاملی که در جستجوها نقش دارند را مرور کرده است. خود را در مورد بروزرسانی‌های ابزارها به روز نگاه دارید. سرچ انجین لند به پوشش بروزرسانی‌ها و روندها در این حوزه می‌پردازد. لحن خاص رسانه‌های اجتماعی خود را پیدا کنید. شوخ طبعی و استفاده از لحن محاوره‌ای معمولاً انتخاب خوبی برای حضور در شبکه‌های اجتماعی به شمار می‌رود، اما چه چیزی به طور خاص برای نشریه شما کارآمد است؟ برندون اشتر، دبیر تعامل با مخاطب در snopes.com، تخصصش در شکل دادن به صدا و لحن خاص در رسانه‌های اجتماعی است. گفتگوی زیر با وی را برای شفافیت بیشتر خلاصه و ویرایش کردم. چه ارتباطی بین محتوا و لحن رسانه اجتماعی وجود دارد؟ محتوا به طور قطعی و 100% باعث شکل دهی به لحن و صدای شما می شود، در حالی که مردم اغلب رویکردی چندگانه را در پیش می گیرند و اغلب اوقات بین هی این لحن جدی منه و این لحن من وقتی که دارم شوخی می کنم تغییر می دهند. اگر محتوای شما بیشتر جدی است یا بیشتر شوخ طبعانه است، این مسئله باعث می شود که شما در رسانه‌های اجتماعی به آن شناخته شوید، چرا که این مسئله لحن و صدای شما را تنظیم می کند. چطور تو نقش یک برند یا یک شخصیت رسانه اجتماعی را طراحی می کنی؟ با پاسخ دادن به تعدادی سوال: اگر این ناشر یک شخص خوب بود، شخصیت این شخص تخیلی چگونه است؟ آنها کجا دور هم جمع می شوند؟ چه کارهایی دوست دارند انجام دهند؟ چه کسانی باید در ساختن لحن و شخصیت یک برند مشارکت کنند؟ جایگاه و نقش یک برند یک نقش تجمیعی است و شما نیاز دارید که همه دیدگاه‌های خود را در آن وارد کنید. شخصیت نهایی برند احتمالاً جایی میان افکار همه افراد درباره این است که این برند باید چه چیزی باشد. یکی از کارهایی که خیلی به این کار کمک می‌کند انجام دادن فعالیت‌های مانند این به شکل گروهی اما انفرادی است. همه پاسخهای خود به این سوالها را می‌نویسند و سپس شما همه اینها را با هم ترکیب می‌کنید و می‌بینید که این شخصیت چگونه است. مثال‌هایی از جاهایی داری که فکر می‌کنی توانستند صدای خیلی خوبی را تولید کنند و پرورش دهند؟ آکواریوم مونتری لحن فوق‌العاده‌ای که هی این را ببینید که بومی اینترنت است دارد. در سوی دیگر بخش جدی پروپابلیکا پروپابلیکا فعالیت‌های خیلی خوبی برای استفاده از مواردی مانند رشته توییت‌ها برای تعریف کردن روایت‌ها و صحبت کردن از صدای داستانگویی جدی خود انجام داده است. بیشتر ببینید، انسان باشید، زندگی را درون رسانه اجتماعی خود بدمید. سخنرانی اشتر در شبکه ارتباطات HTTP یوتیوب. همکاری در رسانه اجتماعی. رسانه اجتماعی در بهترین بازگویی خود نیازمند تلاشی جمعی و مشارکتی است. گزارشگران و ویراستاران در زمینه داستان‌ها و حوزه‌ای که کار می‌کنند متخصص هستند. آنها می‌توانند مهمترین نکات را شناسایی کرده، موضوعات چند وجهی را نشانه‌گذاری کرده، خطاهایی که در زمینه بسته‌بندی و تبلیغ داستان‌ها رخ می‌دهد را شناسایی کنند. اما ممکن است آنها با هنجارهای رسانه‌های اجتماعی، زبان و ادبیات آن، بهترین راهبردها و روش‌ها در آن ناآشنا یا از انجام آن ناخشنود باشند یا حتی چنین حضوری را نداشته باشند. در همین حال ویراستاران رسانه‌های اجتماعی به خوبی با ظرافت گفتمان این رسانه‌ها
و بسترها آشنایی دارند، اما الزاماً تسلط کافی بر ظرافت داستان را ندارند. اینها تعدادی توصیه درباره این است که چطور همکاران تحریریه میتوانند در این زمینه همکاری کنند. سوالهای احمقانه را بپرسید و پاسخ دهید. نوشتن برای رسانه‌های اجتماعی اغلب اوقات به همراه خلاصه سازی، تغییر جمله بندی یا نوشتن پیشنویس نسخه‌ای تازه است که در داستان اصلی دیده نمی شود. هر تغییر زبانی، هرچند کوچکی را اگر گزارشگران اصلی یا دبیران مربوطه ننوشتند، با آنها مرور کنید تا از دقت آن اطمینان حاصل کنید. دبیر مخاطب را در ابتدای روند انتشار وارد گفتگو کنید. دبیر رسانه اجتماعی یا ادیتورهای مخاطب را در آغاز روند داستان وارد گفتگو کرده و جلساتی را با آنها برگزار کنید تا آنها بدانند کدام داستانها در نوبت انتشار قرار دارند. این کار به شما کمک می‌کند تا از طرز فکر تحریریه آگاه شوید و در صورت نیاز زودتر نسبت به طراحی برنامه تبلیغی آن داستان اقدام کنید. برای مثال در مورد کلیدواژه‌های مورد نیاز سئو تحقیق کرده یا فراخوانی در رسانه اجتماعی برای منابع بیشتر اعلام کنید. مسیر ارتباطی مشارکتی را تأسیس کنید. یک رویکرد محبوب در این زمینه استفاده از کانال ویژه‌ای در اسلک برای کار گروهی روی سرخطها و تیترها و پست‌های رسانه‌های اجتماعی است. جریان و روند کاری را پیدا کنید که برای گروه تحریریه قابل اجرا باشد. ساختار و عملکرد و دینامیک تحریریه شما تعیین کننده این است که چه انتظاراتی را می توانید از آنها داشته باشید. برای مثال انتظار می رود نویسنده‌های عضو تحریریه بیشتر از نویسنده‌های آزاد یا فریلنس در فرایند مشارکت داشته باشند. از ایجاد یک روند و سپس اصلاح آن بر اساس آنچه می‌آموزید نهراسید. بیازمایید و دوباره بیازمایید. نظریه‌هایی درباره اینکه چه روندی برای محتوا، لحن و صدا و مخاطب شما کارآمد است بسازید و سپس این نظرات را به آزمون بگذارید. شاید به این نتیجه برسید که پست‌های رسانه‌های اجتماعی که در قالب پرسشی طراحی می‌شوند کارآمدتر از آنهایی است که تنها به خلاصه داستان می‌پردازد. اما فرض نکنید که این موضوع همیشه مصداق دارد. به طور دائم فرضیات خود را به محک آزمون بگذارید و آماده باشید که رفتارتان را بر مبنای نتایج این آزمون‌ها تغییر داده و تنظیم کنید. این موضوع را شفاف کنید که همه افراد در یک گروه و تیم قرار دارند و خواسته‌های گزارشگران گوش کرده و به آنها احترام بگذارید. آخرین چیزی که یک روزنامه‌نگار ممکن است بخواهد با آن مواجه شود، پست رسانه اجتماعی است که درباره داستانی که نام او را بر خود دارد اشتباه اطلاع رسانی کرده باشد و چیزی که یک دبیر شبکه اجتماعی نمی‌خواهد اتفاق بیفتد این است که خبری جعلی و فیک نیوز را منتشر کند. نمونه طرحی برای رسانه اجتماعی و درگیرسازی مخاطب. روند و فرمی که در زیر تصویر آن را می‌بینید توسط بنجی روزن از مجله مرور پناهوری MIT طراحی شده و آریزونا رپابلیک نیز آن را به کار گرفته است. این روند به گزارشگران و ویراستاران برای طراحی برنامه و نقشه راهی برای طراحی راهبرد درگیرسازی مخاطب در رسانه‌های اجتماعی با داستان‌های بزرگ آنها کمک می‌کند. هدف این است که گزارشگران و ویراستاران را به جای اینکه به طور طبیعی و به طور پیش‌فرض در انتهای فرآیند انتشار به فکر این بخش بیفتند، از ابتدا تشویق به فکر کردن خلاقانه در این مورد از مراحل ابتدای کار روی داستان نماید. پیشنهاد روزن این است که تحریریه‌ها نمونه فرم و روش‌های مشابهی را برای کارمندان خود طراحی کنند. مطالعه موردی: استیت و کووید 19. الکساندر اسپاینلی، ویراستار اجتماعی در اخبار استیت، درباره اینکه چطور رسانه‌های اجتماعی ساختار متغیر و دینامیک دارند و به همین دلیل باید آنها را به طور دائم رصد کرد و کجاها لازم است که تحریریه‌ها به عنوان تولید کنندگان و توسعه دهندگان محتوا باید تغییراتی در رفتارهای خود بدهند صحبت کرده است. ارجاعات او در این صحبت روزهای نخستین پدیده‌ای است که به نام کووید 19 شناخته شد. استیت گزارش‌های خود درباره کرونا را از ماه دسامبر سال 2019 آغاز کرد، پیش از آن که کرونا مطرح شود و پیش از آن که به نام کووید 19 شناخته شود. آن زمان تنها ذات‌الریه عجیبی بود که در ووهان چین مشاهده شده بود. همانطور که داستان پیشرفت کرد، هشتگ‌های متفاوت و روش‌های متفاوت جمله‌بندی نیز به وجود آمد و شاهد تغییر و تحول محتوا بودیم. در پست‌های نخستین همه چیز با هشتگ وان مشخص می‌شد، چون آنجا محلی بود که همه درباره آن حرف می‌زدند. و بعد می‌بینید که وقتی موضوع بزرگتر شد و به مسئله‌ای وسیع‌تر تبدیل شد، زبان مورد استفاده و رویکردها به آن هم تغییر کرد. شما باید مطمئن شوید که در نقش یک بنگاه خبری حسی از مسئولیت پذیری را دارید. نمی‌خواهید هیچ نوع کلیشه و پیش‌فرض اشتباهی را تایید و تکرار کنید و بعضی وقتها ممکن است همه اینها در انتخاب هشتگی که برای داستان و نحوه تعریف کردن آن موضوع در یک پست خلاصه شود. همه این اتفاقات در شرایطی رخ داد که من در حال یادگیری موقعیت و روند تحول آن بودم، اما همزمان منابع من هم مشغول همین فرایند بودند.
گزارشگران و ویراستاران من مرا راهنمایی و مسیرم را تصحیح می‌کردند. دیگر نباید از این ادبیات استفاده کنیم. بیا مطمئن شویم که به این روش درباره این موضوع صحبت می‌کنیم. بیا روایت را به این شکل تغییر بدهیم. تحول و تکامل زبان مورد استفاده استیت در این باره در رسانه‌های اجتماعی، این رسانه نیز بازتاب پیدا کرد. برنامه‌ریزی در صورت مواجهه با ترول‌ها. یکی از خطرهایی که درگیر شدن با رسانه‌های اجتماعی برای روزنامه‌نگاران به همراه دارد، خطر مواجهه با ترول‌ها و آزارگرهای آنلاین، نقض حریم خصوصی، تهدید شدن و مورد آزار قرار گرفتن است، به خصوص اگر شما زن یا رنگین پوست باشید. انجمن پن ایالات متحده راهنمایی عملی درباره موضوع آزار و اذیت آنلاین دارد که راهبردهایی را برای روزنامه‌نگارها و همکاران آنها پیشنهاد کرده است که از جمله آنها میتوان به اقداماتی برای مستحکم کردن امنیت مجازی، توصیه‌هایی برای مواجهه با پیام‌های آزاررسان و بهترین کارهایی که کارفرمایان و بخش منابع انسانی سازمان‌ها در این باره می‌توانند انجام دهند می‌شود. نکته مرتبطی با این موضوع خطاب به دبیران رسانه‌های اجتماعی و نویسندگان سرخطا و تیترها. زمانی که تیتری حساسیت برانگیز یا مناقشه برانگیز است، این نویسنده‌ها هستند که بار اصلی انتقادها و آزار آنلاین را به دوش خواهند کشید. به همین دلیل هم نظرات آنها را جویا شوید و این کار می‌تواند باعث کاهش خطر مورد تعرض قرار گرفتن آنها شود. برخی از نکات کلیدی در این مورد: از پیام‌ها تصویر یا اسکرین شات بگیرید، آنها را ذخیره و یا آنها را پرینت کنید تا در صورتی که نیاز به مدرک داشتید و آنها پیام‌های اولیه را حذف کرده بودند، مدارک در اختیارتان باشد. اگر مشاهده کردید که همکارانتان با تعرض‌های آنلاین هدف قرار گرفتند، با آنها تماس بگیرید. از برنامه‌های مدیریت گذرواژه استفاده کرده و تایید هویت چند مرحله‌ای را فعال کنید. یکی از بهترین این ابزارها وان پاسورد است که خدمات خود را برای روزنامه‌نگاران رایگان ارائه می‌دهد. کل راهنمایی عملی مؤسسه پن و فهرست کامل توصیه‌های آن برای بهترین رویکرد نسبت به این موضوع را مطالعه کنید. مشارکت زنده و تعاملی با مخاطب. چندین راه برای اینکه بتوانید به طور زنده با مخاطبان خود تعامل داشته باشید وجود دارند. شما می توانید نقش واسطه را میان محققان و مخاطبان بازی کنید یا دیدگاه‌هایی را درباره نحوه گزارشگری و روزنامه‌نگاران درباره یک داستان علمی در اختیار مخاطبان قرار دهید. چت‌های توییتری. این مصاحبه یا گفتگوهایی است که معمولاً بین دو یا چند کاربر توییتر صورت می‌گیرد و با کمک یک هشتگ خاص مشخص می‌شوند. شناسه مصاحبه‌گر سوالی را توییت می‌کند و اکانت مصاحبه شونده در توییتی دیگر به آن پاسخ می‌دهد. یکی دیگر از رویدادهای زنده متنی بخش AMA در ردیت است. پایین را ببینید. مثال: در هشتگ #StatMadnessChat شرکت کنندگان در برنامه سالانه معروف به StatMadness با استفاده از شناسه‌های سازمان و مؤسسات تحقیقاتی خود با اکانت @StatNews درباره تحقیقات خود گفتگو می‌کنند. پخش زنده. بسیاری از بسترهای رسانه‌های اجتماعی محصولی به عنوان پخش زنده را درون خود دارند که میتوان در آن یا پخش زنده‌ای را انجام داد یا محتوایی پیشتر آماده شده را در آن منتشر کرد. از جمله این موارد میتوان به امکان زنده یوتیوب، امکان زنده فیسبوک و امکان زنده اینستاگرام اشاره کرد. گزارشگران، دبیران و حتی منابع مورد استفاده در داستان‌ها میتوانند به طور زنده با مخاطبان و بیننده‌ها تعامل داشته باشند و یا از طریق بخش نظرات زنده به سوالات آنها پاسخ دهند یا آنها را برای مطرح کردن سوال خود به صورت زنده دعوت کنند. مثال: برنامه نوا در شبکه PBS مستندهای خود از جمله حداکثرهای قطبی را برای بار نخست در فیسبوک لایو پخش می‌کند و تهیه کنندگان اکانت اصلی برنامه و محققان نیز در طول پخش برنامه با انتشار ویدیوهایی مرتبط با داستان یا پشت صحنه‌هایی از ساخت مستند آن را همراهی می‌کنند. رویدادهای مجازی، میزگردها، وبینارها و خطابه‌هایی که به طور مجازی منتشر و ارائه می‌شوند، برای مثال با کمک زوم. معمولاً این موارد به همراه نمایش یا ارائه توضیحاتی ساختاربندی شده است که پرسش و پاسخ شرکت کنندگان را به دنبال دارد. مثال: اسپکتروم وبسایتی است که به تحقیقات مربوط به اوتیسم می‌پردازد و وبینارهایی را با حضور محققانی در حوزه‌های تخصصی مختلف میزبانی می‌کند. با وقوع همه‌گیری کووید 19 اسپکتروم گفتگویی را با محققان درباره اینکه چطور تعطیلی مؤسسات بر کار آنها اثر گذاشته است را اجرا و میزبانی کرد. چند توصیه: برنامه‌ریزی خود را خیلی قبل از برنامه آغاز کنید. افراد دانشگاهی معمولاً برنامه کاری فشرده‌ای دارند و ممکن است شما به زمانی برای هماهنگی همه افراد نیاز داشته باشید. به خصوص اگر برنامه شما قرار است میزبان چندین دانشمند باشد.
قبل از برنامه سخنرانان و صلاحیت آنها را بررسی کنید. ویراستارها و گزارشگران شما می توانند منابع خوبی برای مشخص کردن دانشمندانی باشند که توانایی ارتباطی خوبی در شرایط برنامه زنده دارند. توقعات درباره سطح تخصص یا عمومیت مخاطبانتان را از پیش مشخص کنید. این کار به محققان کمک می کند تا بدانند می توانند تا چه حدی در مسائل مورد بحث خود عمیق شوند. از پیش برنامه خود را تبلیغ و معرفی کنید. یک رویداد فیسبوکی بسازید و با گروه‌های بازاریابی و تبلیغاتی سخنران‌های خود و مؤسسات آنها همکاری کنید. همینطور از همکاری کسانی که در این حوزه حرفشان شنونده بالایی دارد استفاده کنید. از عملکرد فناوری مورد استفاده مطمئن شوید و قبل از برنامه کارآمدی آن را بیازمایید. هرچی می‌خواهی از من بپرس AMA ردیت. AMA یا جلسات هرچی می‌خواهی از من بپرس در ساب ردیت ها برگزار می شود. اجتماع‌هایی در ردیت که به یک موضوع خاص اختصاص یافته و می تواند بین 60 دقیقه تا 24 ساعت ادامه داشته باشد. بنجی روزن از مجله مرور فناوری MIT توضیح می دهد که چطور آنها چنین جلساتی را با کارشناسان خود هماهنگ می کنند. پرسش و پاسخ برای شفافیت کوتاه و ویرایش شده است. چرا اصلا باید جلسه AMA برگزار گردد؟ اغلب اوقات این به موضوعی برمیگرده که ما دربارش گزارش کرده ایم و خب نوعی جبران زحمت به شمار می رود، اما اغلب این روشی برای ماست که به کمک آن بحث‌های رایج در ساب ردیت ها را دنبال کنیم و نبض موضوعاتی که مردم درباره آن کنجکاو هستند را به دست بیاوریم. چقدر در این جلسات شما با منابعتان درگیر هستید؟ بسیاری از منابع و کارشناس‌های ما هیچ وقت این کار را انجام ندادند و اصلا نمی‌دانند یعنی چه. برای همین من آنها را تعلیم می‌دهم و یادشان می‌دهم بهترین روش کار چیست و چه انتظاراتی باید داشته باشند و بعد بحث‌ها را برای آنها دنبال می‌کنم و به آنها خبر می‌دهم چه موضوعاتی در حال بحث است و من فکر می‌کنم کدام یک از نظرات بهتر است تا کمی مسیر و فرآیند کار را برای آنها هموارتر کرده و کمی انجامش را برایشان آسان‌تر کنم. چند نمونه از این بهترین روش‌هایی که اشاره کردید کدام‌ها هستند؟ خودتان را نکشید. فکر نکنید قرار است وارد این فضا بشوید و 10 یا 12 ساعت با مردم چت کنید. فقط 2 یا 3 بار در طول فرآیند چت لازم است وارد شوید و موضوعات را دنبال کنید و هر بار به 5 یا 6 سوال جواب دهید. نوشته‌هایتان را متفکرانه بنویسید و به مردم نشان بدهید که چطور می‌توانند در جاهای دیگر شما را دنبال کنند یا با شما در تماس باشند تا بحث را دنبال کنند. مردم کارشناسان بالقوه زمانی که میشنوند این گفتگوی 24 ساعته است جا میخورند و عقب نشینی میکنند، اما وقتی متوجه میشوند که این در واقع گفتگوی منقطع است که میتوانند به آن سر بزنند و از آن خارج شوند، این موضوع برای آنها خیلی بیشتر قابل مدیریت میشود. این مثالی از جلسه AMA است که به میزبانی مجله مرور فناوری MIT برای بحث درباره دنبال کردن رد کووید برگزار شد. انبوهی از اپ‌های مربوط به کرونا ویروس ما را دنبال می‌کنند. ما در مجله مرور فناوری MIT به شما کمک می‌کنیم که آنها را بشناسید. هر چیزی دوست دارید از ما بپرسید. فناوران در همه جا برای ساخت و طراحی اپ‌ها و خدمات ردیابی تماس به میدان آمدند. هدف آنها شناسایی و اعلام هشدار به کسانی است که با فرد مبتلا به کووید 19 در تماس بودند. برخی از این سیستم‌ها ساده و موقت هستند و برخی دیگر پایدار و مهاجم به حریم خصوصی به شمار می‌روند. سیستم چین برای مثال اطلاعاتی شامل هویت شهروندان، مکان و حتی تاریخچه پرداخته‌های آنلاین او را جمع‌آوری می‌کند تا به پلیس تخلفات احتمالی آنها را اطلاع دهد. دیدگاه‌ها در این باره متفاوت است که آیا این سیستم‌ها تنها رویاپردازی افراد بوروکراتیک است یا در صورت استفاده درست می‌تواند به طور بالقوه افزونه‌ای برای دنبال کردن تماس‌های دستی باشد. اما واقعیت این است که بسیاری از این سیستم‌ها منتشر شده و تعداد بیشتری نیز در ماه‌های آینده وارد بازار خواهند شد. با وجود سیلابی از این خدمات، واقعیت این است که ما اطلاعات اندکی از آنها داریم و اینکه چه تأثیری می‌توانند بر جامعه داشته باشند. چه تعدادی از افراد آنها را دانلود کرده و تا چه اندازه به طور گسترده باید مورد استفاده قرار بگیرند تا موفق باشند. چه داده‌هایی را جمع‌آوری کرده و آن را با چه افرادی به اشتراک می‌گذارند. از این اطلاعات بعداً چه استفاده‌ای می‌شود و آیا نظارتی برای جلوگیری از سوء استفاده احتمالی وجود دارد؟ در مجله مرور فناوری MIT ما شروع به پرسیدن این سوال‌ها کردیم، اگرچه همیشه جواب‌های شفافی برای آنها وجود ندارد. به همین دلیل برای دنبال کردن این شرایط که به سرعت در حال تغییر است، ما همه اطلاعات را برای نخستین بار در یک صفحه واحد جمع‌آوری کردیم، یک بانک اطلاعاتی که جزئیات هر یک از ابزارهای ردیابی تماس را در خود دارد.
ما با گروهی از کارشناسان همکاری می‌کنیم تا متوجه شویم چه چیزهایی را لازم است بدانیم و گزارش‌ها و منابع مختلف از جمله اسناد دولتی و بیانیه‌ها و گزارش‌های رسانه‌ای را جمع‌آوری کنیم. همینطور با سازندگان این ابزارها به طور مستقیم گفتگو کردیم تا درک بهتری از فناوری و سیاست‌های اجرایی آنها به دست بیاوریم. هر چیزی که دوست دارید درباره ابزار ردیابی تماس مورد استفاده در کشورتان، ردیابی تماس و امنیت داده‌ها، یا اینکه چطور می‌توانید در پروژه ما مشارکت کنید از ما بپرسید. ما، بابی جانسون ویراستار و رهبر این پروژه، تیت رایان موزلی مدیر تحقیقات مرور فناوری مجله و پاتریک هاول اونیل گزارشگر امنیت سایبری و حریم شخصی هستیم. هر چه دوست دارید از ما بپرسید. همه جلسات AMA در بازه زمانی 24 ساعته برگزار نمی شود و رویکرد شما برای آماده کردن کارشناسان خود بر اساس آن ممکن است متفاوت باشد. سوشیال مدیا اگزاماینر توصیه می کند که خود را با همفکری و طوفان ذهنی درباره سوالهایی که ممکن است مطرح شود برای یک جلسه 1 ساعته AMA آماده کنید. سنجش موفقیت. تحلیلگرها و آنالیتیک‌ها، معیارها و سنجش‌های شبکه و داده‌های رسانه‌های اجتماعی می توانند ابزارهای قدرتمندی برای ارزیابی کردن این موضوع باشند که چه مواردی با اقبال مخاطبان روبرو شده است یا اینکه ممکن است به مشتی عدد گیج کننده و به طور بالقوه گمراه کننده بدل شوند. ابزارهای سنجش و تحلیل قرار نیست جایگزین قضاوت و ارزیابی تحریری شوند، بلکه در زمانی که شما با منابع محدود یا چندین انتخاب خوب مواجه هستید باید بتواند به شما برای تصمیم گیری کمک کنند. اینها برخی از روش‌هایی است که می‌توان از آن سنجه‌ها و آنالیتیک‌ها استفاده کرد. 1. مشخص کنید چه چیزی مهم است. تصمیم گیری درباره اعدادی که باید به آنها نگاه کنید به این بستگی دارد که اهداف راهبردی و وسیع شما کدام‌ها هستند. اهداف تحریریه، مخاطب، تجارت. ناشر شما ممکن است علاقه‌مند باشد که بداند کدام نوع از داستان‌ها اشتراک بیشتری را به همراه می‌آورد، کدام‌ها مخاطبان را دوباره به سایت برمیگرداند، یا اینکه کدام داستان‌ها به طور طبیعی در رسانه‌های اجتماعی رشد می‌کنند. به جای سنجه‌های بی‌ربطی مثل اینکه کدام داستان‌ها کلیک بیشتری جذب کرده‌اند، روی اعدادی تمرکز کنید که این اطلاعات را در اختیار شما قرار می‌دهند. کلیک کردن روی داستان‌ها خوب است، اما این مشترکان هستند که صورت حساب‌های شما را پرداخت می‌کنند. در این مورد بیشتر مقاله تابلو درباره سنجه‌های پوچ و نحوه شناسایی آنها را مطالعه کنید. 2. مشارکت ذی‌نفعان حیاتی است. بسیاری از افراد ممکن است نقشی در درک و کارآمدسازی سنجه‌ها داشته باشند. در جایگاه ویراستار مطمئن شوید که این موضوع را متوجه شوید که چه نتایج و بینشی را می‌توانید از اعداد به دست آورید و چه نتیجه‌گیری‌هایی را نمی‌توانید انجام دهید و مطمئن شوید که همگی روی این راهنماها توافق دارید. 3. ابتدا به سراغ بخش‌های ساده بروید. معمولاً کار کردن با سنجه‌ها زمانی که آنها را به بخش‌های قابل مدیریت کوچکتر خرد می‌کنید راحت‌تر هستند. این قطعات کوچکتر می‌تواند مجموعه دانش ممکن را کنار هم بسازند. برای مثال ممکن است سوال‌های ساده‌ای را مطرح کنید مثل اینکه چه زمانی از روز برای پست کردن نوشته‌های فیسبوک مناسب‌تر است؟ کدام هشتگ‌ها با بیشترین نفوذ و بازتاب همخوانی دارد؟ کدام قالب تیتر و سرخط با چه طول و اندازه‌ای بیشترین نسبت کلیک به مشاهده را به همراه دارد؟ آیا داستان‌های همیشه تازه‌ای هستند که به طور دائم ترافیک سئو را تقویت می‌کند و آیا آنها ارتباط و لینک‌هایی با داستان‌های تازه و مرتبط دارند؟ 4. ساختار ساده‌ای را ایجاد کنید. بنا کردن روندی در مقیاس کوچک کار ساده‌ای است، مانند اینکه یک نفر را مأمور به ارسال پست‌های توییتر به شکل دستی کنیم. ولی نگه داشتن این روند کار دشواری است. هر جایی که برایتان امکان دارد روندها را خودکار کنید و راهی پیدا کنید تا گزارش‌های تکرار شونده را به روشی ساده تولید کنید که بتوانید آنها را کنار هم قرار داده و ارسال کنید. 5. به روحیه توجه داشته باشید. همه سنجه‌ها در بردارنده خبرهای خوب نیستند. برخی از داستان‌ها بازتاب زیادی تولید نمی‌کنند و برخی از راهبردها کارایی ندارند. شما نباید آمارهای ناخوشایند را مبهم نگاه دارید یا به اشتراک نگذارید، بلکه باید روشی مناسب برای این کار پیدا کنید. در این راستا توجه کنید که کسی را متهم نکنید. این نتایج قرار است یاد گرفتن درسی از تجربه است و نه اینکه پیدا کردن کسی که کار اشتباهی را انجام داده باشد. داستان‌های موفقیت خود را برجسته کرده و از آن یاد بگیرید. تنها روی شکست‌ها تمرکز نکنید. این به معنی انکار شکست‌ها نیست. حتما باید آنها را بررسی دقیق کرده و از آنها نیز یاد بگیرید. اما داستان موفقیت‌ها را هم به اشتراک بگذارید و توضیح دهید که دلیل موفقیتشان چه بوده است. به طور طبیعی افراد سعی می‌کنند کارهایی که با تمجید و تشویق مواجه شده‌اند را بازسازی و شبیه‌سازی کنند. اینها چند تای مطالعه موردی است که نشان می‌دهد چطور می‌توان این مفاهیم را در عمل اجرایی کرد.
مطالعه موردی 1 استفاده از سنجه ها برای تصویر داستان ها در ساینس نیوز. درک این که علاقه های مخاطبانتان کدام هاست می تواند به شما کمک کند تا بهترین راه استفاده از منابعی که در اختیار دارید را پیدا کنید. مایک دنیسون، دبیر تعامل با مخاطب، در ساینس نیوز این موضوع را به شکل زیر توضیح می‌دهد. من در گزارش‌های فصلی متوجه شدم که ما تعداد زیادی از پرتاب‌های فضایی را پوشش داده‌ایم و آن داستان‌ها کارآمدی چندانی برای ما نداشته است. ترافیکی پایین و زمان تعامل کوتاه را نمی‌توان به بازخورد بالایی از سوی مخاطب نسبت به داستان‌ها تفسیر کرد. آنها داستان‌هایی هستند که به سرعت اتفاق می‌افتند و فشار بالایی را بر ما وارد می‌کنند. کار خیلی خوبی رویش انجام می‌شود اما بازخورد و پاداش چندانی به همراه ندارد. بعد از آن جلسه دبیر و ویراستار تعیین و تفویض داستان‌ها گفت که دیگر خودتان را بابت گزارش آنها به زحمت نیندازید. فقط آنها را توییت کنید و بگذارید اکانت صاحب آن پرتاب به صاحب برند شما را ریتوییت کند. بیایید انرژی خود را در جای دیگری صرف کنیم. مگر اینکه واقعا اتفاق مهم و بزرگی در این حوزه در حال رخ دادن باشد. فکر می‌کنم این مثال خوبی از استفاده از سنجه‌های تحلیلی برای توقف انجام کاری است. این تصمیم به این معنی نبود که نویسنده‌های نجوم ما دیگر موضوعی برای پوشش دادن نداشته باشند، بلکه به این معنی بود که حالا پهنای باند و فضای اندکی بیشتر برای داستان‌های بزرگتر داشتند که با مخاطبان ارتباط بیشتری برقرار می‌کرد. مطالعه موردی 2 استفاده از محتوای تولید شده توسط مخاطبان برای افزایش تعامل #اگریت. چطور هنر و مشارکت مخاطبان میتواند در جلب توجه و تعامل مردم با علم کمک کند؟ چیسیدو جایلز، بانی رقابتی سالانه در انجمن میکروبیولوژی آمریکا به نام رقابت سالانه #GreatArt است و در ادامه توضیح داده که چطور تصاویر زیبایی که از میکروب‌ها و کشت آنها در ظرف‌های آزمایشگاهی و پتریدیش‌ها توجه مخاطبان عام را به خود جلب می‌کند. هدف ایجاد ارتباط میان علم و مردم و ایجاد آگاهی و توجه بیشتر به حوزه میکروبیولوژی بود. این کار واقعا مردم را متوجه این حوزه می‌کند چون از هنر استفاده کرده است. این کار نشان می‌دهد که میکروب‌ها تا چه حد می‌توانند زیبا باشند، حتی با وجودی که آنها میکروب هستند اما در این حال فوق‌العاده زیبا هستند. برای انجام این کار ما صفحه‌ای روی وبسایتمان تأسیس کردیم تا مسابقه را اعلام کنیم و خبرنامه‌ای در این باره برای اعضای خود ارسال کردیم. از رسانه‌های اجتماعی خود، فیسبوک، توییتر و اینستاگرام برای تبلیغ مسابقه استفاده کردیم و یک گالری هنری به نام اگریت آرت در نشست‌های سالانه خود برپا کردیم و در آن کارهای برنده دوره اخیر و دوره‌های پیشین را به نمایش می‌گذاشتیم. توصیه‌ای برای کسانی که می‌خواهند پروژه‌ای شبیه این را آغاز کنند: اگر کانالی را در رسانه‌های اجتماعی مدیریت می‌کنید، به دنبال روندها و ترندهای محتوایی که به اشتراک می‌گذارید باشید. موضوعاتی که به نظرتان توجه مردم را بیشتر از بقیه موارد جلب می‌کند. وقتی این موضوع را متوجه شدید، به بررسی آن بپردازید. حتی اگر شما مسئولیت رسانه اجتماعی را بر عهده ندارید، به دنبال محتوایی بگردید که قصد دارید در رسانه‌های اجتماعی به اشتراک بگذارید. آیا زاویه دید خاصی وجود دارد که جایش خالی باشد؟ آیا چنین محتوایی در حال حاضر وجود دارد اما به نحوی که مردم بتوانند به سادگی به آن دسترسی داشته باشند منظم نشده است؟ این کاری بود که ما در اگریت آرت انجام دادیم. محتوا وجود داشت و مردم هم واقعاً با آن علاقه‌مند بودند، اما به شکل منظم شده‌ای در یک جا وجود نداشت و هیچ برندسازی یکسانی در حول و اطراف آن وجود نداشت که آنها را به هم پیوند دهد. این زمانی بود که من تصمیم گرفتم که این موضوع را به مسابقه هنری بدل کنم که جهانی شد. مطالعه موردی 3 شناسایی سوء استفاده از داستان‌های قدیمی در The Scientist. محتوایی که منتشر می‌کنیم ممکن است به طور مستقل به زندگی خود ادامه دهد و برخی از اوقات مورد سوء استفاده قرار بگیرد. دنبال کردن و توجه دقیق به سنجه‌هایی که در اختیار دارید می‌تواند چنین سوء استفاده یا کمک‌های غیرعمدی به توسعه اطلاعات جعلی و نادرست را شناسایی کند. شوام ویلیامز از ویراستاران ارشد The Scientist توضیح می‌دهد که چطور نوشته‌های قدیمی ممکن است حیاتی تازه پیدا کنند.
یکی از مواردی که ما اخیراً با آن روبرو شدیم مقاله‌ای بود که در سال 2015 درباره یک کرونا ویروسی بود که درون یک آزمایشگاه ساخته و در آن زمان مناقشه‌ای در اطرافش ایجاد شده بود. اگر به صفحه نخست سایت ما نگاه کنید در زمان نوشتن این مطلب می‌بینید که از ژانویه سال 2020 این داستان در بخش داستان‌های پرمخاطب ما قرار دارد. ما می‌دانیم که حضور این داستان در این بخش به معنی این است که مردم در حال خواندن و بازنشر آن هستند و برخی می‌گویند ببینید این ویروس سارس کوو 2 در آزمایشگاه و به طور مصنوعی ساخته شده و فارغ از اینکه به طور عمدی یا غیر عمدی از آزمایشگاه فرار کرده باشد یا اینکه صلاح زیستی بوده باشد یا نه به عمد ساخته شده است و این موضوع تا جایی که ما می‌دانیم آوریل 2020 به هیچ وجه موضوعیت ندارد. در نهایت ما داستان تازه‌ای درباره این که آیا هیچ شاهدی مبنی بر منشأ گرفتن این ویروس در آزمایشگاه وجود دارد نوشتیم و لینک آن را بالای آن مقاله قرار دادیم. البته پیشنمایش‌های رسانه‌های اجتماعی این بخش را نشان نمی‌داد و همینطور اشاره نمی‌کرد که این داستان متعلق به سال 2015 است. مقاله اصلی هیچ ایرادی نداشت و کاملا دقیق بود، اما 5 سال بعد از انتشار از آن به روشی که هیچ کدام از ما پیش بینی نمی‌کردیم استفاده می‌شد. لیزا وینتر ویراستار رسانه‌های اجتماعی در د ساینتیست در ادامه توضیح می‌دهد که چطور متوجه شدند که از این داستان سوء استفاده می‌شود. کری گرنز ادیتور خبر همیشه با دقت سنجه‌های گوگل آنالیتیک را دنبال می‌کند و ابتدا واکنش ما این بود که چه عجیب که این داستان مورد توجه قرار گرفته است. بعد از آن ایمیل‌های فراوانی از سوی همه نظریه پردازان توطئه دریافت کردیم و متوجه شدیم که این مقاله در وبلاگ‌های آنها در حال منتشر شدن است. به کمک گوگل آنالیتیک شما می توانید منبع و محلی که از آنجا روی لینک شما کلیک شده است را مشاهده کنید و واقعا غیر منتظره و عجیب بود و بین ما بحثی وجود داشت که آیا باید در این باره حرفی بزنیم، چون نمی توانیم هر باری که مقاله از ما در یک جای منتشر می شود که ما با آن موافقت نداریم واکنش نشان بدهیم و نمی توانیم درباره هر یک از داستان‌ها توضیح دهیم. اما این یکی واقعا از کنترل خارج شده و نیازمند اندکی تصحیح و شفاف‌سازی بود. بیشتر بخوانید. علاوه بر نوشتن داستانی توضیحی درباره این موضوع، سردبیر د ساینتیست درباره این تجربه نیز مطلبی تحت عنوان وایرال شدن به دلیلی اشتباه نوشته است. بخش نظرات. زمانی که بحث به بخش نظرات و کامنت ها میرسد، دیدگاه ها فوق‌العاده متنوع است. آیا باید این بخش را با شدت مدیریت و بر آن نظارت کنید یا اینکه به آن به چشم عرصه عمومی بنگرید؟ یا باید بلافاصله هر موضوع اشتباهی را در آن توضیح دهید؟ یا به خواننده های دیگر خود اطمینان و اتکا کنید که نظرات اشتباه را اصلاح کنند؟ آیا این بخش بینشی ارزشمند به شما میدهد یا اینکه تنها به آزردن همدیگر و شما میپردازند؟ موارد زیر چند تای ملاحظه درباره این بحث است. وظیفه و هدف بخش نظرات را تعریف کنید. آیا هدف ساخت اجتماعی با کمک آن است؟ آیا می‌خواهید ارتباطی مستقیم با خوانندگان برقرار کنید؟ یک سیاستنامه شفاف درباره بخش نظارت تدوین کنید. این کار برای زمانی که شما قصد حذف نظر یا منع کردن کاربری را دارید استناد لازم را می‌دهد. توان و میزان انعطاف پذیری خود را به طور واقع گرایانه‌ای برآورد کنید. مدیریت نظارت می‌تواند فرایندی زمانگیر باشد، به خصوص اگر با حجم بالایی از آنها مواجه باشید. پروژه کورال مجموعی از راهنماها و منابع کارآمد در زمینه مدیریت و ایجاد اجتماعی در بخش نظرات جمع‌آوری کرده است و از جمله آنها می‌توان به راهنمای قدم به قدم برای ساخت یک اجتماع از تعریف راهبرد تا حراست از فرهنگ این اجتماع اشاره کرد و البته نسخه قابل چاپ دفتر تمرینی از این پروژه نیز موجود است. بخش آیین‌نامه رفتاری مجموعه پرسش‌های دقیق و مهمی را مورد اشاره قرار می‌دهد که باید زمانی که قصد طراحی راهنمای اجتماع خود را دارید آنها را مورد نظر قرار دهید. همینطور مثال‌ها و توصیه‌هایی درباره ساختار نوشتن سیاستنامه و دستورالعمل‌ها را می‌توانید در آن پیدا کنید. زمانی که دو وبسایت با تمرکز بر علم تصمیم به طراحی مجدد خود گرفتند، بر اساس تجربه‌ای که با مخاطبان خود داشتند، دو رویکرد متفاوت را نسبت به بخش نظرات در پیش گرفتند که در ادامه وصف شدند. مطالعه موردی 1 یل انوایرنمنت 360. کاترین بیگلی دبیر اجرایی این وبسایت تصمیم گرفت بخش نظرات را باز نگه دارد چون مخاطبان به خوبی از عهده تنظیم فضا و رعایت قوانین برای خودشان برمی آمدند. مخاطبان ما خیلی خوب در مدیریت نظرات عمل می کنند. اگر کسی بخواهد عوضی بازی در بیاورد، بقیه خواننده ها به سرعت وارد عمل می شوند
یا اگر ما مورد حمله ترول‌ها قرار بگیریم که در وبسایت‌های زیست محیطی به وفور اتفاق می‌افتد، به خصوص درباره موضوعات مربوط به تغییرات اقلیم، خواننده‌های ما اغلب اوقات به دفاع از ما وارد میدان می‌شوند. ما این موضوعات را رصد می‌کنیم، اما تنها تحت شرایط خیلی خاص است که مداخله می‌کنیم. ما از نویسنده‌های خود می‌خواهیم که نظراتی که زیر نوشته‌های آنها منتشر می‌شود را برای چند روزی تحت نظر داشته باشند. به طور استثنایی و اگر آنها نیازی دیدند یا علاقمند بودند ممکن است به آنها پاسخ دهند و فکر می‌کنم این کار باعث بروز و ایجاد مقداری علاقه مخاطب می‌شود و نشان می‌دهد که ما به آنچه آنها می‌گویند توجه می‌کنیم. ما 3 سال پیش طراحی تازه‌ای برای وبسایت انجام دادیم و اینکه آیا بخش نظرات را نگاه داریم یا نه واقعا بحث جدی بود. ما این بخش را فعال و باز نگاه داشتیم چون مخاطبان ما واقعا نظرات عمیق و فکر شده ای را مطرح می کنند که منجر به ایجاد بحث می شود. ما نظرات چموشی را در رسانه‌های اجتماعی خود می بینیم، اما اگر افراد به سراغ داستانهای ما بیایند و به واقعا در انتهای صفحه نظر بگذارند و برای این کار باید روی دکمه کلیک کنید تا بخش نظرات باز شود، در این صورت عمده این نظرات واقعا بحث‌های خوبی را ایجاد می کند. من از آنها هم یاد میگیرم و برای ما هم خیلی خوب است که نظرات و زوایای دید مختلفی که مردم از آن طریق به داستان ما مینگرند را ببینیم. مطالعه موردی 2 ساینس نیوز. مایک دنیسون، ادیتور تعامل با مخاطبان، که چطور حجم بالای کاری که برای نظارت بخش نظرات لازم بود و در نهایت مشارکت اندکی که این بخش در تولید گفتمان میکرد آنها را به این نتیجه رساند که بخش نظرات را بسته و خوانندگان خود را برای ثبت بازخوردها به ایمیل خود ارجاع دهند. اینکه تالاری آزاد برای همه داشته باشید یک سازمان را با تصمیم‌گیری‌های سختی روبرو می‌کند. مواردی مانند اینکه یا باید انبوهی از نظرات را داشته باشیم که در راستای مأموریت و اهداف سازمان و حتی منطبق با حرمت افراد نیست، یا اینکه وقت زیادی را باید صرف مدیریت نظرات کنید تا به این روش گفتمانی که به دنبال آن هستید را ایجاد کنید. ما هم سعی کردیم در ساینس نیوز از سیاست هم کیک خودمان را حفظ کنیم و هم بخوریمش دنبال روی کنیم و هر دو راه را با هم طی کنیم و این باعث شد تا من در نهایت مجبور شوم تعداد زیادی از دیدگاه‌ها را پاک کنم، تا جایی که تعدادی از کسانی که به طور دائم نظر می‌نوشتند شروع کردند به نوشتن چیزهایی مثل اینکه هی ساکت باشید الان مایک میآید و همه را پاک می‌کند و این برای هیچ کسی خوب نیست. برای همین وقتی در سال 2019 به بازنگری در وبسایت مشغول بودیم به نظرمان رسید که زمانی طبیعی و نقطه منطقی برای از بین بردن بخش نظرات است و البته از نظر فنی هم بخش نظرات باعث کندی مدت زمان بارگذاری صفحات ما میشد. جایی که پیشتر در انتهای یک مقاله بخش نظرات وجود داشت الان فقط یک جعبه متن قرار دارد که به مخاطب میگوید میتوانند نظراتشان را از طریق ایمیل feedback@sciencenews.org با ما در میان بگذارند. ما افرادی را در چند شیفت مأمور کرده ایم که به طور منظم این ایمیل را رصد کرده و در صورت نیاز به آنها جواب بدهند. نظرسنجی‌ها و درخواست بازخورد. نظرسنجی‌ها و دعوت به اعلام نظر و بازخورد که درون داستان‌ها تعبیه می‌شوند می‌توانند زمین حاصلخیزی برای جمع‌آوری بازخوردهای مستقیم و سوال‌های مخاطبانتان باشند. اینکه چگونه می‌توان این موارد را طراحی و اجرایی کرد بسته به اهداف شما دارد. تهیه کنندگان برنامه ساینس فرایدی روی پروژه محلی در زمینه تغییرات اقلیم کار می‌کردند و در آن از مخاطبانشان درخواست می‌کردند که بازخورد خود را مطرح کنند. این کار به آنها این فرصت را میداد تا صدای مردم را از اطراف کشور بشنوند. در نیچر تهیه کنندگان از نظرسنجی برای گرفتن بازخورد درباره اینکه چه موضوعاتی را پوشش دهند و همینطور به عنوان ابزاری برای سنجش علاقه مخاطبان استفاده می‌کنند. در ادامه 3 مثال از نیچر را می‌بینید که چطور از برگه‌های فیدبک و نظرخواهی برای فهمیدن اینکه مخاطبان دوست دارند چه موضوعاتی را ببینند استفاده کرده است. مدیریت و ارزیابی پوشش کووید 19. نظرسنجی خوانندگان نیچر در پوشش داستان کووید 19 قرار داشت و اینجا با اجازه مؤسسه انتشاراتی اشپرینگر نیچر و مجله نیچر 2020 بازنشر می شود. هدف راهنمایی کردن روند پوشش اخبار کووید 19 به گونه‌ای که منابع بتواند برای بهترین و خردمندانه ترین روش مورد استفاده قرار گرفته و محتوای منتشر شده مورد استقبال مخاطبان هدف قرار بگیرد. رویکرد: در ابتدای دوران همه‌گیری نیچر فراخوانی را درون چند داستانی جاسازی و تعبیه کرد و از خوانندگان پرسید که دوست دارند درباره چه موضوعی بیشتر بدانند: اثرات همه‌گیری بر محققان، یافته‌های تحقیقات یا موضوعات دیگر. نتیجه:
بر مبنای پاسخهای مخاطبان، ویراستاران نیچر تمرکز خود را بر سفارش و تولید داستانهایی قرار دادند که بر تحقیقات ادامه دار تمرکز داشتند. جمع‌آوری سوال برای داستانهایی که باید در پیگیری داستانی دیگر آماده شود. هدف: آنها داستانی بزرگ را پوشش دادند. مغز یک خوک برای چندین ساعت بیرون از بدن او زنده نگاه داشته شد و می‌دانستند که مقاله ابتدایی نمی‌تواند همه موارد را به طور کامل پوشش دهد. به همین دلیل می‌خواستند بدانند که خوانندگان اصلی آنها دانشمندان بودند، دوست دارند چه مواردی را درباره این اتفاق علمی بدانند. رویکرد: آنها ابزارکی را برای پاسخها درون متن تعبیه کردند و البته عمدن آن را در بخش پایانی صفحه قرار دادند که افرادی که تعامل کمتری با متن داشتند و به طور فرضی مخاطب عام با احتمال کمتری آن را مشاهده کند. خود نظرسنجی هم به گونه‌ای مخاطبان و پاسخها را به سمتی هدایت می‌کرد که به سوال‌های منجر شود که نیچر می‌خواست پاسخ دهد. مثلا اینکه این یافته چه معنی برای تحقیقات مغزی بنیادی دارد. نتیجه: تعداد معدود و قابل مدیریتی سوال مرتبط استخراج شد و در نتیجه مقاله دیگری در این باره تولید و منتشر شد. بررسی ملاحظات و باورهای پیش‌فرض. هدف: سنجش پاسخ و واکنش مخاطبان به داستانی خبری که انتظار داشتند برای مخاطبان اصلی و همینطور مخاطبان عام جذابیت داشته باشد. رویکرد: درون داستان خبری صدها نفر از دانشمندانی که به طور گسترده و مکرر به خود ارجاع می‌دادند در یک بانک اطلاعات تازه شناسایی شدند. نظرسنجی بالا را جای دادند. نتایج این نظرسنجی بلافاصله نشان داده میشد و در نتیجه خواننده میتوانست دیدگاه و نظر و احساس هم‌رده‌های خود را به طور آنی مشاهده کند. نتیجه: نیچر سرمقاله‌ای را بر مبنای این پاسخ‌ها منتشر کرد. همینطور گرافیکی از نظرسنجی تعاملی خود را در مقاله اصلی قرار داد تا اطلاعات لازم را برای خواننده‌های بعدی به همراه داشته باشد. با قرار دادن این گرافیک آماری، آنها به طور پیشگیرانه‌ای جلوی این را گرفتند که در صورت تغییر در ابزار نظرسنجی نتایج از دسترس خارج شود. ایجاد اعتماد با پروژه شفافیت و ساینس نیوز. پروژه شفافیت همکاری مشترکی است که بین ساینس نیوز و نیوز کو لب که طرحی برای ارتقای سواد رسانه دیجیتال در دانشگاه ایالتی آریزونا است انجام شده است. محتوای آن از جمله در بردارنده حاشیه‌هایی بر داستان‌های مناقشه برانگیزی یا دارای بار سیاسی است، مانند مواردی چون واکسن هراسی و تحقیقاتی که از سوی صنایع تامین مالی شده‌اند. چرا ساینس نیوز به پوشش این موضوع پرداخت؟ چه قدم‌هایی را ویراستاران برای مانع شدن ورود سوگیری به داستان انجام دادند؟ چه سوال‌هایی پرسیده نشده است؟ در انتهای این حاشیه‌ها از مخاطبان دعوت شده است تا نظرسنجی سریعی را درباره میزان اعتماد به ساینس نیوز پر کنند. فکر ما این بود که اگر به مخاطب نشان دهیم که ما کار و تکالیف خود را درست انجام داده ایم، این کار باعث می شود تا تصور این که ما نیت سوئی داریم یا به دنبال برخی از اهداف مالی یا اهداف خاص دیگر هستیم از بین برود. مایک دنیسون، ادیتور تعامل با مخاطب، ساینس نیوز. اگر تصمیم گرفتید که دعوتی برای بازخورد مخاطب یا نظرسنجی را درون متن‌های خود تعبیه کنید، اینها چند توصیه برای انجام بهتر و همچنین چند نکته است که باید مراقبش باشید. به اینکه در دعوت خود چه مواردی را مطرح می‌کنید خوب فکر کنید. اینکه تصور دقیق و واضحی از اینکه می‌خواهید چه چیزی را از پاسخ‌های خواننده‌های خود به دست آورید داشته باشید، به شما کمک می‌کند تا فراخوان خود را دقیق‌تر و اجرایی‌تر طراحی کنید. زمانبندی مشخصی را تنظیم کنید. تاریخی برای پایان زمان مشارکت مشخص کنید. یا اگر نظرسنجی خود را به طور بی‌انتهایی می‌خواهید باز بگذارید، اطمینان حاصل کنید که توان نظارت بر آن را دارید. نکته جنبی: اگر از ابزار سازمان سوم و بیرون از مجموعه خود استفاده می‌کنید، احتمال کمتری دارد که در آخر با یک ابزاری که از کار افتاده در گوشه‌ای از سایت خود روبرو شوید. از پیش و به وضوح توضیح دهید که قرار است از پاسخ‌ها چه استفاده‌ای شود و به خوانندگان بگویید آنها چه چیزی از پاسخ دادن نصیبشان می‌شود. آیا آنها به طور آنی پاسخ‌هایی که دیگر هم‌رده‌های آنها ارائه دادند را خواهند دید؟ آیا پاسخ آنها به شکل دادن روند آینده پوشش کمک خواهد کرد؟ اگر این گونه است، چگونه این اتفاق می‌افتد؟ فراخوان خود را در بخش‌های انتهایی داستان قرار دهید تا خوانندگانی که بیشتر درگیر داستان هستند را جدا کنید. به کمک این روش برخی از پاسخ‌هایی که از روی برداشت اولیه و تنها با دیدن تیتر داستان ممکن است نوشته شود حذف و به جای آن کسانی پاسخ خواهند داد که بخش بزرگی از داستان را خواندند.
پا در جای پای کسی بگذارید که قرار است پاسخ دهد. اگر سوالات خیلی طولانی یا پیچیده باشد، مردم از پاسخ دادن تفره می‌روند. چارچوب را رعایت کنید. به یاد داشته باشید که نظرسنجی که درون یک داستان تعبیه کرده اید ارزشی معادل یک تحقیق علمی ندارد. به همین دلیل هم اگر از آنها به عنوان خوراکی برای داستانی دیگر استفاده کردید، اطمینان حاصل کنید که آن را به طور کامل توضیح داده اید. نتایج را به طور درست و دقیقی در چارچوب خود قرار دهید. این داستان مثال خوبی از این موضوع است. بر اساس نظرسنجی نیچر 2/3 محققان گزارش دادند که برای ارجاع تحت فشار قرار گرفتند. یافتن آنچه برای شما کارآمد است. در جهانی ایدئال و کامل شما نیروی انسانی، زمان و بودجه لازم را دارید که در تمامی مسیرهایی که مخاطبانتان حضور دارند رقابت کنید و یا حداقل هر یک از محتواهای تولیدی خود را بر اساس مسیری که می‌خواهید برای انتشار استفاده کنید بازنگری و بازآرایی کنید. بعید می‌دانم هیچ یک از کسانی که این مطلب را می‌خوانند باور داشته باشند که در چنان دنیایی زندگی می‌کنند. واقعیت این است که بدوبستانی وجود دارد. هشتگ توییتر شما به نحو دیگری در اینستاگرام استفاده می شود. تصوری که برای فیسبوک ساخته اید سر از لینکدین در می آورد. من امیدوارم این مسئله الهام بخش باشد و نه اینکه باعث هراس شود. این نکات باید شما را تشویق کند تا دست به آزمون و تجربه بزنید و یاد بگیرید. بله، حجم منکوب کننده ای از امکانات و فرصت ها وجود دارد و در اختیار شماست. و بله، قرار داشتن در خط مقدم گفتمان آنلاین علیرغم همه تقسیم بندی هایش و فضای تندی که دارد و تغییرات الگوریتمی و داده های غلط موجود در آن می تواند تلاش و کاری خسته کننده باشد. اما در اختیار قرار دادن داستان های قوی که به خوبی گزارش شده‌اند و بر مبنای داده های آزموده روزنامه‌نگاری علمی تولید می شوند، خدمتی اساسی و حیاتی برای مردم است. به خصوص در دوره و زمانی که علم بیش از هر وقت دیگری و در قالب داستان‌های مانند همه‌گیری و گرمایش جهانی به عضو حاضر و بی‌واسطه‌ای از زندگی روزمره بدل شده است. البته که همه این داستان‌ها هم موضوعات تلخ و هشدار دهنده و غمناک نیستند. به اشتراک گذاشتن علم در رسانه‌های اجتماعی می‌تواند فرح بخش هم باشد. انتشار وعده پیشرفت‌های تازه، قرابت گیاهی مسحور کننده و شگفتی جهانی که در آن زندگی می‌کنیم. فهرستی از مواردی که باید در زمینه رسانه‌های اجتماعی بررسی کرد. 1. بررسی کنید که دقیق است. 2. هر محتوایی را به گونه‌ای تنظیم کنید که جامع و مانع و مستقل باشد. 3. از اصطلاحات تخصصی پرهیز کنید. 4. از هنرهای زیبا استفاده کنید. 5. هشتگ‌های مناسب و همینطور شناسه‌های مرتبط را درج کنید. 6. به عناصر انسانی فکر کنید. 7. به چارچوب‌ها و زمان‌ها فکر کنید. 8. مراقب اشتباهات تایپی باشید. من امیدوارم این مطالب شما را تشویق کرده باشد که اندیشه‌های تازه‌ای را به آزمون بگذارید یا مهارت‌هایی که بر آنها تسلط دارید را بهبود بخشید و همچنین کمی احساس تعلق کنید. برای من بزرگترین نکته در صحبت با سایر ویراستاران تعامل در علم این است: بله، یک نفر دیگر هست که میفهمد من چه میگویم و از بالا و پایین حرفه من خبر دارد. و در انتها اینکه توسعه مخاطب برای ناشران علم تفاوت چندانی با سایر رسانه‌ها ندارد. مخاطبانتان را بشناسید، به طور دائم یاد بگیرید و با محتوای بی‌نظیر، جذاب و دقیق پیش بروید و مطمئن شوید که یک نسخه از این داستان را با کمتر از 280 کاراکتر آماده کنید. منابع بیشتر: خبرنامه‌های این حوزه، خبرنامه دانستنی‌ها مؤسسه انتشارات آمریکا، خبرنامه آزمایشگاه روزنامه‌نگاری نیمن، خبرنامه‌های دیگیدای، گروه‌ها و مؤسسات، گیدر، اجتماعی برای کسانی که در زمینه روزنامه‌نگاری، گیرا و حوزه‌های مرتبط فعالیت می‌کنند و از جمله امکاناتی مانند یک گروه در اسلوک، فضای گفتگویی در ویرچوال لایتینگ و مجموعه‌ای از مطالعات موردی و سایر منابع را در اختیار کاربران قرار می‌دهند. گروه فیسبوکی مدیران رسانه‌های اجتماعی گروهی است که از سوی سوشیال مدیا پرو مدیریت می شود که شرکتی برای آموزش آنلاین رسانه‌های اجتماعی است. اگرچه تمرکز این گروه بر روزنامه‌نگاری نیست. برای اینکه نبض روندها در رسانه‌های اجتماعی را در دست داشته باشید، گزینه مناسبی است. The Social Media Geek Out که توسط مشاوری به نام مت ناوارا مدیریت می شود. این گروه عمدتاً در بردارنده نوشته‌هایی درباره بروزرسانی محصولات و بسترهای رسانه‌های اجتماعی است. فهرست‌های توییتر: engagement @SciPops
فهرستی در توییتر که من آن را سامان دادم و شامل افرادی است که در بخش تعامل و موقعیت‌های مشابه فعالیت می‌کنند. بسیاری از آنها دیدگاه‌های خود را برای نوشتن این فصل با من به اشتراک گذاشتند. Science Writers on Twitter، فهرستی از روزنامه‌نگاران، نماینده‌های خبری و سایر ارتباطگران علم که توسط انجمن ملی نویسنده‌های علمی Science Writers مدیریت می‌شود. برخی از افراد برای دنبال کردن در توییتر: متناورا متناورا، مشاور رسانه‌های اجتماعی و بانی گروه فیسبوکی The Social Media Geek Out. تیلور لورنس تیلور لورنس، او را دنبال کنید تا ببینید بچه‌ها به چه کاری مشغولند. گریتچن مک کلاچ، زبانشناس اینترنت و نویسنده کتاب به خاطر اینترنت، او این موضوع را توضیح می‌دهد که مردم به چه روش‌هایی از زبان در اینترنت استفاده می‌کنند. امی وب، آینده‌نگر و نویسنده کتاب سیگنال ها سخن میگویند که شرکت ها از جمله رسانه ها را تشویق می‌کند تا نگاهی ژرف‌تر به آینده داشته باشند. تحقیقات PEW، آمریکایی ها چگونه اخبار و اطلاعات علمی خود را به دست می‌آورند، منتشر شده در سپتامبر 2017. این گزارش بیان می‌کند که 54% آمریکایی ها اخبار علمی را از طریق رسانه‌های عمومی دریافت می‌کنند، اما آنها این منابع را دقیق ارزیابی نمی‌کنند. منابعی که برای مخاطبان اعتبار بیشتری دارد شامل موزه‌ها، مستندها و مجلات علمی می‌شود. پاسخ دهندگان گزارش دادند که اعتماد اندکی به خبرهای علمی که در شبکه‌های اجتماعی می‌بینند دارند. The Science People See on Social Media، مارچ 2018، تحلیلی از صفحات مرتبط با علم در فیسبوک از جمله آنهایی که از سوی سازمانها مدیریت می‌شوند و در چندین کانال ارتباطی حضور دارند. عمدتاً رسانه‌ها و همینطور صفحات بومی فیسبوک مانند IFL Science. این تحلیل را با احتیاط مرور کنید چون داده‌های آن پیش از تغییرات بزرگ الگوریتمی در سال 2018 جمع‌آوری شده است. Seizing Up Twitter Users، آپریل 2019. چند نکته از این تحقیق: 80% توییت ها را تنها 10% افراد فعال در توییتر منتشر می کنند. کاربران فعال عمدتاً زنان و متمرکز بر سیاسی هستند. کاربران عموماً جوان دارای تحصیلات بیشتر و با احتمال بیشتری نسبت به جمعیت بالغ ایالات متحده مایل به دموکرات ها هستند. اطمینان از پذیرا بودن. چطور توییتر، سیاهان و سایر اجتماع‌های موجود در رسانه‌های اجتماعی با جریان اصلی اخبار تعامل دارند؟ گزارشی از بنیاد روزنامه‌نگاری نایت است که به تحلیل توییت‌های 3 اجتماع موجود در توییتر پرداخته است که آنها را با نام‌های توییتر سیاه‌پوستان، توییتر فمینیست‌ها و توییتر آمریکایی‌های آسیایی تبار طبقه‌بندی کرده است و از جمله دربردارنده مصاحبه‌هایی با روزنامه‌نگاران و فعالانی است که به این فضاها تعلق دارند. چندتایی از هشتگ‌های مورد اشاره در این گزارش با دنیای علوم، فناوری، مهندسی و ریاضیات تعلق دارد، مانند distractingly sexy و You look like an engineer. این گزارش به بررسی ملاحظات و نقدهایی پرداخته است که اعضای این گروه‌ها نسبت به رسانه‌ها مطرح کردند و مسیرهای جایگزینی را برای روزنامه‌نگاران پیشنهاد کرده تا به روشی بهتر نسبت به تعامل با این مخاطبان در این فضاهای آنلاین بپردازند. چگونه در تحریریه‌ها همپیمانی با دیگران باشیم. یکی از توصیه‌های خاصی که برای نقش تعامل با مخاطب نیز قابل استفاده است این که صفحه توییتر خود را بررسی کنید و ببینید چه افراد و اکانت‌هایی را دنبال و صدای آنها را تقویت می‌کنید. تعامل با مخاطبان واقعاً چطور با اخبار درگیر می‌شوند و توضیحاتی مربوط به سال 2019 و در این باره است که اصولاً درگیر کردن و تعامل با مخاطب به چه معنی است و درباره عدم قطعیت‌هایی که درباره سودآوری آن دارد صحبت کرده است. استدلال تجاری درباره منافع گوش دادن به مخاطب هنوز مبهم است، اما نتایج اولیه آن نویدبخش به شمار می روند. آیا تعامل با مخاطب واقعا باعث بهبود می شود؟ گزارش سال 2019 که توسط کریستیان اشمیت برای نیمن لوب گزارش شده است به بررسی تأثیر چندین آزمایش در تحریری ها می پردازد که نتیجه نهایی شفاف نبوده است. محدودیت های سنجه های وب. الان سال 2015 است و شما فکر می کنید تا الان باید متوجه شده باشیم که چطور باید ترافیک وب را اندازه‌گیری کرد. اگرچه دیگر سال 2015 نیست، اما این موضوع باعث نمی شود که این گزارش سمدین در رسانه 538 کمتر از قبل روشنگر باشد. چه مقدار از اینترنت جعلی است؟ معلوم شده که جواب واقعا خیلی بزرگ است. گزارشی از مکس رید در مجله نیویورک در سال 2018 که جمع‌بندی از انواع بات‌ها و ترافیک جعلی را ارائه کرده است. سلامت ذهن. مدیریت سلامت ذهن. وقتی در حال مدیریت رسانه‌های اجتماعی تحریری هستید
شامل مصاحبه‌هایی با مدیران رسانه‌های اجتماعی درباره این موضوع است که چگونه با وجود حفظ ارتباط با این رسانه‌ها سلامت ذهنی خود را حفظ کنند. این مطلب را چسی 2 جلد برای اخبار سلامت کیسر نوشته است. تماشا کنید. پشت پرده، مستندی از نتفلیکس درباره معتقدان به تخت بودن زمین. این مستند بینشی را درباره نحوه فکر کردن افرادی که به علوم تثبیت شده بی‌اعتماد هستند ارائه می‌دهد و همچنین درباره رابطه میان چنین تفکری درباره نظریات توطئه و نحوه شیوع آنها در جامعه و پخش شدن آنها. درباره نویسنده کتی فلیمن ادیتور و دبیر تعامل با مخاطب در مجله نوبل است. او در آنجا به مدیریت رسانه‌های اجتماعی، بازنشر و تحلیل محتوا اشتغال دارد. او در PLOS درباره انتشارات دانشگاهی آموخت و در ATTN به دنیای استارتاپ‌های رسانه‌ای وارد شد. او مایل است از دبیران تعامل و رسانه‌های اجتماعی که دیدگاه‌ها و توصیه‌های خود را با او به اشتراک گذاشتند تشکر کند. ارجاعات دفترچه ویراستاری علم، بنیاد روزنامه‌نگاری علم نایت، دانشگاه MIT. راوی محمد اقبالیان. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com 13. علم برای عموم، نوشته نیل وی پتل. مقدمه. معمولاً علم برای عموم یا پاپیولار ساینس را به معنی ارتباط علم با مخاطبان عمومی و غیر متخصص تعریف می کنند. این روزها این واژه با روزنامه‌نگاری روزانه در هم تنیده شده است که بخشی از آن به دلیل همه‌گیری کووید 19 است. ما در دوران گذار عجیبی هستیم که روزنامه‌نگاری علم در واقع تبدیل به روزنامه‌نگاری بدون هیچ پیشوند و پسوندی شده است. این را یاسمین تیاک، روزنامه‌نگار علم و ویراستار سابق وانزرو، در مدیوم میگوید. به دلیل همه‌گیری امروز همه مردم درباره علم میخوانند. این روزها اینکه داستانی درباره علم در مرکز صفحات رسانه‌های خبری و در کنار خبرهای سیاسی و بین‌الملل درج شود موضوع رایجی است. اندکی پس از آن که کرونا ویروس به خبری جهانی بدل شد، دیگر شنیدن این که فردی عادی اصطلاحی مانند شاخک‌های پروتئین را در گفتگوی روزمره استفاده کند غیر عادی نبود. اشتهای عموم برای اطلاعات درباره محافظت از خودشان و عزیزانشان از این بیماری کمتر شناخته شده و اشتیاق آنها به دانستن آنچه در پی این رویداد باید منتظر آن باشند به رشد این پوشش‌های علمی کمک کرد. در همین حال موضوعات دیگر علم، تغییرات اقلیم، هوش مصنوعی، جستجوی سیاره‌های فراخورشیدی هم شاهد رشد ویژه خود در میان علایق مردم و پوشش‌های خبری بودند. با این وجود و علی‌رغم اینکه داستان‌های علمی بیش از پیش در رسانه‌های عمومی منتشر می‌شوند، اغلب از اعضای جامعه می‌شنویم که احساسی دوگانه نسبت به علم دارند یا حتی نسبت به آن موضعی گریزان داشته یا آن را منکوب کننده می‌دانند. بر اساس گزارشی که مرکز مطالعات PEW در سال 2022 منتشر کرده است، از نوامبر سال 2020 تا دسامبر 2021 نسبت آمریکایی‌هایی که نسبت به دانشمندان به طور قابل قبولی اعتماد داشتند از 84% به 77% کاهش یافته است و اعتماد به روزنامه‌نگاران نیز با 5% کاهش به حدود 40% رسیده است. اعتماد مردم به دانشمندان و دانشمندان پزشکی در سال گذشته کاهش یافته است. درصد آمریکایی‌ها به مقدار نوشته شده به گروه‌های زیر اعتماد دارند که بر اساس منافع آنها عمل کنند. ریچل فلتمن، دبیر اجرایی پاپیولار ساینس، میگوید نوشتن درباره موضوعاتی مانند تغییرات اقلیم شبیه به این شده است که در کلیسا برای گروه کور کلیسا موعظه کنید. مثل این است که پیام شما تنها به گوش کسانی میرسد که از قبل نسبت به علم ایمان دارند و این پیام توانایی اینکه بتواند با دیگران ارتباط برقرار کند را از دست داده است. نیل فیرتز، مدیر تحریریه بخش دیجیتال در مجله مرور فناوری MIT، میگوید همیشه گروهی از خوانندگان مرکزی و دائمی علم وجود خواهند داشت که علاقه زیادی به توسعه‌ها و رویدادهای این حوزه دارند، اما برای دیگران چنین داستان‌هایی مانند این است که گویی از میانه یک بحث به آن وارد شده باشد. شما از اینکه قبلا چه چیزهایی گفته شده خبر ندارید
و واقعا نمیدانید چرا باید به این موضوع اهمیت بدهید. توصیه هایی که در این فصل به آنها اشاره شده است ممکن است به این موضوع کمک کند که خواننده شما احساس کند این داستان ها و این مباحث به او خوش آمد میگویند و از حضور او استقبال میکنند و این موضوع این فصل است. باید به یاد داشت که تلاش برای اینکه علم عمومی را به زبانی عمومی تر کرد ممکن است تأثیر معکوس داشته باشد. کشف یک سیاره فراخورشیدی ممکن است فراتر از ابعاد و جایگاه خود بزرگنمایی شود، همانطور که در این داستان منتشر شده در تایمز ایرلند در سال 2021 اتفاق افتاد. کشف فراخورشیدی میتواند در نهایت به این پرسش پاسخ دهد که آیا ما در جهان تنها هستیم؟ پیشرفت‌هایی که در فیزیک رخ می‌دهد، حتی مهمترین و بزرگترین آنها، الزاماً به معنی شکسته شدن فیزیک رایج نیست. برخلاف چیزی که ممکن است نوشته بیزینس اینسایدر باعث ایجاد چنین تصوری در ذهن شما شود. تعادلی میان این که داستانی را برای مخاطب گیراتر و قابل دسترسی تر کرد بدون اینکه آن را با احساسات افراطی بیفزاییم یا آنچه رخ داده را بزرگنمایی کنیم وجود دارد. در بقیه این فصل من به بررسی برخی از روش‌هایی می‌پردازم که نویسنده‌ها و بیراستداران می‌توانند با کمک آن مخاطبان علم برای امور را توسعه دهند، بدون اینکه به دام احساساتی کردن یا گزارش غیر دقیق آنچه رخ داده یا گمراه کردن خوانندگان بپردازند. علم روندی آرام و روشمند است و در عین حال مسیری برای عمق بخشیدن به درک ما و برانگیختن شگفتی و درگیر کردن ذهن مخاطبان. کارن کپلن، ویراستار علم و پزشکی، در لس آنجلس تایمز درباره مخاطبانش میگوید: من الزاماً آنها را به چشم خوانندگان علم نگاه نمی‌کنم، بلکه آنها را خواننده روزنامه در نظر می‌گیرم، همان خواننده‌ای که درباره سیاست یا ورزش می‌خواند. او میگوید داستانی که خوب نوشته شده باشد به توضیح این موضوع می‌پردازد که سوالی که مورد تحقیق قرار گرفته کدام است. چه چیزی باعث شده تا شخصی به بررسی این سوال بپردازد؟ فرضیه‌ها کدام‌ها بوده است و آنها چگونه به آزمودن این فرضیه‌ها پرداختند؟ اگر داستان خوب نوشته شده باشد، شما در واقع از این بهانه استفاده می‌کنید تا خواننده خود را اغوا کنید تا چیزی درباره روند و فرایند علمی بیاموزد. کپلن درست میگوید: ساخت داستانی درباره علم که با خواننده ارتباط برقرار کند و بر او اثر بگذارد با علم شروع می شود، اما قدم‌هایی وجود دارد که ویراستاران باید بردارند که فراتر از این است که اطمینان حاصل کنند داستان خوب نوشته و گزارش شده است. نوشتن برای مخاطبان وسیع‌تر و متنوع‌تر با این نکته آغاز می شود که اطمینان حاصل کنید که داستانگویانی دارید که چنین مخاطبانی را نمایندگی می‌کنند. این شاید به این معنی باشد که به دنبال فرصت‌هایی باشید که به ارجاعاتی اشاره کنید که برای مخاطب شما آشناست. برای مثال اشاراتی به فرهنگ عامه. شاید به معنی استفاده از منابعی باشد که پروژه‌ای را متناسب و مختص این مخاطب آماده کند. بیایید با تنوع در تحریریه شروع کنیم. موضوعی که ریچل فلتمن در پاپیولار ساینس بر آن تمرکز دارد. زمانی که او در سال 2016 به مجله پیوست، عمده مخاطبان آن را مردان و سفیدپوستان تشکیل می‌دادند. او میگوید اکنون و بعد از تغییراتی که در تحریریه انجام شده است، مخاطبان مجله از نظر جنسیتی به توازن رسیدند و این مجله توانسته است مخاطبان بالایی را در میان غیر سفیدپوستان به دست آورد. فلتمن میگوید وقتی ما درباره موضوعاتی می‌نویسیم که فکر می‌کنیم مهم یا جذاب هستند، به این معنی است که مخاطبان زن و اقلیت‌های ما هم با احتمال بیشتری آنها را می‌خوانند. ما داده‌های ارزشمندی درباره این موضوع داریم که وقتی شما تحریریه خود را متنوع می‌کنید، مخاطبانتان را نیز متنوع می‌کنید. موضوع به همین سادگی است که مغزهای بیشتری را درون تحریریه خود جمع کنید و افراد بیشتری که به موضوعات متفاوت اهمیت می‌دهند و تجربه‌های زیستی متنوعی دارند. آندریا کیساک در NPR روی همین موضوع کار می‌کند. او ویراستار ارشد علم آنجاست. او میگوید ما به نوعی رسیدن به مخاطبان جوانتر و متنوعتر را به عنوان هدف راهنما و ستاره راهنمای مسیر خود انتخاب کردیم. او و اعضای گروهش با استفاده از پروژه‌ها و برنامه‌های تازه‌تر و متناسب و خاص‌تر موفقیت‌هایی در تحقق این هدف داشتند. درست پیش از همه‌گیری بود که این شبکه پادکست تازه‌ای را به نام موج کوتاه شورت ویو آغاز کرد که هدف گذاریش برای مخاطبان بالغی بود که در دهه 20 زندگی خود بودند. مخاطبان آن به شکل قابل توجهی میان نسل هزاره افزایش یافت، نسلی که پادکست بخش جدا نشدنی از سبد رژیم رسانه‌ای آنهاست. داستان‌هایی که برای برنامه‌های اصلی رادیو تولید می‌شوند معمولاً مربوط به رویدادهایی هستند که دارای ارزش خبری هستند و طول عمر کمتری داشته و از ساختار سرراست‌تر برنامه‌سازی برای پخش پیروی می‌کنند. پادکست‌ها می‌توانند جزئی‌تر و با لحن محاوره‌ای ساخته شده و به بحث درباره موضوعاتی که به تصویر بزرگ علم و زوایای همیشه تازه موضوعات مربوط است بپردازند.
کیساک متوجه شد که داستانگویی علم در پادکست موضوع کوتاه میتواند به سمت و سوی موضوعات غریبتر و خاصتر برود. پادکست ها معمولاً گروهی از شنوندگان وفادار را برای خود ایجاد میکنند که با استفاده از رسانه‌های اجتماعی به بحث درباره محتوای آن پرداخته و با آن تعامل می‌ورزند. رفتن به ژرفای موضوعات خاص باعث تشویق چنین واکنش‌هایی در میان مخاطبان می‌شود. استفاده از فرم‌ها و شیوه‌های تازه داستانگویی همچنین رسیدن به مخاطبان را در این فضای اشباع شده رسانه‌ای ساده‌تر می‌کند. به گفته فرث از مجله مرور فناوری MIT، اگر سعی شما این است که با استفاده از موضوع علم برای عموم به مخاطبان وسیع‌تری دسترسی پیدا کنید، در این صورت باید این نکته را نیز در نظر داشته باشید که در واقع در حال رقابتی با همه رسانه‌هایی هستید که در پی جلب توجه مخاطب هستند. نه فقط پادکست‌ها، بلکه برنامه‌های بومی یوتیوب، نتفلیکس و امثال آن. او میگوید از نگاه توجه کسانی که قرار است به شما پول بدهند، این رسانه‌ها رقبای اصلی شما به شمار می‌روند. شما باید دلیل خوبی در اختیار مردم قرار بدهید که به جای همه گزینه‌هایی که در اختیار دارند 5 دقیقه از وقتشان را برای داستانی که شما نوشته اید یا توجه کردن به آنچه تولید کرده اید اختصاص دهند. شما نباید این پیش‌فرض را داشته باشید که به این دلیل که 6 ماه از عمرتان را صرف تحقیق درباره یک موضوع و یک داستان کرده اید، مردم در مقابل وقت خودشان را برای مطالعه آن داستان به شما بدهکار هستند. به گفته فرث، نقطه آغازی بر این روند برای نویسنده‌ها و ویراستاران این است که خودشان را در موقعیت آن مصرف کنندگان بگذارند و به این فکر کنند که به طور خاص چه موضوعی باعث می شود که آن مخاطب خریدار داستان شما شود. در این فصل توصیه‌هایی را در این زمینه مطرح می‌کنیم. روزنامه‌نگار علمی یاسمین تایاک معتقد است یکی از بهترین راه‌ها برای توسعه و افزایش مخاطبان پوشش دادن موضوعات داغ یا داستان‌هایی است که در حوزه فرهنگ مورد توجه قرار گرفته‌اند. او در وان زیرو و همینطور در نقش ویراستار علم در اینورس شاهد موفقیت استفاده از فرهنگ عامه به عنوان مجرا و بستری برای صحبت کردن درباره علم و تحقیقات فناوری بوده است. او میگوید من این را به شکل روشی برای فریفتن مردم برای اینکه چیزی درباره علم بیاموزند نگاه میکنم. شما باید علم را درون موضوع و بستری که مردم از پیش به آن علاقه دارند قرار دهید. این کار کمی مثل زمانی است که سگی در خانه دارید و باید دارویی به او بدهید و برای اینکه آن را بپذیرد آن را درون کره بادام زمینی پنهان میکنید. فکر میکنم این که داستان را درون بسته‌بندی به خواننده بدهیم که با آن آشناست، هراسی را که عمده مردم وقتی با داستانی درباره علم مواجه میشوند به همراه دارند کاهش میدهد. یکی از مثالهایی که او اشاره میکند داستانی است که در ژانویه 2016 برای اینورس درباره این موضوع منتشر شده که چهره متس میکلسون، هنرپیشه معروف، به نظر شیطانی میآید. او در آن زمان به عنوان شخصیت منفی اصلی در فیلم دکتر استرنج لاو معرفی شده بود و یکی از آخرین هنرپیشه‌های شخصیت‌های منفی بود که تایاک به کمک آنها سعی می‌کرد روانشناسی و عملکرد مغزی ما را که باعث می‌شود در بسیاری از موارد بر روی ظاهر قضاوت کنیم که چه کسی به نظر مهربان یا قابل اعتماد می‌آید یا چه کسی به نظر بداخلاق یا فریبکار است را آشکار کند. بیرت اشاره می‌کند که قلاب‌های جذب به داستان که از فرهنگ عامه منشأ می‌گیرند ممکن است به سرعت تاریخ مصرفشان تمام شود. برای مثال مقایسه کردن فناوری‌های تازه با سریال اولیه پیشدادان فضا شاید دیگر خریداری نداشته باشد. سرخطها. نیل فرید از مرور فناوری MIT میگوید تیترها و سرخطها مهمترین چیزی است که شما می‌نویسید. ممکن است ماه‌ها و ماه‌ها وقت صرف کار روی داستانی واقعا عمیق کنید، اما اگر سرخط شما کسل کننده باشد کسی آن را نخواهد خواند و شما وقت خود را تلف کرده اید. نوشتن سرخط و تیتر مناسب گاهی حسی شبیه به کارهایی را دارد که متخصصان بازاریابی یا فروشنده‌ها انجام می‌دهند. اگر این تصور شما سعی کنید با آن کنار بیایید و آن را کنار بگذارید. روزنامه‌نگاران باید این کار را بپذیرند و یاد بگیرند که چطور باید بهتر آن را انجام دهند. فیرت میگوید به این روش است که شما مردم را به خواندن و دیدن کار فوق‌العاده‌ای که انجام داده‌اید دعوت می‌کنید. باید کارتان را به خوبی و درستی بفروشید. ریچل فلتمن از پاپیولار ساینس موافق این موضوع است که دبیران و ویراستاران نباید نگران این باشند که ممکن است تیتر و سرخطی شبیه به تیترهای اغوا کننده برای جذب کلیک تعبیر شود. او میگوید تنها زمانی یک تیتر میتواند فریب کلیک باشد که قول به وعده چیز را بدهد که در اون داستان وجود ندارد. اینکه چیزی مفرح و کمی طنزآمیز باشد و باعث شود شخص روی آن کلیک کند هیچ ایرادی ندارد. این یک تیتر خوب است. مانند عمده موضوعات دیگر در دنیای روزنامه‌نگاری هیچ رویکرد منحصر به فرد درستی نیز برای نوشتن سرخط و تیتر وجود ندارد، اما اینها چند توصیه عمومی در این زمینه است.
تیتر خود را مختصر و مفید بنویسید. اختصار هواخواه دارد و میفروشد. این کار بعضی وقتها در مورد موضوع علم کمی پیچیده‌تر از موضوعات دیگر است. اغلب اوقات شما با موضوعات و مفاهیم پیچیده‌تری سر و کار دارید که ممکن است نیازمند توضیحات یا چارچوب بیشتری باشند. اگر نتوانستید درباره یک متن مختصر فکر شما را جمع‌بندی کرده و بفروشد به نتیجه برسید، شاید لازم باشد که درباره جهتگیری کلیت تیتر خود دوباره فکر کنید. فکر نکنید که لازم است کل داستان را خلاصه کنید. یک سرخط و تیتر باید مخاطب شما را تشویق به خواندن داستان کند، اما نباید همه چیز را لو بدهد. به تیتر یک داستان به شکل تریلر یک فیلم سینمایی نگاه کنید. اینکه باید چیزی را نشان دهد که مخاطب را ترغیب و تشویق کند که برای دیدن داستان کامل بلیطی را بخرد. جزئیات جذاب را پیدا کنید. الزامی ندارد که یک سرخط داستان را بر مبنای قوه محرکه اصلی داستان به مخاطب عرضه کند. بعضی وقتها میتواند درباره جزئیاتی فریبنده درون داستان باشد. کارن کپلن از لس آنجلس تایمز به یکی از داستان‌هایی که اخیراً درباره کشف فسیلی 330 میلیون ساله در ایالت مونتانا اشاره می‌کند. هدلاین این داستان این بود: دانشمندان جد هشت‌پاها را پیدا کردند که قدیمی‌تر از دایناسورهاست و او را به نام رئیس جمهور بایدن اسمگذاری کردند. استفاده از قلاب به نام بایدن بخش کوچکی از داستان اصلی است، اما به قدری جالب توجه است که با دیدن آن ممکن است خوانندگان عادی هم شروع به خواندن متن کنند. از عبارت دانشمندان میگویند اجتناب کنید، چون این تیترهایی به شدت تکراری هستند. از آن بدتر ساختاری مانند علم میگوید است. دانشمندان یک ساختار یک دست و همگن نیستند و علم هم یک نهاد یکتا نیست. یاسمین تایاک اشاره می‌کند که زمانی که روی یک ویدیو در اینورس کار کرده که عنوانش را چنین انتخاب کرده بود: به گفته علم چطور آلت تناسلی بزرگتر منجر به انقراض می شود. او اکنون فکر می کند تیتر قدرتمندتری برای این داستان می توانست چنین باشد: آلت تناسلی بزرگ می تواند باعث انقراض شود. تقابل‌ها باعث جلب توجه می شود. تقابل‌ها و تضادها یکی از منابع به وجود آوردن روایتی نمایشی و درام شده و یکی از عوامل فروز خود داستان هستند. میکائیل روستان، یکی از دبیران علم، در روزنامه نیویورک تایمز پیشنهاد می‌کند که موضوع تضاد را درون تیتر مطرح کنید. او به عنوان مثالی از یک تیتر سرراست و در این حال شوخ‌طبعانه به داستانی اشاره می‌کند که در سال 2018 و با این عنوان منتشر شد: چرا دانشمندان بر سر لذت می‌جنگند؟ او میگوید این واقعیت که محققان بر سر ماهیت مفهوم لذت در جدال هستند موضوع و فکر جالب و سرگرم کننده‌ای بود. تاکید بر شوخی در اطراف این داستان‌ها می‌تواند راه ارزشمندی برای جذب افراد باشد و آنها را به این مسیر بیاندازد که درباره موضوعی که ممکن است برایشان اهمیت داشته باشند فکر کنند. شوخی خریدار دارد. بدترین کاری که یک داستان علم برای عموم می‌تواند انجام دهد این است که کاری کند که مخاطب او احساس کند دوباره به کلاس درس بازگشته است. شوخی و طنز زمانی که با موضوع سازگاری داشته و مناسب باشد می‌تواند راه ساده‌ای برای به حداقل رساندن احساس منکوب شدگی در برابر داستان و خوشایند کردن حال و هوا باشد، مانند این تیتر استادانه که اخیراً در نیویورک تایمز منتشر شده است. وقتی یک مارماهی از سطح شیبدار بالا میره که یک تکه هشت‌پا را از انبولک بقاپه و بخوره، اسمش مارماهی رنگیه. به گفته روستان، یکی از موضوعاتی که روزنامه‌نگار علم برای عموم را لذت بخش می‌کند این توانایی است که داستان‌ها را با احساسی از شگفتی در هم آمیخت. او میگوید یک موضوعی که همیشه درباره تیترها بهش فکر می‌کنم این است که چطور می‌توانی به طریقی حسی از شگفتی را در خواننده برانگیزی که بخواهد بیشتر درباره آن موضوع بداند. اینها موقعیت‌ها و فرصت‌هایی هستند که می‌توان از واژه‌هایی مانند راز یا معما استفاده کرد تا به مخاطب این پیام را برسانید که موضوعی غیرمنتظره در انتظار آنهاست. فیرت همینطور پیشنهاد می‌کند که به تیترهای خود در چشمانداز پست‌های رسانه‌های اجتماعی نیز فکر کنید. آیا برای به اشتراک گذاشتن این داستان توییت خاصی در ذهن دارید؟ شاید یک روایت یا بازنویسی دیگری از آن بتواند خودش نقش تیتر را بر عهده بگیرد. او میگوید اغلب اوقات ما تیترهای پیچیده‌ای را می‌نویسیم و سپس آن را با متن یا تیتری ساده و عمومی توییت می‌کنیم و واقعاً ممکن شما بتوانید این دو را با هم ترکیب کنید. تعداد بیشماری مثال از این موضوع را می‌توانید در دیلی 20 مشاهده کنید. این صفحات خورشیدی می‌توانند مصیبت‌های الکتریسته شبانگاهی را حل کنند. ما بالاخره می‌توانیم با استفاده از فراسوت به باکتری‌ها دستور حمله به تومورها را بدهیم و نمونه‌های دیگر. شاید اینطور به نظر برسد که ادیتورها بیش از اندازه به چنین کلماتی اتکا می‌کنند، اما این موارد بهتر از این است که وعده غیرواقعی به خواننده بدهید. چند سال پیش و زمانی که به شکل آزاد و فریلنس کار می‌کردم داستانی را برای اسلیت نوشته و این تیتر را برای آن نوشتم.
رفع محدودیت بر تجارت یادگاری‌های عاج فیل‌ها شاید بتواند به نجات فیل‌ها کمک کند. نکته داستان این بود که موضع‌گیری دولت ترامپ مبنی بر رفع محدودیت‌ها بر چنین وارداتی همراه با نادیده گرفتن علم حفاظت از گونه‌ها و ظرافت مربوط به این موضوع بوده است. با وجود این، استفاده از شاید کمک کند غالب بندی ضعیفی برای این داستان بود و چیزی نبود که بقیه این داستان سعی در بیان و حمایت از آن داشت. استفاده از واژه ممکن است یا میتواند انتخاب بهتری برای این تیتر بود. من هنوز هم از انتخاب آن تیتر پشیمانم. تیتری که باعث برانگیخته شدن واکنش‌های منفی میان بسیاری از تلاشگران حفاظت از محیط زیست شد. البته که سایر راهنماهای استانداردی که برای نوشتن تیتر مطرح شده است در مورد داستان‌های علمی نیز صادق است. توصیه تایاگ این است که زمانی که امکانش را دارید تیترها را به صورت فاعلی و با استفاده از افعال قدرتمند بنویسید. او میگوید نوشتن یک تیتر حوصله سربر در داستان‌های علمی کار ساده است و کافی است بنویسید فلان تحقیقات چنین میگویند. به جای این میتوانید از کلماتی استفاده کنید که نشان دهنده تلاشی باشد که برای رسیدن به آن نتایج صورت گرفته است. کلماتی مانند کشف، آشکارسازی، شناسایی، کاوش و امثال آن. برداشت‌های کلیدی: 1. بر واقعیت‌ها بیش از افسانه‌ها تاکید کنید. 2. زمانی که اطلاعات اشتباه را تصحیح می‌کنید، توضیح جایگزین را ارائه دهید. 3. مردم را با هشدار نسبت به خطر گمراه شدن در برابر اطلاعات اشتباه ایمن کنید. 4. با مخاطب خود همدلی کنید. 5. منابع و صداهایی را انتخاب کنید که در میان مخاطبان شما اعتبار دارند. 6. از استفاده از لحنی فرادست و تعلیمی و گفتن این که مردم باید چه کار کنند خودداری کنید. 7. مراقب ساده سازی بیش از اندازه باشید. 8. چیزهایی را که نمیدانیم توضیح دهید. 9. تیترهای مسئولانه‌ای بنویسید. همچنین تیترها زمانی که به روشی نوشته شوند که مردم در جهان واقعی صحبت می‌کنند اثرگذاری بیشتری دارند. فیرت به دبیران توصیه می‌کند که از حملات وابسته به ساختارهای ناهنجار دوری کنند. برخی اوقات استفاده از 2 نقطه می‌تواند به حفظ اختصار کمک کند، اما اگر محدودیت فضا ندارید بهتر است از این روش برای معرفی موضوع خودداری کنید. نظرتان درباره استفاده از ساختار سوالی برای تیترها چیست؟ احتمالاً می‌دانید که این موضوعی مناقشه برانگیز و دارای قطب‌بندی است. برخی از دبیران با آن مشکلی ندارند، برخی دیگر آن را به چشم طعمه کلیک یا کلیک بیس می‌بینند و از آن حذر می‌کنند. فیرت استدلال می‌کند که برخی اوقات این سبک می‌تواند مناسب باشد اگر سوال در واقع خود داستان باشد. فکر می‌کنم در داستانی که در سال 2016 برای اینورس درباره جستجوی هوشمندان فرازمینی نوشتم، استفاده خوبی از این سبک انجام دادم. تیتر آن داستان این بود: چه می شود اگر دلیل اینکه بیگانگان فضایی را پیدا نکرده ایم این باشد که آنها منقرض شدند؟ این سوال در واقع تمرکز اصلی تحقیقاتی بود که مورد بررسی قرار گرفته بود. استفاده از شکاف کنجکاوی نقطه اتکا دائمی در روزنامه‌نگاری دیجیتال است، اما فیرت میگوید استفاده بیش از اندازه از این ابزار باعث می شود مردم نسبت به آن غیر حساس شوند. یادم میآید که این موضوع را در مورد داستانی که در سال 2015 و زمانی که یک پروژه گزارشگری را دنبال می‌کردم برای مجله وایرد نوشتم تجربه کردم. داستان درباره عصب واگ بود، موضوعی که در بین گزارشگران علم و سلامت به دلیل توان بالقوه‌ای که برای ارتقاء سلامت انسان دارد معروف است. تیتر من این بود: از اضافه وزن تا تشنج، یک عصب شاید ما را به درمان‌های بسیاری راهنمون کند. به نظر فریبنده می‌آید، نه؟ و با وجودی که داستان هیچ موضوعی را به اشتباه و غیر دقیق گزارش نکرده بود، تأکیدش بر این بود که تا چه اندازه ما درباره این موضوع اطلاعات کمی داریم و در مواجهه با آن باید محتاط باشیم. در واقع داستان به طور موثری در هر پاراگراف ادعای تیتر را زیر سوال می‌برد و نقض می‌کرد. با نگاه به گذشته به نظرم می‌رسد که برای این داستان باید از تیتر دیگری استفاده می‌کردم. تیتری که در آن این فرض را مطرح نمی‌کرد که این عصب چنین چشم‌انداز امیدوار کننده‌ای را در خود دارد، یا اینکه باید داستان را در قاب کاملا متفاوتی می‌نوشتم. فریدمن اصل راهنمای دیگری را در این زمینه پیشنهاد می‌کند. توصیه اصلی که من به افراد می‌کنم این است: پذیرای تجربه و امتحان کردن هر ساختاری باشید و هیچ وقت از یک ساختار بیش از اندازه و مکرر استفاده نکنید. ابزارهای ادبی: بدون استفاده از ابزارها و صنایع ادبی که باعث روح بخشیدن و زنده شدن متن‌ها می‌شوند، بسیاری از نوشته‌ها به شکل ناخوشایندی دلگیر و افسرده کننده از کار در می‌آیند. به طور خاص در مورد نوشته‌های علم برای عموم استفاده از قیاس، استعاره، تمثیل و تصویرسازی‌ها می‌توانند نقش مهمی در قابل درک کردن و ایجاد ارتباط با مفاهیم پیچیده و غیر شفاف بازی کند. اینکه یک ویروس را نیروی مهاجم بنامیم به ما کمک می‌کند تا درک کنیم که این قطعه از ماده ژنی که درون پوستینی پروتئینی پیچیده شده تهدیدآمیز است.
گفتن این که یک ابرنواختر 10 میلیارد برابر درخشانتر از خورشید است، حداقل کمکی به توضیح جسمی می‌کند که به شکل غیرقابل تصوری درخشان است. ما باید از هر چیزی که به جذاب شدن داستانی در علم برای عموم، برای مخاطب کمک می‌کند استقبال کنیم، از جمله استفاده از صنایع ادبی. اما کاری که نباید انجام داد استفاده بیش از اندازه از استعاره‌ها و قیاس‌ها و امثال آن است. این را آندریا کیساک از NPR میگوید: یک قیاس باید به طور مستقیم به توضیح موضوعی به مخاطب کمک کند، نه اینکه لایه‌ای دیگری را به داستان اضافه کند که برای درک داستان لازم باشد آن را پس بزنید. پرسیدن این که آیا یک استعاره خاص یا قیاس مشخص واقعا به توضیح کمک می‌کند یا باعث طول و تفصیل توضیحات می‌شود اهمیت بالایی دارد. اغلب اوقات صوت می‌تواند نقش معادلی صوتی برای صنایع ادبی را بازی کند. اصوات یا حتی موسیقی ممکن است به تصویر کردن مفهومی علمی یا فنی کمک کنند. کیساک به قطعه‌ای در شورت ویو اشاره می‌کند که در سال 2019 درباره هوش مصنوعی، هومز نامطلوب و آزمایشی آماده شده بود که هدفش کمک به آموزش ما در دفاع در مقابل حملات سایبری بود. این برنامه در بردارنده قطعات موسیقی ظریفی بود، مواردی که به طور متوسط افراد برای تشخیص آن با دشواری زیادی روبرو می‌شوند. اما هومز هیچ مشکلی در تشخیص آنها نداشت. سیستم‌های هومز تقریباً هیچ ربطی به صوت ندارند، اما یک مثال 45 ثانیه‌ای موسیقیایی این نکته را به خوبی نشان می‌داد که چطور هومز می‌تواند درون یک ساختار نرم افزاری مواردی را تشخیص دهد که برای یک انسان واضح و آشکار نیست. نیال فیرت از مجله مرور فناوری MIT اخیراً داستانی را ویرایش کرده است که به نظر او استفاده درخشانی از قیاس در آن صورت گرفته است. اداره ساختار سلامت شبیه به شعبده‌بازی با زنبورهاست که میلیون‌ها قطعه در حال حرکت در ساختار وجود دارد، از درمانگاه‌های سیار تا بسته‌های آزمایشی. همه باید در زمان درست در جای درست قرار داشته باشند. چون این کاری در کشورهایی که منابع محدودتری دارند یا با پدیده شیوع محلی مواجهند دشوارتر هم می‌شود. این بخش کارایی خوبی دارد، به این دلیل که نه تنها تصویر بصری خیره کننده ای را برای جذب مخاطب ارائه می‌کند، اینکه شما زنبورها را مانند میله‌هایی در نظر بگیرید که شعبده‌بازها همزمان باید بالا انداخته و بگیرند که همزمان آشوبناکی کاری که باید انجام شود را نیز به تصویر می‌کشد. یاسمین تایاک در دوره‌ای که در وانزرو بود به هدایت پوشش تحقیقات ژنتیک کمک می‌کرد. به گفته او یکی از استعاره‌های محبوب برای توصیف کریسپر قیچی مولکولی بود. خوانندگان می‌توانند این مفهوم را درک کنند که کریسپر ابزاری است که می‌تواند مکان‌هایی درون مولکول DNA را ببرد تا دانشمندان بتوانند قطعات ژنی دیگری را در میان آن جا دهند. با این وجود اغلب دبیران و ویراستاران در مورد تکیه بر صنایع ادبی به عنوان ابزاری برای حمایت از داستان محتاط هستند. علم قرار است توضیح بدهد که یک چیزی چیست، نه اینکه شبیه چیست. این را تایاک میگوید. شما با این خطر مواجه هستید که داستان و نوشته خود را خیلی ادبی و هنری بنویسید که ممکن است برای بسیاری از خواننده‌ها جذاب باشد، اما ممکن است به طور ناخواسته موضوع را منحرف کند. برای مثال مطالعه موردی را که در بخش کناری اشاره شده است ببینید. فیرت به طور خاص نگران قیاس‌ها و استعاره‌هایی است که دارای دامنه جهانی نیستند. همه خواننده‌های شما در اطراف جهان وقتی برای مثال می‌نویسید که گروهی از مهندسان توانستند در آزمایشی هومران انجام دهند، متوجه منظور شما نمی‌شوند. یا مثلا وقتی می‌نویسید نمایش رنگین شفق‌های قطبی درخشانتر از آسمان روز 4 جولای بود، برای همه قابل درک نیست. حتی اگر مخاطب شما آمریکایی است، به یاد داشته باشید که داستان‌های علم قرار است که از مرزها و فرهنگ‌ها گذر کند. شما می‌توانید با فکر کردن به مخاطبی بین‌المللی ضریب نفوذ داستانتان را افزایش دهید. میکائیل روستان از نیویورک تایمز همچنین به روزنامه‌نگاران علم توصیه می‌کند از انسان‌پنداری اشیا خودداری کنند. یکی از داستان‌هایی که او ویرایش کرده بود درباره یک میمون ماکاک 9 ساله ژاپنی به نام ملکه میمون‌ها بود که در ابتدا مملو از استعاره‌های رایجی درباره عشق بود. روستان با آن مخالفت کرد و درباره مخالفتش می‌گوید اینها میمون هستند. ما هیچ تصوری از اینکه وضعیت احساسات آنها چگونه است و اینکه تا چه حد این احساسات با ادراک ما از ارتباطات انسانی تشابه دارد نداریم. مطالعه موردی: پیشترها زمین شبیه دونالد ترامپ بود. در فوریه 2017 من ویراستاریار اینورس بودم. دونالد ترامپ به تازگی به ریاست جمهوری انتخاب شده بود و حتی نویسنده‌های داستان‌های علم برای عموم هم در رقابت و شتاب برای این بودند که به نوعی دونالد ترامپ را به نوعی وارد داستان‌های خود کنند. یک بار من داستانی را سفارش دادم درباره تحقیقی که این فرض را مطرح می‌کرد که حدود 2.5 میلیارد سال پیش تابشی مه‌آلود و نارنجی رنگ در اطراف خود داشته است.
با توجه به اینکه در آن بازه زمانی هیچ چیزی به اندازه ربط دادن موضوعات به رنگ نارنجی منتسب به رئیس جمهور پیشین محبوبیت نداشت، من یک تیتر موقت برای داستان انتخاب کردم. پیشترها زمین شبیه دونالد ترامپ بوده است. نویسنده هم استقبال کرد و حتی چند ارجاع فصیح در داستان نسبت به ترامپ اضافه کرد. ناسا تصویری مفهومی و هنری از سیاره ما در خبرنامه خود استفاده کرده بود و ما تصمیم گرفتیم که اگر با فتوشاپ موهای ترامپ را روی سیاره سوار کنیم و صورتی برای آن رسم کنیم جالب و خنده‌دار خواهد بود و بعد دکمه انتشار را زدیم. من بلافاصله پشیمان شدم. قیاس ترامپ به هیچ کس کمکی برای درک تحقیق نمی‌کرد. ما تصویری داشتیم که به خواننده خود نشان دهیم زمین چگونه بوده است و این موضوع کمکی به خواننده برای فهم راحت‌تر داستان نمی‌کرد. در واقعیت شاید حتی اثری معکوس می‌داشت و با وجودی که بعضی مخاطب ما ممکن بود از دیدن اینکه رئیس جمهور مورد حذف قرار گرفته است لذت ببرند، اما به احتمال زیاد این کار باعث رانده شدن بخش دیگری از مخاطبان میشد که صرفاً به آموختن چیزهایی در زمینه موضوع عجیب در علوم سیاره‌ای علاقمند بودند. علم ممکن است سیاسی باشد و درگیر شدن در آن سیاست‌ها وقتی موضوعیت وجود داشته باشد مهم است، اما هیچ دلیل خوبی وجود ندارد که بعد سیاسی غیر ضروری را به داستان اضافه کنیم. استفاده از صنایع ادبی نقش مهمتری در داستان‌های صوتی بازی می‌کنند. به گفته کیساک از NPR در رادیو و پادکست‌های صوتی شما نمی‌توانید چیزی را ببینید. به همین دلیل هم برای مثال گفتن این که صاحبان خورشیدی که ناسا استفاده می‌کند به اندازه یک اتوبوس مدرسه است کمک می‌کند. داستان‌های صوتی تلاش و تمرینی برای این است که تا حد امکان کلامی توصیفی داشته باشید. در همین حال فلتمن هشدار می‌دهد که مهاری برای این روند داشته باشید. برخورد من با استعاره و ساختارهای ادبی دیگر در متن همان برخوردی است که با استفاده از طنز در پیش‌نویس دارم. اگر آنجا هست و کار می‌کند خیلی هم خوب است، اما اینکه به زور آن را به متن وارد کنید بدتر از این است که متن فاقد آن باشد. او استدلال می‌کند اگر داستان شما بدون استفاده از استعاره برای مخاطب قابل درک نیست، در این صورت مخاطب اصلا نمی‌تواند آن را درک کند و این مسئله دیگری است. همه ویراستاران با این موضوع موافق نیستند. من مطمئن نیستم که من با این استدلال موافق باشم، اما نکته مورد اشاره او درباره تکیه بیش از اندازه به افراطی بر صنایع ادبی را درک می‌کنم که ممکن است نشانه این باشد که شما از توضیح علم مورد نظر عاجز مانده اید. این صنایع باید ابزارهایی برای توضیح بهتر علم باشند، نه اینکه جایگزین توضیح برای مخاطبان عام شوند. این موضوعی است که کارن کپلن از لس آنجلس تایمز در بخش بعدی در رابطه با اصطلاحات و واژه‌های تخصصی نیز بر آن تاکید می‌کند. اصطلاحات، خاصه‌نویسی‌ها و سایر مشکلات زبانی. هر روزنامه‌نگار علمی می‌داند که اصطلاحات تخصصی مورد تکفیر روزنامه‌نگاری خوب است. از آنها استفاده نکنید. نیل فرید از مجله مرور فناوری MIT میگوید هر باری که شما اصطلاحی تخصصی در متن خود دارید، این اصطلاح مانند عامل استکاک یا مانعی در مقابل خواننده عمل می‌کند. هر کدام از این موارد باعث می‌شود تا مخاطب به این فکر بیفتد که این متن مناسب من نیست. در عمل اما وقتی گزارشگران هر روز با منابع خود و دانشمندان صحبت می‌کنند و به موضوعی که به آن می‌پردازند تسلط پیدا می‌کنند، کم کم این زبان تخصصی مورد استفاده دانشمندان را نیز جذب می‌کنند. برخی از واژه‌های تخصصی دیگر به نظرشان چندان غیرعادی نمی‌آید و آنها را به شکل واژه‌های روزمره عادی می‌بینند. همین داستان درباره خلاصه‌نویسی‌ها هم صادق است که با هدف خلاصه سازی مفهوم یا فرایندی با کمک چند کلمه صورت می‌گیرند. اگر به مدت کافی خودتان را در میان این واژگان غوطه‌ور کنید، می‌بینید که ممکن است آنها راه خود را به درون نوشته‌های شما باز کنند. میکائیل روستان، یکی از ویراستاران نیویورک تایمز، میگوید شما به فردی تبدیل میشوید که مفاهیم زیادی را درباره موضوع یاد گرفته اید و همینطور آموخته اید که چطور درباره این موضوعات با دانشمندان گفتگو کنید. برای مثال شما از دانشمندی سوالی مثل این را میپرسید که خب تو چطور این ژن‌ها را ناک اوت کردی؟ اما این واقعاً به چه معنی است؟ ناک اوت کردن یک ژن فرایند پیچیده‌ای است که نیازمند طی کردن مراحل دشواری است. به گفته روستان چیزی که شما در واقع می‌خواهید بیان کنید این مفهوم از کار انداختن یک ژن بدون اینکه عملکرد سلول یا تولید مثل آن را با اختلال مواجه کنید. کارن کپلن از لس آنجلس تایمز میگوید بیشترین زمانی که ممکن است اصطلاحات راه خود را به درون متن باز کنند زمانی است که نویسنده یا ویراستار به خوبی با موضوع آشنا نباشند. در این شرایط آنها به جای اینکه بر کلام خودشان تکیه داشته باشند، بر نقل قول مستقیم و کلمات استفاده شده توسط منابعشان اتکا می‌کنند. بهترین نوشدارو برای مقابله با اصطلاحات این است که گزارشگر به قدری بر موضوع احاطه و تسلط داشته باشد که بتواند آن را به زبان خودش بنویسد. یکی از مثال‌های خوب در این مورد
مقاله دنیس اوربی در نیویورک تایمز است که به پوشش موضوعات کیهانشناسی و اخترفیزیک می‌پردازد. او در ماه می سال 2022 درباره عکس تازه‌ای از سیاه‌چاله ابرپرجمقوس A که دومین مورد از چنین جسمی بود که ستاره‌شناسان به طور مستقیم از آن تصویربرداری کرده بودند، تنها در بردارنده یک اصطلاح تخصصی اختروش بود که او به خوبی و دقیق آن را به شکل فوران‌های عظیمی از انرژی که میتوان آن را از اقصی نقاط عالم مشاهده کرد توصیف کرده بود. غیر از این مورد او از زبانی قابل فهم و پررنگ و لعاب برای توضیح کشف و روشی که اتفاق افتاده است استفاده کرده بود. همینطور هم در نقل قولها باید از میانبرهای توصیفی پرهیز کرد. تنها زمانی باید از این موارد استفاده کرد که برای تقویت و پشتیبانی از موضوعی که پیشتر توضیح داده شده به کار میآیند. کار یاسمین اسبرگ اغلو در توضیح دهنده پروژه‌های انقراض زدایی در مجله کوانتا یکی از مثالهای خوب است. او از استفاده از نقل قولهای مستقیم و صداهای مستقیم دوری می‌کند تا بتواند منظور دانشمندان را در قاب درست قرار دهد و با استفاده از واژگان خود به توضیح این موضوع بپردازد که فرایند احیاء موجودات منقرض شده قرار است چگونه کار کند. به گفته کیسک از NPR در داستان‌های صوتی هم پرهیز از اصطلاحات تخصصی ضروری است. شما می‌خواهید داستانتان شبیه یک مکالمه روزمره باشد و می‌خواهیم از آن چیزی که حس این که کسی با صدای خدا حرف می‌زند دوری کنیم. در بخشی از برنامه شورت ویو که در سال 2019 و درباره هوش مصنوعی نامطلوب منتشر شد، میزبان‌های پادکست چند دقیقه نخست برنامه خود را به توصیف فناوری پرداختند و پس از آن بود که میهمانان برنامه به بحث بر سر تأثیراتی پرداختند که این ساختارها می‌توانند بر امنیت مجازی داشته باشند. واژگان روی اعصاب در علم عمومی. نیل فیرت، مدیر تحریریه بخش دیجیتال مجله مرور فناوری MIT، استفاده از واژه استارت آپ وقتی منظورتان شرکت است یا گفتن اشخاص به جای مردم. فیرت درباره استفاده از مترادف‌های بی‌دلیل یا هر چیزی که زیادی با واژگان تجاری نزدیک است هشدار می‌دهد. میکائیل روستان، ویراستار علم نیویورک تایمز، ناک اوت کردن ژن‌ها یا فعال کردن ژن‌ها یا بیان یک ژن، اینها روندهای پیچیده‌ای هستند و او میگوید که گاهی باید با گزارشگران سر و کله بزند تا آنها بتوانند منظور خود از این واژه‌ها را با شفافیت بیان کنند. برای مثال درباره بیان ژن من از گزارشگران می‌خواهم تا توضیح دهند که این مسئله، یعنی کپی کردن DNA بر روی RNA و اینکه به جای اتکا به یک عبارت به ظاهر ساده که فرایندی پیچیده را پنهان می‌کند واقعاً توضیح بدهند که چه معنی دارد. کتی پالمر، گزارشگر سلامت و فناوری در استیت، استفاده از القاب برای منابع علمی. معمولا یک خواننده نیازی ندارد که بداند آیا منبع ما در فلان دپارتمانی که اسمش 4 کلمه است استادیار یا دانشیار است یا صاحب فلان کرسی وقفی. به جای این کار من در کنار اشاره به مؤسسه اصلی که آنها با آن ارتباط دارند سعی می‌کنم آنها را با تخصص علمی که بیشترین ارتباط را با تخصصی که در داستان ارائه می‌کنند معرفی کنم. مثلا متخصص ژن‌شناسی بالینی، اخترفیزیکدان، مهندسی شیمی و غیره. یاسمین تایاگ، ویراستار سابق علم 10، استفاده از عبارت‌های مانند فلان چیز به گفته علم یا اینکه علم بهمان چیز را میگوید در تیتر. همانطور که در بخش مربوط به تیترها اشاره شد، تایاگ فکر می‌کند استفاده از چنین واژگانی باعث می‌شود که مردم فکر کنند علم ساختاری همگن و یکپارچه است. سارا لوین فریزر، ویراستار خبر ساینتیفیک آمریکن، کرونا ویروس جدید. فریزر ترجیح می‌دهد به جای این واژه از عباراتی مانند ویروس عامل کووید، سارس یا حتی کرونا ویروس استفاده شود. او همچنین موضوع مورد اشاره روستان درباره واژه بیان ژن را مورد تاکید قرار می‌دهد و او همچنین معتقد است واژه‌ای مانند بی‌سابقه ممکن است به طور گسترده‌ای مورد استفاده زیاد از حد قرار بگیرد. اگر واژه خاصی در علم برای توصیف موضوع ویژه‌ای فراتر از معادل محاوره‌ای این که این موضوع غیر عادی یا باحال است وجود داشته باشد، آن وقت آن واژه را باید اصطلاح به حساب آورد و به طور شفاف‌تری بیان کرد. نکته مهم دیگر این است که اصطلاحات در طول زمان تغییر می‌کنند. فلتمن به یاد می‌آورد که 10 سال پیش ویراستاران از نویسنده‌ها می‌خواستند که واژه‌ای مانند DNA را زمانی که در داستان به کار می‌رود تعریف کنند که این روزها کاملاً از رده خارج و غیر عادی است. امروز نیاز اندکی به توضیح اینکه واکسن چیست یا چطور یک عفونت ویروسی کار می‌کند وجود دارد. تحریری‌ها باید در این باره بحث کنند که بر اساس برداشتشان از نیازهای مخاطبانشان چه واژه‌هایی را باید اصطلاح تخصصی در نظر گرفته و کدام‌ها را لازم نیست توضیح دهند. البته که داستان‌های علم برای عموم هنوز هم می‌توانند تلاش کنند تا مخاطبانی را که دانششان در یک زمینه به روز نیست همراه خود سازند. در رسانه‌های دیجیتال نوشته‌ها و پست‌های توضیحی می‌تواند برای آموزشی سریع مورد استفاده قرار بگیرد. در نشریات چاپی ستون‌های کناری می‌تواند به خواننده‌ها کمک کند تا بدون این نشریه را زمین بگذارند خود را به روز کنند.
البته زمانی که اصطلاحات با دقت و احتیاط استفاده شوند می توانند ابزاری برای تنظیم ظریف مخاطبان اصلی داستان به شمار بروند. برای مثال اگر مجله شما قرار است به طور ژرف به موضوعات مهندسی بپردازد، احتمالاً دلیلی ندارد که بخواهید واژه‌هایی مانند ترانزیستور یا عملگر مکانیکی اکتاتور را برای خواننده‌های خود توضیح دهید. زوایا مردم زوایا. بزرگترین گناهی که یک روزنامه‌نگار می‌تواند مرتکب شود این است که موضوعی را به اشتباه بفهمد. دومین گناه بزرگی که می‌تواند مرتکب شود این است که دری را به روی مخاطبان باز کند تا آنها موضوعی را اشتباه متوجه شوند و این مسئله بزرگی در علم برای عموم یا پاپیولار ساینس به شمار می‌رود. در عصر رسانه‌های دیجیتال این ترافیک بازدیدها حکمرانی می‌کند. رسانه‌های خبری تلاش می‌کنند تا داستان‌های خود را نسبت به رقبایشان برای مخاطب جذاب‌تر و گیراتر کنند. این فشار ممکن است باعث شود تا افراد ادعاهایی بزرگتر از آنچه واقعیت و فکت اجازه می‌دهد را مطرح کنند. ستاره‌شناسان سیاره فراخورشیدی تازه یافتند که ممکن است زیست پذیر باشد. بیگانه‌ها در نزدیکی ما هستند. شخصی درخت تازه‌ای را کشف کرده است که بیش از بقیه نمونه‌ها دی اکسید کربن را جذب می‌کند. مشکل گرمایش جهانی حل شد. یک ابزار کاشتنی ایمپلنت به تشخیص تومورها به کمک اشعه ایکس کمک می‌کند. پایان سرطان. ذره زیراتمی تازه‌ای پیدا کردیم که نمی‌توانیم آن را توضیح دهیم. فیزیک از هم پاشید. زمانی که ادعاهای مطرح شده در یک داستان نتواند در برابر پرسش‌ها و موشکافی دوام بیاورد، خواننده آن متن را با ناامیدی ترک می‌کند و بذر عدم اعتماد در ذهن او کاشته می‌شود. یاسمین تایاک، روزنامه‌نگار علم، میگوید ما در بخش تازه‌های هیجان انگیز خیلی خوب عمل می‌کنیم. این بخش ساده روزنامه‌نگاری است، اما فکر می‌کنم در مورد اینکه این بخش تازه و هیجان انگیز را به شکل درست و متعادلی با دقت در هم بیامیزیم دچار مشکل جدی هستیم. یک داستان مربوط به علم برای عموم می‌تواند به روش‌هایی که غیر از اینکه بزرگترین یا بی‌پرواترین ادعاها را مطرح کند بر خواننده خود اثر بگذارد. تایاک میگوید اغلب اوقات من می‌بینم که جذاب‌ترین داستان‌های علم برای عموم آنهایی است که کمتر به خود یافته‌ها می‌پردازند و بیشتر به داستان سفر دانشمند برای رسیدن به آنجا توجه دارند. تبدیل کردن داستان به داستانی درباره افرادی که در آن موضوع دخالت داشتند اغلب اوقات باعث می‌شود که داستان فوق‌العاده گیرا و جذاب شود و همینطور کمک می‌کند تا داستان از خطر افتادن در دام ساده‌سازی زیاد از حد موضوعات پیچیده علم در امان بماند. کارن کپلن از لس آنجلس تایمز این موضوع را به شکل موجزی جمع‌بندی می‌کند. اگر در داستانی درباره علم به بخش علم ماجرا توجه نکنید، داستان شما درباره علم نیست. شما نمی‌توانید تنها کشفیات تازه را قبول کنید، انگار که اینها یک دفعه اتفاق افتادند. یکی از نویسنده‌هایی که این کار را به خوبی انجام می‌دهد، مارینا کورن است که در آتلانتیک همه موضوعات مربوط به فضا را پوشش می‌دهد. او تنها به گزارش یافته‌های تازه اکتفا نمی‌کند، بلکه به حفاری اتاقکی ویژه و تازه در داستان می‌پردازد که درون آن بتواند شگفتی و هیبت تحقیقات فضایی را تحسین کند. کورن داستانی درباره یافته‌های تازه درباره دنبالدار بوریسو نوشت. این دومین جرمی از فضای میان ستاره‌ای بود که در هنگام ملاقاتش با منظومه شمسی رصد می‌شد. در این داستان او تنها به توضیح این موضوع نپرداخت که ما چیزهای تازه‌ای را یاد گرفته‌ایم، بلکه به فرایندی تمرکز کرد که پشت سر آموختن این بینش تازه اتفاق افتاده و به خودی خود روند و کاری دقیق و انقلابی بوده است. برخی دیگر از اوقات کار خردمندانه این است که تن به آشوب موجود در علم بدهیم. شما انتظار دارید که یک داستان کاملا سرراست و صیقل خورده و در این حال فریبنده داشته باشید، اما علم روندی آشفته و در هم است. پیچیده است. به ندرت پیش می‌آید که جوابی سرراست وجود داشته باشد. این را تایاک میگوید. بر چنین اساسی بود که ما داستانی را در دیلی بیست درباره مناظره در حال توسعه نوشتیم که میان فیزیکدانان در زمینه این که چطور باید انبساط عالم را اندازه بگیریم وجود داشت. نویسنده این داستان دیوید اکس بحث درباره مفاهیم فیزیکی را ساده و سرراست نگاه داشت و در همین حال تمرکز اصلی داستان را بر گروه‌های مختلف دانشمندان درگیر این مناظره و دیدگاه آنها درباره نظرات خویش و گروه‌های دیگر قرار داد. همانطور که فیرت میگوید تولید داستانی گیرا در زمینه علم برای عموم به معنی ملاقات با مخاطبان در میانه راه است، جایی که شما چیزی قابل شناسایی از زندگی روزمره آنها، فرهنگ‌ها و علایق آنها را به ایشان عرضه می‌کنید. به معنی این است که از تیترها به عنوان ابزاری مؤثر برای جلب توجه آنها استفاده کنیم. به معنای استادی بر زبانی است که می‌تواند موضوعات پیچیده را بدون آنکه نیازی به معرفی بی‌دلیل واژه‌ها و اصطلاحات تازه باشد روان کند. به معنی قرار دادن عنصر انسانی در مرکز داستان است. منابع بیشتر، افزایش تنوع در تحریریه، نویسندگان رنگین پوست،
تنوع، برابری و منابع پذیرا بودن از پروژه اوپن نوتبوک. نوشتن تیتر، قدرت تیتر از ساینتیفیک امریکن. موش‌های بیشتر، سطرشکنی‌های کمتر. چطور از نوشتن تیترهای بد برای داستان‌های مربوط به سلامت و تحقیقات پزشکی اجتناب کنیم. از نیمان لب. بر اساس یافته تحقیقی، روزنامه‌نگاران عمدتاً تمایل به کوچک نمایی نه بزرگ نمایی یافته‌های علمی دارند. پوینتر. زبان و نگارش در علم برای عموم. نویسندگی علم در قالب هنری ادبی. چالش‌های پیش رو کدام‌ها هستند؟ نوشته سارا تالپوس. کنیون ریویو. روزنامه‌نگاری علم چه چیزهایی را درباره نوشتن داستان به من یاد داد؟ نوشته سارا گورزای. لیتو. کتاب راهنمای زبان و علم از مجموعه کتاب‌های روتلج. استفاده مسئولانه از زبان در نویسندگی علم و ارتباطات علم. نوشته کریستوف کویفر و برندون ام اچ لارسون. از بیوساینس. کلمات مهم هستند، اصطلاحات باعث غریبی خواننده میشوند. کریس وولستون. نیچر. در باب خوب نوشتن. نوشته ویلیام زینسر. بخش سوم، قطعه 15. درباره نویسنده. نیل وی پتل، ویراستار ارشد علم و پوشش ابداعات در دایلی بست است. او پیشتر گزارشگر رویدادهای فضایی در مجله مرور فناوری MIT و ویراستار H. انورس بود. او برای نشریاتی چون پاپیولار ساینس، اسلایت، ورچ، نیویورک، ویرد و غیره نوشته است. او دارای کارشناسی ارشد از مؤسسه روزنامه‌نگاری آرتور کارتر در دانشگاه نیویورک است. او پس از یک دوره کوتاه و دشوار در ایمنی شناسی در کالج به روزنامه‌نگاری علم روی آورد. وی اکنون در بروکلین زندگی می‌کند. ارجاعات. 14 اطلاعات دروغین. نوشته یاسمین تایاک. دفترچه ویراستاری علم. بنیاد روزنامه‌نگاری علم نایت، دانشگاه MIT. راوی محمد اقبالیان. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. نوشته یاسمین تایاک. مقدمه. ما روزنامه‌نگاران علم در دوران پساحقیقت تامین کنندگان واقعیت‌ها و فکت‌ها در دورانی هستیم که در اغلب موارد این واقعیت‌ها تحت تاثیر ایدئولوژی‌ها، احساسات و واقعیت‌های جایگزین قرار می‌گیرند. همانطور که جوامع بیش از پیش قطبیده می‌شوند، برخی از افراد به طور روزافزونی در مقابل اطلاعات جعلی و نظریات توطئه آسیب‌پذیر شده و همینطور نسبت به وقایعی که ما سعی در انتقال آنها داریم بیشتر مشکوک می‌شوند. زمانی که احساسات به طور معمول بر شواهد غلبه می‌کند، تن دادن به بدبینی و بی‌اعتمادی اغوا کننده است. چرا باید خود را بر سر حقیقت به زحمت بیاندازیم؟ اما الان بیش از هر زمانی زنده و افراشته نگاه داشتن حقیقت حیاتی است. در حالی که اقلیتی از مردم به طور فعالی ضد علم هستند، تعداد بسیار بیشتری درباره آن که به چه کسانی میتوانند اعتماد کنند و چه چیزی را باید باور کنند سردرگمند. آنها هم مانند همه میخواهند اعتقادات درستی داشته باشند. روزنامه‌نگاران علم در موقعیتی ممتاز و یگانه قرار دارند تا بتوانند اطلاعات و راهنمایی‌هایی برای ایشان فراهم کنند تا از عهده این کار برآیند. رساندن واقعیت به مردم و ایجاد ارتباط مخاطب با واقعیت‌ها یا فکت‌ها قدم اول است. اما زمانی که با اطلاعات اشتباه میس انفورمیشن مواجه میشویم، تنها مسئله پیش روی ما برخورد با ادعاهای غلط و بی‌دقتی‌ها نیست. در این شرایط ما در مقابل همه چیزهای دیگری نیز قرار داریم که به وجود این اطلاعات جعلی کمک کرده و از آن حمایت می‌کنند. رهبران جهان که به عمد بر آتش نظریات توطئه می‌دمند، از دست دادن اعتماد به نهادها و روندهایی که پیشتر برای تشخیص حقیقت از ناحقیقت به آن اعتماد داشتیم، جامعه‌ای که به طور روزافزونی در درک و بیان تفاوت میان این دو دچار مشکل است و فضای رسانه‌ای همه اتفاقهای فوق الذکر را ممکن کرده و آن را شتاب می‌بخشد. علاوه بر این بسیاری از مردم فاقد سواد علمی هستند و فرایند روند علمی را نادرست متوجه می‌شوند. آنها برای دریافت پاسخ خود بیتاب هستند، اما همیشه متوجه نیستند که چقدر زمان نیاز است که علم بتواند پاسخی را برای آنها فراهم آورد. برای مثال، فقدان اطلاعات درباره ویروس کرونا در دوران آغازین همهگیری به شکل قابل درکی منجر به بیتابی و سرخوردگی جهانی شد.
متاسفانه در غیاب پاسخی شفاف اطلاعات جعلی معمولا تکثیر شده و رشد می‌کنند. در چنین شرایطی پرداختن به اطلاعات اشتباه و نظریات توطئه نیازمند واکنشی متفکرانه و رعایت ظرافت‌های بسیار است. در حالی که اصلاح اطلاعات اشتباه و غلط اهمیت دارد، گاهی توجه به آنها ممکن است باعث بخشیدن اعتباری نالازم و اضافی به آنها شود. برخی اوقات فکر می‌کنم اطلاعات دروغین رفتاری شبیه به یک حیوان خانگی سرکش دارند. اگر خیلی سخت تلاش کنیم که آنها را کنترل کنیم، شروع به سر و صدا کردن و صحنه‌سازی و پاره کردن قلاده خود می‌کنند. اما اگر به طور کامل هم به آنها بی‌توجهی کنیم، تمام محیط زندگی شما را زیر و رو می‌کنند و از بین می‌برند. دستانی قدرتمند اما مهربان برای مهار این شرایط لازم است. نظریه‌های توطئه در واقع بیانگر یک ایراد در روش استدلال انسان هاست. به ندرت پیش می آید که بعضی از این نظریه ها درست از آب در بیایند، اما حقیقت آنها هیچ نسبتی با قطعیت کسانی که بهش ایمان دارند ندارد. به خاطر برخی از دلایل بعضی وقتها که افراد فکر می‌کنند دروغی را آشکار کرده‌اند، سوگیری‌های تاییدی را به شکل هنرمندانه ارتقا می‌دهند. آنها واقعیت‌ها و استدلال‌ها را از چارچوب خارج می‌کنند و جوری آنها را کنار هم قرار می‌دهند که پیش‌فرضشان را تایید کند. من بارها و بارها با افراد باهوشی که تحت تاثیر اینها بودند بحث کردم و آنها مطمئن بودند که مولای درز استدلالشان نمی‌رود، ولی دست آخر معلوم شد چیزی جز قصه نبوده است. خلقتگراهای زمین جوان، آدم‌هایی که معتقدند روی ماه فرود نیامدیم، یا اینها که معتقد به حرکت دائمی هستند، نمی‌بینی چطور داری تو این تله می‌افتی؟ روایت رسمی 11 سپتامبر پر از جای سواله. مثلا لطفاً بس کن، چون این که ببینم این بلا داره سر تو هم میاد قلب من را میشکند. البته که روزنامه‌نگاران علم به تنهایی نمی‌توانند مشکل اطلاعات جعلی که توسط الگوریتم‌ها تبلیغ می‌شوند را حل کنند. سیاستمدارانی که دروغ را تبلیغ می‌کنند از کار برکنار کنند، یا سرخوردگی‌هایی که باعث می‌شود برخی از مردم رو به نظریات توطئه بیاورند را کاهش دهند. اما ما می‌توانیم واقعیت‌ها را به روشی دقیق، قابل دسترسی و به خاطر سپردنی در اختیار مردم قرار دهیم، به این امید که آنهایی که به دنبال کسب واقعیت هستند امکانی برای انجام آن داشته باشند. این فصل به این موضوع می‌پردازد که چطور می‌توان چون این کاری را انجام داد بدون اینکه توجه غیر ضروری را به اطلاعات جعلی جلب کرده یا آنها را به خود منسوب کنیم. این فصل همچنین به موضوع ساخت سواد علمی و اعتماد به علم برای کمک مردم است تا به طور بالقوه در برابر اطلاعات جعلی کمتر آسیب پذیر شوند. تفکراتی که اینجا مطرح شده‌اند برگرفته از نظرات ویراستاران علم، همینطور پژوهشگرانی است که به مطالعه ارتباطات علم پرداختند، کسانی که یافته‌هایشان به شکل دادن بهترین روش‌های انجام روزنامه‌نگاری و مواجهه با اطلاعات جعلی کمک کرده است. زمانی که به توضیح اطلاعات جعلی می‌پردازید، مهم است به یاد داشته باشید که اغلب مردم از تغییر ذهنیت خود درباره آن موضوع خودداری خواهند کرد و این مسئله اشکالی ندارد. این وظیفه روزنامه‌نگار علم نیست که همه افراد در دنیا را تغییر دهد. هدف این است که به مؤثرترین شیوه ممکن حمایتی را برای کسانی که برای درک واقعیت و تمایز میان آن و تخیل تقلا می‌کنند و در این حال پذیرای کمک برای درک آن هستند فراهم کنیم. برای مثال بسیاری از روزنامه‌نگاران علم که به پوشش واکسیناسیون پرداختند، این موضوع را درک کردند که باید بین دو گروه از مردم تفاوت قائل شوند: کارزار ضد واکسن که به طور قطعی و از دم علیه واکسن موضع دارند و آن را رد می‌کنند، و کسانی که اصطلاحاً درباره واکسن و به واسطه بازه وسیع از دلایل منطقی و معتبر مردد هست. عمده تلاش‌ها برای پاکسازی اطلاعات جعلی بر روی گروه دوم تمرکز دارد، به این دلیل که گروه اول چنان در ژرفای سنگرهای فکری خود موضع گرفتند که احتمال تغییر دادن ذهنیتشان بسیار اندک است. در عوض گروه دوم می‌تواند از میان هوای مه‌آلود اطلاعات جعلی اطراف را ببیند و بیاموزد که واقعیت چیست. باید گفت که ارتباطات مؤثر درباره اطلاعات جعلی تنها به در اختیار قرار دادن واقعیت‌ها و فکت‌ها خلاصه نمی‌شود. این واقعیت‌ها باید به گونه‌ای به اشتراک گذاشته شوند که مردم بتوانند پذیرای آن باشند و اینجا جایی است که روزنامه‌نگاری خوب علم و ویراستاری خوب وارد عرصه می‌شوند. نظریات ارتباطات علم. برای شروع بیایید بر سر چند تعریف توافق کنیم. اطلاعات دروغین، میس اینفورمیشن، به روایت اشتباه و غلط و اشتباهات و عدم دقت‌های اشاره دارد که در همان شکلی که حقیقت منتشر می‌شود به اشتراک گذاشته می‌شوند. اطلاعات ساختگی، دیس اینفورمیشن، نوعی از اطلاعات دروغین است که به عمد و اغلب با مقاصد سوء ساخته می‌شوند. نظریات توطئه، کانسپیرسی تئوریز، توضیحاتی درباره رویدادها یا موقعیت‌هایی است که در آن به عملیات گروه‌های فرضی پرقدرت و نابکاری تکیه می‌کند، حتی زمانی که توضیحات واقع گرایانه در مورد آن مسئله محتمل‌تر است. چون این نظریاتی را می‌توان زیرگونه دیگری از اطلاعات دروغین دانست.
روش‌های متعددی برای مواجهه با اطلاعات دروغین و نظریات توطئه مطرح شده است، اما اجماع اندکی بر سر بهینه‌ترین روش وجود دارد. برخی فکر می‌کنند که بهترین راه اتکای صرف به واقعیت هاست، در حالی که دیگران بر این باورند که خود واقعیت ها کمتر از روشی که به آن واسطه مورد تبادل قرار می‌گیرند اهمیت دارند. موارد زیر خلاصه‌ای از برخی از مدل‌های رایج و تفکرات پشتوانه آنهاست. نظریه کمبود اطلاعات. در این نظریه واقعیت‌ها و فکت‌ها در مرکز صحنه قرار دارند. این نظریه معتقد است دلیل اینکه مردم به اطلاعات دروغین باور دارند فقدان اطلاعات واقعی و مبتنی بر فکت است و تکرار واقعیت‌ها می‌تواند باعث شود تا باورهای پیش‌فرض آنها اصلاح و بازنویسی شود. با این وجود همانطور که در مورد بقای شکاکان تغییرات اقلیم علیرغم حجم وسیع اطلاعات شفاف درباره تغییرات اقلیم نشان می‌دهد، این مدل دارای نقایصی است. به گفته کتیا آگنیانووا، دانشیار دانشگاه روتگرز، اگرچه این مدل از سوی محققان مدلی از رد خارج به شمار می‌رود، بسیاری از رسانه‌ها هنوز از آن استفاده می‌کنند. به گفته او فرض این مدل این است که تو اطلاعات کاملی در اختیار نداری، برای همین هم ما انبوهی از اطلاعات را جمع و به تو میتابانیم. نظریه فرهنگی شناختی. فرض این نظریه این است که برداشت مردم از واقعیت‌ها توسط فرهنگ و ارزش‌های شخصی آنها شکل می‌گیرد. واقعیت‌ها مهم هستند، اما اگر آنها همراستا با جهانبینی‌های افراد نباشند، احتمال اینکه مردم آنها را قبول کنند کاهش می‌یابد، چه برسد به اینکه منجر به تغییر چشم‌اندازشان شود. به گفته جان کوک از مرکز تحقیقات ارتباطات تغییرات اقلیم در دانشگاه موناش، به طور خلاصه واقعیت‌ها و فکت‌ها برای برقراری ارتباطی مؤثر لازم هستند اما کافی نیستند. بر اساس این نظریه مردمی که با یک مناظره علمی مواجه می‌شوند تمایل دارند از هر نظری پشتیبانی کنند که ارتباط آنها با دیگرانی که با آنها اشتراک نظر قوی دارند را حمایت می‌کنند و این به جای این است که پاسخ خود را تنها بر مبنای واقعیت‌ها و فکت‌ها قرار دهند. این موضوع را دان کاهان، استاد ارتباطات دانشگاه ییل نوشته است. دیدگاه جامع. این رویکرد عناصری از هر دو نظریه پیشین را در خود دارد. این دیدگاه هم بر این نکته تاکید دارد که برای مقابله با اطلاعات دروغین باید واقعیت‌ها را مورد اشاره قرار داد و همین که برداشت مردم از آن واقعیت‌ها به طور گسترده‌ای به هویت و جهانبینی مردم بستگی دارد. این مسئله به طور ویژه بر اهمیت نحوه و چگونگی انتقال واقعیت‌ها و اینکه توسط چه کسانی این انتقال صورت بگیرد تاکید دارد. کوک اشاره کرده است که مردم اطلاعات را از میان لایه‌های متعددی از سوگیری‌های شخصی، هویت جمعی و احساسات دریافت می‌کنند که همین هم باعث می‌شود رسیدن به مردمی که اطرافیانشان مقابله در برابر علم را تشویق می‌کنند با چالش همراه شود. با این وجود مردم دوست دارند که دیدگاه‌های دقیقی داشته باشند. برای همین هم مهم است که واقعیت‌ها و فکت‌ها را با آنها به اشتراک گذاشت. واقعیت این است که کسانی که منکر تغییرات اقلیم‌اند می‌خواهند که با اطلاعات دروغین گمراه شوند یا دیدگاهی غیر دقیق داشته باشند. آنها درون برداشتی از حقیقت خود را پنهان کردند. من رویکرد جامع را ترجیح می‌دهم، به این دلیل که از روزنامه‌نگاران علم می‌خواهد که با دقت به مخاطب خود فکر کنند و فکر می‌کنم همدلی برای ارتباطات مؤثر ضروری است. فکر کردن به سوال‌های مخاطب، نگرانی‌ها و دغدغه‌ها و سوگیری‌های او مهم است، چرا که این عوامل باعث غنی شدن و آگاهی بخشی در رویکردی می‌شود که برای برقراری ارتباط با آنها در پیش می‌گیریم. آیا آنها بی‌اعتماد هستند؟ دچار سردرگمی شدند؟ تحت تاثیر حجم بالایی از داده‌ها منکوب شدند؟ چطور شما می‌توانید زبان و سبک ارتباطی خود را به گونه‌ای تنظیم کنید که به بهترین شیوه ممکن به آنها خدمت کند؟ و اگر باورهای آنها از فقدان سواد علمی منشأ می‌گیرد، اینکه چطور علم به وجود می‌آید، کار می‌کند و چطور بر آنها اثر دارد، آموزش بدون تعصب و بدون قضاوت می‌تواند به آنها کمک کند که در طول زمان کمتر در برابر اطلاعات دروغین آسیب‌پذیر شوند. چطور به یک نظریه توطئه بپردازیم؟ مهمترین سوالی که در این مورد با آن طرف هستید این است: آیا اصولاً لازم است به نظریات توطئه بپردازید؟ زمانی که فرصتی برای مواجهه با اطلاعات دروغین ایجاد می شود، نخستین سوالی که یک ویراستار باید بپرسد این است که آیا اصولاً باید به این موضوع پرداخت یا نه؟ پرداختن به این موضوعات خواه ناخواه باعث جلب توجه بیشتر به آن می شود و همیشه هم این توجهات جلب شده از نوع مطلوب شما نیست. تحقیقات به طور گسترده‌ای نشان دادند که اطلاعات دروغین خاصیتی چسبناک دارند، به این معنی که مردم عمدتاً متمایل به تکرار و به خاطر سپردن آنها هستند. پوشش دادن آنها به روش روزنامه‌نگارانه حتی با نیت رد کردن آنها این خطر را به همراه دارد که این مفاهیم را عمیق‌تر در ذهن عموم مردم بنشاند. وقتی به بررسی این مسئله می‌پردازید که آیا می‌خواهید موضوع اطلاعات دروغینی را پوشش بدهید یا نه، به این دو سوال توجه کنید: چقدر این اطلاعات دروغین خطرناک است و چقدر احتمال دارد شیوع پیدا کند. برخی اوقات پاسخ به این پرسش‌ها واضح است. وقتی من برای وبلاگ کرونا ویروس
مدیوم کار می‌کردند، تصمیم گیری درباره پوشش دادن این مسئله که رئیس جمهور ترامپ پیشنهاد خوردن مایع ضد عفونی برای مبارزه با کرونا ویروس را داده بود، کار ساده‌ای بود، به این دلیل که به وضوح این موضوع هم خیلی خطرناک بود و هم به طور گسترده‌ای در سراسر کشور منتشر شده بود. اما در اکثر موارد پاسخ دادن به این دو پرسش دشوار است. برای اینکه درکی از میزان آسیبی که اطلاعاتی دروغین یا نظریه توطئه میتواند ایجاد کند، توجه کنید که این مسئله تا الان باعث چه رفتار یا واکنشی در مردم شده است. اگر موضوع به طور کامل در رسانه‌های خبری پوشش داده نشده باشد، ممکن است چنین داستان‌هایی را بتوان گاهی در خبرهای محلی یا تالارهای گفتگویی مانند ردیت پیدا کرد. برای مثال از مرور پوشش ملی رسانه‌ها به سادگی میتوان متوجه شد که به نظر نمیرسد افرادی که معتقدند زمین تخته است آسیب مستقیمی به کسی وارد کنند، اگرچه سواد علمی در این مسئله آسیب می‌بیند. به همین دلیل هم من احساس فشار نمی‌کنم که باید این موضوع را به فوریت و با اضطرار پوشش دهم. اما نظریه توطئه‌ای که بیان می‌کند مردمان چین به نوعی مسئول به وجود آمدن کووید 19 هستند، به وضوح عامل برانگیخته شدن نفرت علیه آسیایی تبارها در جریان همه‌گیری شد و بسیاری از آسیایی تبارها در اثر این موج آسیب دیدند. به همین دلیل هم در این مورد من احساس می‌کنم باید به فوریت و به طور مداوم به این بدفهمی پرداخت و آن را پوشش داد. سنجش محبوبیت اطلاعات دروغین کار چالش برانگیزی است، به این دلیل که در اغلب موارد داده‌های مستند که روند پخش و توزیع آن را نشان دهد وجود ندارند. برخی اوقات نهادهایی مانند مؤسسه تحقیقاتی PEW یا مؤسسه تحقیقات مذهب عام داده‌های نظرسنجی‌هایی درباره نظریات توطئه رواج یافته مانند میزان اعتقاد عمومی به سازمان کوانون را منتشر می‌کنند، اما در اغلب اوقات به دست آوردن برداشتی از میزان رواج یک تفکر نیازمند کار تحقیقاتی است. من با استفاده از گوگل ترند یک کلیدواژه مشخص را جستجو می‌کنم تا ببینم موضوعی مثلا دروغ بودن فرود روی ماه در حال رشد است یا نه. انجام چنین جستجوهایی روی اخبار گوگل و توییتر و مرتب کردن آنها بر اساس تاریخ هم می‌تواند کمک کند. شما همچنین می‌توانید در سایر رسانه‌های اجتماعی مانند اینستاگرام یا تیک تاک که محلی برای تکثیر اطلاعات دروغین است نیز جستجوهای مشابهی را صورت دهید. منظم کردن نتایج جستجوها بر روی این بسترها به شکل زمانی دشوار است، اما تعداد لایک ها و نظرها روی یک پست و تعداد دنبال کننده شناسه‌ای که آن را به اشتراک گذاشته است میتواند شاخصهای خوبی برای نشان دادن این باشد که چقدر یک موضوع در حال محبوبیت یافتن است. قبول کنید که تخمین شما دقیق نیست. برای مثال زمانی که من تصمیم گرفتم درباره ادعایی که بیان میکرد کووید به دلیل اینترنت نسل پنجم به وجود آمده است مطلبی بنویسم، چند تایی پست در این باره در توییتر دیده بودم و مطمئن نبودم که آیا پوشش دادن چنین ادعایی به خطر بزرگنمایی و شایع کردن آن میارزد. چیزی که برای من نوشتن در این باره را موجه کرد این بود که چند نفری از مشاهیر هنری، سلبریتی ها درباره آن توییت کرده بودند و این باعث شده بود که چند نفری برج‌های مخابراتی را به آتش بکشند. با نگاه به گذشته اما نگرانم که مبادا برای جذب کلیک بر شعله نسبتاً کوچکی دمیده باشم. شاید این موضوع که این اطلاعات دروغ تا چه اندازه میتواند گسترده شود را دست کم گرفته بودم. پاول بیساجلو، ویراستار علمی آتلانتیک، نوشتن پرونده ای را درباره رابرت ملون، دانشمند و چهره ضد واکسن سفارش داد. این سفارش زمانی بود که به نسبت کمتر شناخته شده بود، اما در این اواخر مالون مصاحبه‌هایی با چهره‌های شاخص مبلغان جناح راست انجام داده بود و بیسالجو و همکارانش سعی می‌کردند که در آستانه بدل شدن به چهره شاخصی در نظریه توطئه است. ما فکر کردیم که خیلی کارآمد خواهد بود اگر ما نگاهی دقیق و سختگیرانه به این فرد بیاندازیم و ببینیم کیست و حرف حسابش چیست تا در شرایطی که او در حال کسب شهرت یا سوء شهرت است منبع معتبر و جامعی درباره او در فضای آنلاین وجود داشته باشد. تصمیم بر پوشش دادن مالون قمار بود. اگر زمانبندی این کار اشتباه می بود یا اگر جنبش ضد واکسن خود را به او ضمیمه نکرده بودند، نوشتن پرونده‌ای درباره او در مجله می توانست این خطر را به همراه داشته باشد که توجه بیشتری از چیزی که شایسته‌اش است را نصیب او کند. اما این قمار نتیجه داد. بیساجلو میگوید او درباره انتشار این داستان مطلقاً هیچ پشیمانی‌ای ندارد. ما شاهد این بودیم که چطور این داستان به یکی از منابع اصلی مراجعه مردم در این باره و زمانی که ماجرای گفتگوی او با جو روگان بحث برانگیز شد بدل شد. این نوشته در آن زمان تصویری واقعا شفاف و ارزشمند برای هر کسی که دنبال این بود که سر از ادعاهای ملون در بیاورد ارائه می‌کرد. اگر الان نام ملون را گوگل کنید این داستان در بالای فهرست نتایج دیده می شود. بیساجلو که برای این داستان با گروه‌های راستی آزما و حقوقی آتلانتیک همکاری کرده بود میگوید داستانی با چنین موضوع حساس و مهمی منابع بیشتری از یک داستان ساده را به خود اختصاص می‌دهد و باید هم همینطور باشد. به نظرم اثری که داستان از خود به جای گذاشت نه تنها نشان دهنده اهمیت نوشتن درباره ملون بود که نشان داد چقدر مهم بود که با چنین سختگیری در این باره بنویسیم.
داستان‌های مربوط به اطلاعات دروغین و نظریه‌های توطئه معمولاً محبوبیت زیادی دارند، به خصوص هر چقدر موضوع عجیب و غریب‌تر و هر چقدر تیترها جذاب‌تر باشند و این موضوع ممکن است بر تصمیم‌گیری درباره پوشش آنها تأثیر بگذارد. برای من تقریبا غیر ممکن است که روی لینکی که نوشته اشتباه شگفت‌انگیز دانشمندی افسانه‌ای که قسم می‌خورد سیاره ما تو خالی است که تحقیقی خوب انجام شده توسط وایرد بود، یا نظریات توطئه پس‌دمه، مردمی که گمان می‌کنند دولت‌ها آب و هوا را کنترل می‌کنند، که داستانی به تراوت و سرراست بود که از سوی BBC منتشر شده بود، کلیک نکنم. اگر در تحریریه با فشاری برای پوشش دادن موضوع اطلاعات دروغین مواجه شدید، با احتیاط عمل کنید و اگر متوجه شدید این کار غیر مسئولانه است، در برابر این فشار مقاومت کنید. گاهی اوقات بهترین کار جنگیدن علیه گیرایی بیشتر موضوع است و اینکه رویکردی مسئولانه‌تر در پیش بگیریم که منجر به تعداد بازدیدهای کمتر و اشتراک گذاری داستان شود. این را دمون برس، سردبیر آنفینیش هد و سرپرست سابق وبسایت علم و فناوری 10 میگوید. گاهی اوقات در پیش گرفتن مسیر درست به معنی قربانی کردن تعداد بازدیدهاست. ساختاربندی استدلال. زمانی که می‌خواهید اطلاعات دروغینی را اصلاح کنید، تنها کافی نیست که اطلاعات درست را ارائه کنید. باید همزمان به مخاطب خود کمک کنید که آن را به خاطر بسپارد. به گفته جان کوک از دانشگاه موناش، متاسفانه مردم اغلب اوقات تحت تاثیر اطلاعات دروغین باقی می‌مانند، حتی زمانی که اصلاحیه آن را به یاد آورده و قبول می‌کنند. پدیده‌ای که به نام امتداد تأثیر شناخته می‌شود. یکی از موضوعاتی که بر نحوه به خاطر سپردن استدلالی علیه اطلاعات دروغین نقش بازی می‌کند، چگونگی ساختار استدلال است. اگر تاکید بالایی را بر بخش افسانه ماجرا بگذارید، با خطر این مواجهید که این موضوع در ذهن مخاطب باقی بماند و به آن بچسبد. اما اگر بتوانید استدلال خود را به صورت پدیده‌ای که دانشمند علوم شناختی جورج لک آف آن را ساندویچ حقیقت مینامد، اینکه اطلاعات دروغین را در میان لایه‌های واقعیت‌ها قرار دهید، بخت بیشتری وجود دارد که مخاطب شما آنچه واقعیت دارد را به خاطر بسپارد. برای اینکه این عملکرد قوی‌تر هم بشود، توضیح دهید که چگونه اطلاعات افسانه را بازگویی و بازنویسی می‌کند. واقعیت‌ها، افسانه و توضیحات را در ساختار استدلال وارد کرده و حواستان به ترتیبی که هر یک از آنها بیان و ارائه می‌شوند باشد. این کار می‌تواند فرایند چسبیدن به ذهن اطلاعات غلط را اصلاح کند، تا جایی که می‌توانید، حتی اگر می‌توانید بیش از ادعاهای دروغ، واقعیت‌ها را برجسته کنید. این را پاول بیسچلو از آتلانتیک می‌گوید. با در نظر داشتن این موضوع، نمونه زیر ساختار مناسبی برای مقابله با اطلاعات دروغین است. واقعیت‌ها را بیان کنید. ویراستارانی که من با آنها صحبت کردم بر این موضوع توافق دارند که کار خوبی است که واقعیت‌ها را در ابتدای داستان بیان و قصد خود در اصلاح اطلاعات دروغین را به صراحت و شفافیت بیان کنید. در وبلاگ کرونا ویروس، هر باری که من درباره این نظریه توطئه که ویروس کرونا به عمد و در آزمایشگاهی در چین ساخته و طراحی شده است می‌نوشتم، حتما در ابتدای داستانم تاکید می‌کردم که تحقیقات در این زمینه چه نظری دارند. با احتمال بسیار بالایی ویروس منشأ حیوانی دارد و در رشته‌نگاری ژنتیکی آن هیچ نشانی از اینکه دستخوش مهندسی زیستی شده باشد به چشم نمی‌خورد. به گفته بیساجلو، به طور مطلق لازم است که در ابتدای متن، حتی در پاراگراف توضیح و حتی پیشتر بیان کنید که در حال افسانه زدایی و بیان کردن خطای ادعا هستید. او به نویسنده‌ها توصیه می‌کند که در این موارد از نوشتن مقدمه‌های طولانی که باعث می‌شود تا تصور اعتبار آن نظریه توطئه را ایجاد کند خودداری کنند. حتی استدلال قوی مبنی بر این وجود دارد که اصلاحیه اصلی را در تیتر قرار دهید، به این دلیل که مخاطبان آنلاین همیشه برای خواندن ادامه داستان روی لینک کلیک نمی‌کنند. نیل پتل، ویراستار علمی دیلی بیست، میگوید در این صورت اگر مردم تنها تیتر یا چند جمله اول را هم بخوانند، باز اطلاعات لازم را به دست می‌آورند. بسیاری از راستی آزمایی‌ها از خود افسانه در تیتر استفاده می‌کنند و سپس به توضیح افسانه و اطلاعات دروغین می‌پردازند. این را کوک می‌گوید و تاکید می‌کند از این کار پرهیز کنید. تاکید خود را بر واقعیت‌ها قرار دهید و آنها را وارد تیتر خود کنید. کوک و نویسنده‌های همکار او که کتابچه عالی دستور اعتبارزدایی از اطلاعات دروغین را منتشر کرده‌اند، توصیه می‌کنند که وقتی در حال اعتبارزدایی از یک ادعا هستید، از ساختار واقعیت، افسانه، اشتباهات استفاده کنید. این کار به معنی این است که ابتدا اطلاعات درست را مطرح کنید، سپس به وجود اطلاعات دروغین اذعان کرده و سپس بار دیگر به واقعیت‌ها برگردید و توضیح دهید که واقعیت‌ها چطور اطلاعات دروغین را رد می‌کنند. افسانه را توضیح دهید. واقعیت این است که در نهایت باید به وجود اطلاعات دروغین و افسانه اذعان کرد. ویراستاران رویکردهای متفاوتی را برای این منظور در پیش می‌گیرند. در گذشته من از اینکه کل افسانه را کلمه به کلمه تکرار کنم پرهیز داشتم، از ترس اینکه مبادا در ذهن مخاطب بچسبد. به همین دلیل آن را در قالب وسیع‌تری بیان می‌کردم. زمانی که درباره روایت اشتباهی نوشتم که مردم چین را مسئول شیوع کرونا ویروس می‌دانست، آن را با چنین عباراتی بیان کردم:
احساسات ضد آسیایی که آسیایی‌ها و کرونا ویروس را به هم مرتبط می‌کند. اما بلومفیلد، دانشیار ارتباطات در دانشگاه نوادا در لاس وگاس که واژه‌ها و لفاظی‌های مربوط به تغییرات اقلیم را مطالعه کرده، به من گفت که او هم سعی می‌کند تا از تکرار مشخص و مستقیم اطلاعات دروغین پرهیز کند و پیشنهاد می‌کند از زبانی وسیع‌تر و عمومی‌تر به جای آن استفاده کنیم. یک مکتب فکری دیگر اما از بیان مستقیم و دقیق باور غلط و افسانه برای ردیه نوشتن بر آن حمایت می‌کند. بیساجلو میگوید ما آماده ایم تا با اطلاعات دروغین در صورت نیاز مواجه شویم. به خواننده خود بگویید چه چیزی آن بیرون وجود دارد. به گفته کوک، تحقیقات قدیمی که استفاده از رویکرد اشاره غیر دقیق و وسیع‌تر را حمایت می‌کرد، با تحقیقات تازه‌ای جایگزین شده است که نشان می‌دهد لازم است پیش از آن که باور غلطی را برچسب اشتباه بزنید، آن باور را در ذهن مخاطب فعال کنید. به جای اینکه پاورچین در اطراف افسانه و باور غلط موجود قدم برداریم، آن را مستقیم بیان کنید. یک بار فقط و به طور مشخص و شفاف آن را به عنوان اطلاعات دروغین و اشتباه مشخص کنید. استفاده از ادبیاتی مانند این که فلان چیز یک باور اشتباه است یا باور اشتباه رایجی درباره موضوع بهمان وجود دارد، میتواند به عنوان هشداری برای خواننده‌ها ایفای نقش کند و به آنها کمک کند تا از نظر شناختی در حالت دفاعی قرار بگیرند. بیشتر در این باره در بخش ایمنسازی مخاطبان در برابر اطلاعات دروغین در ادامه صحبت می‌کنم. اصلاحات را توضیح دهید. بعد از بیان افسانه و باور غلط بار دیگر به سراغ واقعیت‌ها برگردید تا مطمئن شوید این واقعیت‌ها در ذهن می‌مانند. در ساختار واقعیت، افسانه، اشتباهات، آخرین بخش استدلال واقعیت و افسانه را در کنار هم قرار می‌دهد و ناسازگاری آنها را توضیح می‌دهد. تنها اینکه بگوییم اطلاعاتی دروغین اشتباه است کافی نیست، چرا که چنین کاری به یاد ماندنی نیست. به گفته کاتیا اوگناوا از روتگرز، شما باید توضیح جایگزینی را ارائه دهید. اینجا بخشی است که شاید بخواهید جزئیاتی درباره منشأ اطلاعات غلط را اضافه کرده توضیح دهید که چرا مردم به باور آن مشتاق هستند، یا اینکه توضیح دیگری درباره اینکه چرا این اتفاق افتاده است را بنویسید. همانطور که در کتاب دستور افسانه زدایی اشاره شده است، برای اینکه مردم بتوانند این مشکل را حل کنند، مهم است که ناسازگاری آن را ببینند. ساختار واقعیت، افسانه، اشتباهات. برای نشان دادن عملکرد این ساختار بیایید بر ادعای دروغینی تخیلی تکیه کنیم که برای مثال ادعا می‌کند همه سگ‌ها ربات‌هایی هستند که در خدمت صنایع فناوری بزرگ هستند و نباید آنها را به عنوان حیوان خانگی نگاه داشت. افسانه زدایی از این باور موجه است، به این دلیل که در سطح ملی شاهد شیوع گسترده آن هستیم و پناهگاه‌های حیوانات با سیلی از سگ‌های رها شده از سوی صاحبانشان مواجه شدند. شما همچنین متوجه می‌شوید که این اطلاعات دروغین از سوی شرکت بزرگی که از فروش غذای گربه سود می‌برد تبلیغ می‌شود. این روشی است که شاید بخواهید داستانی در این باره را ساختاربندی کنید. واقعیت را در ابتدای داستان، تیتر، هدلاین، لید، پاراگراف نخست به شکلی مستقیم و مختصر بیان کنید. هدلاین: سگ‌ها واقعا فقط سگ هستند. لید: مانند همه حیوانات دیگر، سگ‌ها هم محکوم به چرخه مرگ و زندگی هستند. افسانه و باور غلط را تنها یک بار و به طور شفاف و با زبانی که به وضوح بر اشتباه بودن آن تاکید کند توضیح دهید. یک باور غلط رایج این است که سگ‌ها ربات‌هایی هستند که برای جاسوسی از انسان‌ها و از سوی شرکت‌های پناهگاری بزرگ طراحی شده‌اند. اشتباهات: واقعیت‌ها و افسانه را در کنار هم قرار دهید. ناسازگاری را توضیح داده و توضیح جایگزین را ارائه کنید. برخلاف ربات‌ها که دچار سالخوردگی نمی‌شوند، سگ‌ها موجودات زنده‌ای هستند که رشد کرده، سالخورده می‌شوند و می‌میرند. هر کسی که شاهد رشد طول سگی بوده یا با چشمان اشک‌آلود مرگ سگ سالخورده‌اش را دیده می‌تواند شهادت دهد. شایعه غلط در یک شرکت فروش وسایل گربه‌ها منشأ گرفته است که از اینکه مردم به جای سگ گربه‌ها را به عنوان حیوان خانگی نگاه دارند سود می‌کند. دمون برس در 10 سفارش نوشتن داستانی را درباره نظریه توطئه‌ای درباره کنگره داد که ادعا می‌کرد گروهی از فعالان افراطی جناح چپ که به آنتیفا معروف هستند پشت سر شورش ژانویه 2021 و حمله به کنگره قرار داشتند. بروس میگوید ما در واقع می‌خواستیم نشان دهیم که این ادعاها از کجا می‌آیند. بخش مهمی از داستان این بود که توضیح میداد چطور این ادعا از یک منبع ناشناس و در وبسایتی وابسته به نظریات توطئه منشأ گرفته و از دل یک تحلیل انجام شده از سوی یک شرکت مشکوک در زمینه تشخیص رایانه‌ای چهره ریشه گرفته است. این داستان باعث از صدا انداختن ادعاهای مطرح شده شد و به توضیح جزئیات به روشی به خاطر ماندنی کرد، تلقیح یا مقابله پیشگیرانه.
شبیه به عملکرد برخی از واکسن‌ها که با استفاده از ویروسی ضعیف شده بدن را در برابر عفونت ویروسی مقاوم می‌کنند، مشخص شده است که قرار دادن مردم در معرض نسخه‌های ضعیف شده از اطلاعات دروغین می‌تواند به آنها کمک کند تا کمتر در معرض خطر قرار داشته باشند. به این روش تلقیح یا مقابله پیشگیرانه میگویند. وارد کردن این روش در داستان‌ها می‌تواند به خواننده کمک کند تا توانایی خود برای تفکر انتقادی را توسعه دهد. تلقیح از دو بخش تشکیل شده است: هشدار درباره احتمال گمراه شدن و اصلاحیه‌ای بر اطلاعات دروغین. برای مثال، زمانی که من درباره گردنبندهای دور کننده ویروس نوشتم که به دروغ ادعا می‌کرد کسانی که آن را بپوشند از ابتلا به کووید 19 در امان خواهند بود، به خوانندگان هشدار دادم که این محصولات کلاهبرداری با وجود اینکه در بسیاری از کشورها ممنوع هستند، به طور گسترده‌ای تبلیغ می‌شوند. من توضیح دادم که دی اکسید کلورین موجود در این گردنبندها در مقابل شیوع ویروس ناکارآمد است. مقابله پیشگیرانه در گزارشگری مربوط به تغییرات اقلیم هم مورد استفاده قرار گرفته تا یادآوری کند که شرکت‌های مربوط به سوخت‌های فسیلی پیشتر به تأمین مالی پیام‌های انکار تغییرات اقلیم پرداخته بودند و به این موضوع اشاره می‌کردند که اجماع علمی این است که تغییرات اقلیمی واقعی است. کارزار حقیقت علیه استعمال دخانیات توسط نوجوانان به عنوان یکی از موفق‌ترین کارزارهای سلامت عمومی شناخته می‌شود و بنای خود را بر اساس هشدار درباره فریب‌های بازاریابی صنایع تنباکو گذاشته بود. مقابله پیشگیرانه به دو دلیل کارآمد است: چارچوب منطقی را در اختیار مردم قرار می‌دهد که بتوانند به آن استناد کنند و به مردم هشدار می‌دهد دیگران ممکن است آنها را گمراه کنند. به گفته کوک، عمده کارآمدی مقابله پیشگیرانه مربوط به بخش دوم است. این روش کارآمد است به این دلیل که همه فارغ از جهانبینی که دارند می‌خواهند از گمراه شدن خود جلوگیری کنند. متاسفانه بازیگران بد این عرصه از روش مقابله پیشگیرانه برای اهداف انکار علمی و اطلاعات دروغین نیز استفاده می‌کنند. سایت‌های حاشیه‌ای معمولاً این کار را به روشی غیر خاص و عمومی انجام می‌دهند و گزاره‌هایی مانند این که همه اینها دروغ است یا به رسانه‌ها اعتماد نکنید را منتشر می‌کنند. به گفته کوک، این روش تلقیح گسترده و وسیع و ویران کننده است که باعث بدبینی عموم مردم و عدم اعتماد آنها به همه چیز می شود و همانطور که قطبیدگی روزافزون مخاطبان نشان می‌دهد می‌تواند ابزار فوق‌العاده قدرتمندی نیز باشد. استفاده از لحن درست، اینکه کسانی را که به تئوری توطئه و اطلاعات دروغین باور دارند را تمسخر کرده یا تحقیر کنیم شاید وسوسه انگیز به نظر آید، اما اجتناب از این رفتار ضروری است. تمسخر دیگران باعث تغییر رفتار یا ذهنیت آنها نمی شود. تحقیقات نشان می‌دهند که روش بهتری برای تغییر دادن رفتار مخاطب استفاده از زبانی است که مردم را تشویق می‌کند که به کاوش در افکار خود برای حل کردن مسائل مربوط به یک موضوع بپردازند. باید اعتراف کنم که من هم افرادی که معتقد به اطلاعات دروغین بودند را مسخره کردم. برخی از هدلاین هایی که من نوشتم از جمله شامل اینهاست: انقدر زمین را به سمت ترامپ پرت کنید تا علم دوباره عالی شود، یا پاپ فرانسیس رواج دهندگان اخبار دروغین عاشقان مدفوعی هستند که با آن تهییج میشوند. از دور که نگاه میکنم میتوانم ببینم که در این موارد هدف من مبارزه با اطلاعات دروغ نبوده، بلکه بیشتر به دنبال جذب کلیک های بیشتر از سوی کسانی بودم که از پیش با دیدگاه من همراستا بودند. اگر می‌خواهید تحریک‌آمیز و جنجالی باشید و مردم را عصبانی کنید و واکنشی را در مقابلش دریافت کنید، اشکالی ندارد به این روش پیش بروید، اما انتظار این را نداشته باشید که در این صورت در دیدگاه افراد تغییری حاصل شود. این را سیمون بیکون میگوید که در دانشگاه کنکوردیا در مونترال به بررسی تغییرات رفتاری مشغول است. برای اینکه خواننده‌ها را تشویق به ابطال افسانه‌ها کنیم، پیشنهاد او این است که باید خیلی اندیشمندانه با موضوع مواجه شوید. نیل پتل از دیلی بیست میگوید ما باید به فکر کسانی باشیم که این را میخوانند و به خواندن آن نیازمند هستند، نه کسانی که آن را میخوانند تا چیزهایی را که از قبل میدانند را تایید کنند. من اغلب مخاطبی را تصور میکنم که مشکوک، بی‌اعتماد و سردرگم است، چون این فردی شاید در تلاش برای این باشد که راه خود را در میان انبوهی از اطلاعات که به صورت آنلاین وجود دارند پیدا کند. اما بلومفیلد از دانشگاه نوادا در لاس وگاس توصیه می‌کند به این فکر کنید که اصلاً چرا شخصی در مرحله اول به نظریه توطئه یا قطعی از اطلاعات دروغین اعتقاد پیدا کند. چرا چون این فردی فکر می‌کند که اینترنت نسل پنجم خطرناک است؟ آیا با مشکل سلامتی خاصی دست و پنجه نرم می‌کند؟ آیا در یوتیوب وارد حفره بی‌انتهای لانه خرگوش داستان آلیس در سرزمین عجایب شدند؟ به یاد داشته باشید که هیچ کس به طور اتفاقی وارد این فضاها نمی‌شود. به گفته بلومفیلد، مردم به ترویج و پخش اطلاعات دروغین تشویق می‌شوند.
همدلی داشتن با خواننده ها به ما این اجازه را می‌دهد که سبکی را برای برقراری ارتباط انتخاب کنیم که به بهترین روش می‌تواند به آنها برسد. هدف من همیشه این بوده که به مردم کمک کنم تا بدون قضاوت کردنشان یا از دست دادن اعتمادشان متوجه شوند چه اتفاقاتی در حال رخ دادن است. و یکی از این ابزارها دوری کردن از استفاده از زبانی بوده که به آنها احساسی تدافعی یا حس احمق بودن را منتقل کند. زبانی انگ زننده و بدبینانه و تحقیرآمیز، زنگ هشداری را برای مخاطبانی که معتقد به نامطلوب بودن رسانه‌ها هستند به صدا در می‌آورد. این را دمون برس از آن فینیشت میگوید. برای اینکه مردم را وادار کنید که به شما اعتماد کنند، نیاز به رویکردی هوشیارانه و ظریف دارید که مخاطب را تحقیر نکند، چون این چیزی در همه موارد امکان استفاده از سبک‌های زبانی و شیک در روزنامه‌نگاری را نمی‌دهد. اما این مسئله جای آنگونه از نوشتن‌ها نیست. گذشته از آن، داشتن نگاه و قلمی قضاوتگر باعث تشویق قطبیدگی می شود که به خودی خود عامل انتشار و توزیع اطلاعات دروغین در مرحله اول است. اینکه به مردم بگوییم به چیزی باور داشته باشند می تواند باعث ایجاد مقاومت در آنها شود. به گفته بیکن، تحقیقات روی تغییرات رفتاری نشان می دهد که موثرترین راه برای تحت تاثیر قرار دادن تفکر افراد ارائه اطلاعات به روش خنثی به آنها و دادن این فرصت به آنهاست تا خود به نتیجه گیری برسند، نه اینکه اطلاعات را به آنها بدهیم و بگوییم چطور باید فکر کنند. وقتی به داستانی که خیلی وقت پیش درباره نظریه توطئه پس‌دمه برای اینورس نوشتم نگاه می‌کنم، برای استفاده از لحنی تحقیر کننده و سوگیرانه احساس خجالت می‌کنم. بسیاری با وجود این واقعیت که بارها در برابر انبوهی از اثبات مبنی بر اینکه ستونی از بخار غلیظ سفید که در پشت هواپیماها دیده می‌شود تنها بخار است قرار گرفتند، هنوز هم معتقدند که نظریه پس‌دمه واقعی است. در مقابل، داستانی با ظرافت بیشتر که در نیویورک تایمز در رابطه با تفکرات ضد واکسنی که از سوی یکی از بازیکنان لیگ فوتبال آمریکایی آرون راجرز پخش شده بود منتشر شد، به مردم توصیه نمی‌کرد که واکسن بزنند، بلکه این مسئله را به شکل واقعیت بیان می‌کرد که واکسیناسیون مردم را در برابر بیماری محافظت می‌کند. توصیه‌ها، بایدها و نبایدهای زبانی. اگرچه ممکن است تمسخر کردن یا تغییر کردن افرادی که به برخی از اطلاعات دروغین اعتقاد دارند وسوسه کننده باشد، اما اگر هدفتان این است که ارتباطی مؤثر درباره واقعیت‌ها ایجاد کنید، از این کار اجتناب کنید. اینکه باعث شوید مردم احساس بدی پیدا کنند کمکی به این نمی‌کند که به شما گوش کنند، چه برسد به اینکه بخواهند نظرشان را تغییر دهند. به جای این کار، اطلاعات واقعی و مستند را به روشی بی‌طرفانه و غیر مغرضانه در اختیار آنها قرار داده و تشویقشان کنید که خود دست به نتیجه‌گیری بزنند. این کارها را انجام دهید. این مسئله را ابراز کنید که منطقی است که در مقابل اطلاعات دروغین سردرگم باشیم. واقعیت‌ها را به روش هوشیارانه و غیر مغرضانه ارائه دهید. مثلا خوردن مایع ضد عفونی خطرناک است. برای توضیح دادن مفاهیم علمی که ممکن است برای مخاطب عام پیچیده باشد، از زبانی شفاف سرراست استفاده کنید. بر اجماع علمی درباره واقعیت‌ها تاکید کنید. این کارها را انجام ندهید. حمله به افرادی که به اطلاعات دروغین باور دارند، برای مثال خطاب کردنشان با صفت‌های مانند دیوانه، احمق یا شیطانی. گفتن این که باید چه کاری را حتما انجام دهند یا چطور باید واقعیت‌ها را تفسیر کنند. فرض کردن این که مردم مفاهیم علمی که مورد بحث هستند را به طور کامل می‌دانند. استفاده از زبانی تحقیرآمیز، مثل اینکه بدیهی است که ویروس کرونا از حیوانات منشأ گرفته است. تحریک حس عصبانیت نسبت به افرادی که دارای دیدگاه‌های مخالف هستند. این کار می‌تواند به افزایش قطبیدگی موجود کمک کند. به گفته بکن، به طور معمول اگر به این شیوه اطلاعات را در اختیار مردم قرار دهیم، آنها می‌توانند نتیجه‌گیری درستی را استخراج کنند. به جای اینکه با قطعیت اطلاعات را به آنها بدهیم، فضایی برای آنها ایجاد کنید که بتوانند موضوع را جذب کنند. تأکید بر اجماع مثل اینکه اشاره کنیم که دانشمندان در زمینه واقعی بودن تغییرات اقلیم توافق دارند یا اکثر آمریکایی‌ها حامی واکسیناسیون هستند، می‌تواند به آنها کمک کند تا خودشان به نتیجه‌گیری مناسب برسند. با این وجود اما در طول دوره همه‌گیری کووید 19 نحوه ساختاربندی پیام در حوزه سلامت عمومی به گونه‌ای بود که به طور مستقیم به مردم میگفت باید چه کنند. خودتان را واکسینه کنید. عبارتی بود که من و بسیاری دیگر بارها و بارها آن را نوشتیم. در شرایطی اضطراری مانند همه‌گیری که مردم به دنبال راهنمایی شفاف و سریع هستند، انجام چنین کاری به نظر منطقی می‌آید. اما تحقیقات رفتاری این نظر را مطرح می‌کنند که رویکردی که وقت بیشتری در راضی کردن افراد دارای تردید در واکسیناسیون برای دریافت واکسن دارد، این است که بر کاری که واکسن انجام می‌دهد تاکید کنیم. اینکه به طور امنی مردم را در برابر بیماری مراقبت کرده و مانع بستری شدن و مرگ آنها می‌شود
و به مردم اجازه دهیم تا خودشان در این باره تصمیم بگیرند. این مسئله به خصوص به زمانی اهمیت می‌یابد که قرار است با مخاطبانی که دارای مقاومت پیشینی هستند مواجه شویم، چرا که به گفته بیکن اطلاعات دروغین معمولاً از واکنش منفی در برابر این که به کسی گفته شود چه کاری را باید انجام دهد منشأ می‌گیرد. وقتی شما به زور اطلاعات را به سمت مردم هل می‌دهید، آنها همیشه خواهند گفت که خیلی خوب، من هم موضعم را توجیه خواهم کرد. هیچ کسی دوست ندارد تحت حمله قرار بگیرد. انتخاب مراجع و صداها. اینکه با استناد به متخصصان علمی از واقعیت‌ها پشتیبانی کنیم همیشه فکر خوبی است، اما همه افراد اعتبار یکسانی را برای کارشناسان قائل نیستند. آنتونی فاوچی متخصص عالی رتبه و دارای اعتبار بالایی است که رهبری واکنش دولت فدرال علیه کووید را بر عهده داشت. با این وجود او به طور گسترده‌ای از سوی جناح راست و گروه‌های حاشیه‌ای مورد حمله قرار گرفت. برای افرادی که در چنین گروه‌هایی قرار دارند او منبع معتبری به شمار نمی‌رود. پیامرسان مهم است. به گفته اما بلومفیلد از دانشگاه نوادا در لاس وگاس احتمال بیشتری وجود دارد که مردم به کسانی اعتماد کنند که اشتراکاتی با او دارند. برای همین هم مهم است که منابعی را پیدا کنید که مخاطبان شما با او همراهی داشته و گوش شنوایی برای حرف آنها داشته باشند. کاترین هایو دانشمند اقلیمی است که همزمان مسیحی اونجلیک است و به همین دلیل هم جایگاه بهتری برای تشویق جناح راست مذهبی برای جدی گرفتن تغییرات اقلیم نسبت به فردی خارج از این اجتماع دارد. بلومفیلد میگوید او کسی است که میتواند با این گروه صحبت کند. اگر شما وارد موقعیتی شوید که هیچ وجه اشتراکی با آن جمع نداشته باشید، احتمال اینکه مورد اعتماد واقع شوید نیز کاهش پیدا می‌کند. همین تفکر هم پشتوانه تلاش‌هایی بود که پزشکان و متخصصان سلامت سیاه‌پوست برای تشویق اجتماع آمریکایی‌های سیاه‌پوست که درصد بالایی از آنها دچار واکسن هراسی هستند وارد عمل شوند. برای افزایش واکسیناسیون در میان نسل زد هم کاخ سفید ستاره پاپ اولیویا رودریگو را استخدام کرد. این انتخاب‌ها بازتاب دهنده نیاز به صداهایی هستند که مخاطبان خاص با آنها آشنایی داشته باشند و این نشان دهنده اهمیت وجود تنوع در منابع شماست. انتخاب منابعی با پیش‌زمینه‌ها یا حوزه‌های تخصص متفاوت می‌تواند باعث تقویت استدلال شما علیه اطلاعات دروغین شود. به قول نیل پتل از دیلی بیست نشان دهید که اجماعی در یک اجتماع وجود دارد. نشان دهید که با وجودی که افراد مختلف از پیش‌زمینه‌ها و زوایای مختلف وارد این بحث شدند، اما همه آنها به این اجماع رسیدند که این اطلاعاتی دروغین است. در پرونده آتلانتیک که به رابرت مالون شخصیت ضد واکسن معروف اختصاص داشت، چندین منبع مختلف از جمله دانشمندان حوزه واکسن، یک ایمنی شناس مولکولی، مشاوران صنایع زیست فناوری و خود مالون تصویری جامع و قانع کننده را درباره دانشمندی با استعداد ترسیم کردند که دیدگاه‌های مشکل سازی دارد. همچنین اینکه با ارائه بازی از دیدگاه‌های مختلف سعی در رعایت انصاف و تعادل داشته باشید یکی از رفتارهای خوب در روزنامه‌نگاری است. اما زمانی که نوبت به مواجهه با اطلاعات دروغین میرسد، مراقب اضافه کردن صدای کسانی که به آن اطلاعات دروغین باور دارند باشید. مراقب باشید که آنها را در جایگاهی برابر با متخصصان واقعی به مخاطب معرفی نکنید. این اتفاق معمولاً در برنامه‌های پخش زنده اتفاق می‌افتد. مثلا هنگامی که دانشمند اقلیم شناسی را برای مناظره درباره این موضوع در مقابل یک انکار کننده تغییرات اقلیم می‌نشانند، به قول بلومفیلد اگر شما چنین صحنه‌ای را آماده کنید در واقع اعتبار علمی و اهمیت و فوریت موضوع را نادیده گرفته‌اید. به گفته جان کوک از مرکز تحقیقات ارتباطات تغییرات اقلیم در دانشگاه موناش، اگرچه این چنین صحنه‌ای برنامه تلویزیونی خوبی را به وجود می‌آورد، اما به شکل غیر دقیقی این مسئله را به مردم منتقل می‌کند که دو طرف این مناظره سهم و وزن یکسان و 50% دارند. تحریریه‌ها در مورد انتشار مقاله‌های بخش دیدگاه سیاست‌های مختلفی دارند، در حالی که فراهم آوردن بستری برای بیان نظرات مختلف امر نامطلوبی نیست، اما خطر بالقوه‌ای در قرار دادن فرصت و فضایی برای افرادی که دارای دیدگاه‌های آسیب رسان و خطرناکی هستند که از اطلاعات دروغین و نظریات توطئه منشأ گرفته وجود دارد، به خصوص در مواقعی که جای نقد و نظر مخالف مبتنی بر واقعیت خالی باشد. ویراستاران باید با قدرت در برابر چنین تصمیم‌هایی مقابله کنند. سیاست بیسجلو در آتلانتیک دوری کردن از انتشار دیدگاه‌ها یا پرسش و پاسخ با نظریه پردازان توطئه است، مگر اینکه دلیل قانع کننده‌ای برای آن وجود داشته باشد و مگر در شرایطی که بافتار و چارچوب مناسبی برای آن ارائه شده باشد. به گفته او از نظر اینکه بتوانیم زمینه مناسب درباره آنچه گفته‌اند را مهیا کنیم، ما می‌خواهیم بتوانیم آنها را در برابر خط به خط گفته‌هایشان پاسخگو نگه داریم. چطور از کمک به اطلاعات دروغین جلوگیری کنیم؟ گاهی اوقات روزنامه‌نگاران علم به طور سه‌وی در مسئله اطلاعات دروغین مشارکت و به آن کمک می‌کنند. شرایطی مانند فرصت زمانی محدود، محدودیت تعداد کلمات، فشار تحریریه و عدم دسترسی داشتن به راستی آزماها ممکن است ما را در معرض خطا و اقدام‌های اشتباه قرار دهد.
بخش‌های دیگر این کتاب در بردارنده راهنمایی‌های دقیقی درباره روزنامه‌نگاری علم است، اما در اینجا به چند نکته اشاره می‌شود که مستقیماً با اطلاعات دروغین رابطه دارد. ساده سازی بیش از اندازه. اغلب اوقات اطلاعات دروغین به شکل روایت و اطلاعات علمی ناقص یا سوء برداشت شده ظاهر می‌شوند. برای مثال ادعای مردود شده اما پابرجای اینکه هیدروکسی کلروکوئین درمان مؤثری برای کووید است بازتاب دهنده فهمی ناقص از یک تحقیقی بود. تحقیقات و مطالعات اولیه درباره این دارو ریشه در علم منطقی داشت، اما تحقیقات بعدی نشان داد که این دارو ناکارآمد است. زمانی که درباره علمی که در حال تحول است می‌نویسید، به خصوص درباره داستان‌هایی که بر مبنای اخبار و نتایج تحقیقات تازه است، کار خردمندانه است که همیشه چارچوب کافی برای درک آن و همچنین اشاره‌ای به تحقیقاتی که پیش از آن صورت گرفته است انجام دهید. هر زمانی که امکانش وجود داشت داستان را بروز کنید تا اطلاعات تازه را درون آن جای دهید. بافتار و چارچوب داستان را به جای انتهای متن در ابتدای داستان تعریف کنید تا مطمئن شوید که مخاطبتان حتما آن را می‌بیند. اصرار بر اینکه روزنامه‌نگاران در انتها نتیجه‌گیری صریح و شفافی را مطرح کنند نیز ممکن است منجر به این شود که مخاطبان مبتلا به اطلاعات دروغین شوند. فقط نگاهی به تعداد داستان‌هایی که در اینترنت درباره این موضوع که آیا تخم مرغ برای شما خوب است یا بد می‌تواند این موضوع را تایید کند. در واقعیت در چنین مواردی احتمالاً هیچ اجماعی وجود ندارد، چرا که جواب نهایی احتمالاً وابسته به این است که چه تعداد و چه نوع تخم مرغی مورد مصرف قرار گرفته و چطور پخته شوند. به ندرت پیش می‌آید که علم فرصتی در اختیار روزنامه‌نگاران قرار دهد که بتوانند نتیجه‌گیری شفاف و بدون اما و اگری را به خواننده ارائه دهند. به همین دلیل هم مراقب ساده‌سازی‌های بیش از حد که می‌تواند منجر به تولید افسانه‌ها شود باشید. سرخطها و پست‌های رسانه‌های اجتماعی. آماده کردن سرخطی که همزمان گیرا و دقیق باشد کار چالش برانگیزی است. جمع‌بندی یافته‌های یک تحقیق در سرخط یک داستان یا یک توییت کار وسوسه کننده است، اما این کار را با احتیاط و دقت انجام دهید. هدف اینجا این است که جلوی این اتفاق را بگیریم که خواننده برداشت اشتباه یا ناقصی از علم کرده و آن را به عنوان یک واقعیت تکرار کند. این سرخط واقعی مثالی از قاب‌بندی است که ویراستاران باید از آن اجتناب کنند. به گفته یک شرکت ژاپنی، ایورمستین خاصیت ضد ویروسی نشان داده است. حتی اگر خود داستان چارچوب و زمینه بیشتری را ارائه کند، بسیاری از مردم تنها سرخط را می‌بینند و ممکن است دچار اشتباه در فهم واقعیت شوند. در بسیاری از تحریریه‌ها نوشتن سرخطها یا پست‌های رسانه‌های اجتماعی همراه با رفت و برگشت میان نویسنده‌های ویراستاران و گروه توسعه مخاطبان است. این گفتگو می‌تواند خسته کننده باشد، اما از شما می‌خواهم که بیش و پیش از هر چیزی بر دقت محتوا تمرکز کرده و بر آن اصرار بورزید و از کوتاه آمدن به خاطر تعامل بیشتر یا ترافیک جستجو خودداری کنید. ساخت سواد علمی. فکر می‌کنم یکی از دلایلی که بسیاری از مردم برای دنبال کردن علم و اعتماد به آن دچار مشکل هستند، نبود درک درست از فرایند و روند علمی است. به قول جان کوک از مرکز مطالعات ارتباطات و تغییرات اقلیم در دانشگاه موناش، بخش کلیدی برای مبارزه با شیوع اطلاعات دروغین تقویت سواد علمی است. زمانی که امکانش را به دست می‌آورید به مردم کمک کنید تا متوجه شوند علم روندی آرام و آهسته دارد که بر مبنای تکرار آزمایش‌ها، تحلیل‌ها و مرور همرده‌ها پیش می‌رود. توضیح دهید که تحقیقات به دلیل مجموعه داده‌های مختلف یا روش متفاوت بنا کردن آزمایش ممکن است به نتایج مختلفی منجر شوند و به همین دلیل هم مدت طولانی زمان خواهد برد تا دانشمندان به اجماع برسند و به همین دلیل هم وقتی به اجماع میرسند این اجماع اهمیت دارد. وقتی من با دانشمندان مصاحبه میکنم نقل قولی که در اکثر موارد میشنوم این است: ما هنوز نمیدانیم. بیایید بیان این مسئله که علم قطعیت ندارد یا دانشمندان هنوز پاسخی ندارند را به بخش هنجاری از روزنامه‌نگاری بدل کنیم. این همیشه منجر به سکسی ترین داستان ممکن نمی شود، اما به مردم کمک می کند تا فرایند رسیدن به حقیقت را بهتر متوجه شوند. این یک مسیر و روند است و نه تنها یک مقصد. برداشت‌های کلیدی: 1. واقعیت‌ها را بیش از افسانه‌ها برجسته کنید. 2. زمانی که به اصلاح اطلاعات دروغین می‌پردازید توضیح جایگزین آن را ارائه دهید. 3. با هشدار دادن به امکان گمراه شدن مخاطب او را در برابر این اطلاعات دروغین تلقیح کنید. 4. با مخاطبتان همدلی داشته باشید. 5. صداها و منابعی را انتخاب کنید در میان مخاطبانتان دارای اعتبار باشند. 6. از لحن‌های تحقیر کننده یا دستور دادن به مخاطب که چه کند خودداری کنید. 7. مراقب ساده‌سازی بیش از اندازه باشید. 8. چیزهایی که نمی‌دانیم را توضیح دهید. 9. سرخطهای مسئولانه بنویسید. منابع بیشتر. پیش زمینه: The Debunking Handbook, The Conspiracy Theory Handbook, The 5 Techniques of Science Denial. دنبال کننده های اطلاعات دروغین. Public Health Communication Collaborative Misinformation Alert. Snopes Tracking
وایرال میسینفورمیشن در نیویورک تایمز. مقاله ها: نگاه واقعیت در برابر احساسات راه درست برای فکر کردن به ارتباطات علم نیست. جان کوک و ساندرا واندرلیندر. کانورسیشن 2017. چطور با دوستان فیسبوکی خود درباره اخبار جعلی حرف بزنید. بروک بورل. اوپن نوتبوک 2020. مدل پروپاگاندای روسی آتشبار جعلیات، چرا ممکن است کارآمد باشد و چه گزینه‌هایی برای مقابله با آن وجود دارد. نوشته کریستوفر پاول و مریم متیو. راند کورپوریشن 2016. مواجهه رو در رو با اخبار دروغین و جعلی درباره کووید 19. پرسش و پاسخی با تارا کرکسل، مدرسه سلامت عمومی بلومبرگ در دانشگاه جان هاپکینز. چطور با کسی که فکر می‌کنید دچار اطلاعات دروغین است درباره کرونا ویروس صحبت کنیم. اما فرانسیس بلومفیلد. کانورسیشن 2020. دروغ‌های ترامپ در مقابل مغز شما. ماریا کونیکوا پولیتیکو 2017. چطور فناوری و رسانه می‌توانند با اخبار دروغین مقابله کنند. بن اسمیت. مرور روزنامه‌نگاری کلمبیا 2016. درباره نویسنده. یاسمین تایاگ نویسنده و ویراستار علم است. او پیشتر مدیریت وبلاگ کرونا ویروس در مدیوم را بر عهده داشت و ادیتور علم در وبسایت علم و فناوری 10 و ویراستار سلامت وبسایت المنتال بود. یاسمین بانی و ویراستار فیوچر هیومن انسان آینده است که درباره نحوه استفاده از علم برای شکل دادن به آینده است. او همچنین ویراستار ارشد علم در اینورس بود. نوشته‌های او در نشریاتی چون آتلانتیک، نیویورک تایمز، گاردین، کوارتز و اسلیت منتشر شده است. او در نیویورک زندگی می‌کند. ارجاعات: 15 دیدگاه و خطابه. نوشته اشلی اسمارت. دفترچه ویراستاری علم. بنیاد روزنامه‌نگاری علم نایت، دانشگاه MIT. راوی محمد اقبالیان. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. مقدمه. آیا تاکنون یک مقاله که در قالب دیدگاه نوشته شده است باعث تغییر طرز فکر شما شده است؟ اغلب در کلاس‌های آموزش نوشتن دیدگاه این سوال را مطرح می‌کنم. به ندرت ممکن است دانشجویی پاسخ مثبت به این سوال بدهد. به نظر می‌رسد حتی خطابه‌هایی که به بهترین شیوه نوشته شده‌اند به ندرت ممکن است باعث شوند تا مخاطبی از یک سوی استدلال به سوی دیگر تغییر موضع دهد. این موضوع کاملاً با عقل جور در می‌آید. موضوعاتی که نویسندگان دیدگاه‌ها با آن دست و پنجه نرم می‌کنند، به خصوص آنهایی که به موضوع علم مربوط است، عموماً پیچیده‌تر از آن هستند که بتوان آنها را در یک ستون 1000 کلمه‌ای حل و فصل کرد. سوال‌های مانند این که انسان چه کاری باید انجام دهد تا بتواند خود را با تغییرات سریع اقلیمی سازگار سازد؟ چطور جامعه‌ای که به طور روزافزون در هم تنیده می‌شود می‌تواند در برابر شیوع بیماری عفونی از خود دفاع کند؟ حتی برای کارشناسانی که عمر خود را صرف بررسی این موضوعات کرده‌اند هم میتواند دشوار و آزارنده باشد. اینکه انتظار داشته باشیم نثری در چند صد کلمه این موضوعات را حل و فصل کند، انتظاری غیر واقعی است. پس اصلا چرا باید خطابه‌ها و مقاله‌های دیدگاه را منتشر کنیم؟ این سوال منصفانه است. پیش از آن که به آن پاسخ دهم می‌خواهم درباره یکی از موفق‌ترین دیدگاه‌های نوشته شده در خاطره معاصر ما صحبت کنم. بازنگری در عینیت به رهبری روزنامه‌نگاران سیاه‌پوست در سال 2020 توسط وزلی لوری، روزنامه‌نگار برنده جایزه پولیتزر، در نیویورک تایمز نوشته شد. در روش ماهرانه‌ای از داستانگویی و قاب‌بندی او به باز تعریف مواجهه‌ای پرداخت که با یکی از شهروندان بوستون و در زمانی که مشغول گزارشگری درباره محله راکسبری بود، محله‌ای که عمده ساکنان آن را سیاه‌پوستان تشکیل می‌دهند. برای کجا کار می‌کنی؟ اولین نفری که به سراغش رفتم از من پرسید. مردی سیاه و در دهه 50 زندگیش. گلوب. بعد از اینکه پاسخ من را شنید گفت: گلوب روزنامه‌نگار سیاه ندارد. این طرفا چه کار می‌کنی؟ راحت را گم کردی؟ در
درباره این محله‌های شهر که نمی‌نویسی. لوری از این مواجهه به عنوان سکوی پرشی برای بررسی مسئله عمومی‌تر سوگیری‌ها در رسانه‌های خبری پرداخت و تفحص درباره سوالی پرداخت که برای مدت‌های طولانی در زیر پوسته جهان رسانه در حال بحث و مطرح شدن بود. ممکن است که بی‌طرفی عینی که یکی از مقدس‌ترین اصول روزنامه‌نگاری است اشتباه باشد. او نوشت: به جای اینکه به خوانندگانمان وعده دهیم که هیچگاه و در هیچ بستری سوگیری‌های شخصی خود مجال بروز نمی‌دهیم و خود را محکوم به بی‌اندیشگی مادام العمر می‌کنیم، تعهد بهتر تضمین دادن این است که ما خود را وقف دقت می‌کنیم. اینکه ما مجدانه به دنبال چشم‌اندازها و دیدگاه کسانی می‌گردیم که نظرشان با نظرات ما تمایز دارد و به همان نسبت تعهد می‌دهیم که از کسانی که با ما تشابه فکری دارند هم همان سوال‌های سخت را بپرسیم. نوشته لوری از هر نظر عالی و بجا بود، با این وجود که کلمات او باعث این شده باشد که بسیاری از افراد یا حتی تعداد اندکی دیدگاه مستحکم بی‌طرفی عینی را کنار گذاشته باشند. کاری که او انجام داد این بود که موضوع آشنا را به روشی تازه و زیر نوری متفاوت به خوانندگانش نشان داد و همینطور گفتگوی وسیع‌تر و عمومی‌تر درباره عینیت و انصاف در گزارشگری را آغاز کرد. این گفتگو به تالارهای گفتگوی تازه‌ای وارد شد. رسانه‌های اجتماعی، وبلاگ‌های نقد رسانه، مدارس روزنامه‌نگاری و بازه وسیعی از صداها و دیدگاه‌های مختلف را وارد این گفتگو کرد. این گفتگو هنوز هم کاملا زنده و در جریان است. به نظر من این دلیلی است که ما به انتشار مقاله‌های دیدگاه می‌پردازیم، نه اینکه حتما و ضرورت ذهنیت خواننده را تغییر دهد، اگرچه برخی از شواهد وجود دارد که می‌تواند این کار را انجام دهد، بلکه به این دلیل که شعله گفتگویی را روشن کند، شاید گفتگویی که جامعه حتی متوجه ضرورت چنین بحثی نباشد. از خلال چنان گفتگوهای وسیع‌تر و عمومی‌تری است که قلب‌ها و اذهان مردم در نهایت تغییر می‌کنند. مقاله‌های دیدگاه به خصوص در زمینه علم اهمیت دارند. برای فردی عادی که شاید این موضوعات را پس از دبیرستان یا دانشگاه مطالعه نکرده باشند، علم ممکن است رمزآلود و جدا از زندگی روزمره آنها به نظر آید. دیدگاه‌ها شاید بیش از هر ساختار دیگر روزنامه‌نگارانه می‌توانند بر روی این شکاف پل بزنند. یک نویسنده دیدگاه علم هم مانند یک راهنمای گردشگری مترجم و تحلیلگر است. نویسنده‌های دیدگاه نه تنها به مطلع کردن خواننده کمک می‌کنند که به او یاری می‌دهند تا درک درستی از اطلاعات به دست بیاورد و او را تشویق می‌کنند تا به طریقی به این اطلاعات واکنش نشان دهد. آنها خواننده‌ها را تحریک می‌کنند که با موضوع درگیر شوند تا قضاوت خود را درباره اعتبار یک استدلال شکل داده یا به پاسخ خود برای رد کردن آنها و مثال‌های نقض در برابر آن استدلال فکر کنند. دیدگاه‌های علمی اگر به خوبی نوشته شوند، نه تنها خوانندگان را به خواندن و مصرف اخباری درباره علم دعوت می‌کنند که او را تشویق می‌کند تا بازیگر و مشارکت کننده فعال در گفتمانی جمعی و عمومی باشد. در این زمان که بسیاری در اجتماع علمی به دنبال ارتقا و بهبود تعامل با مخاطب هستند، صفحات دیدگاه می‌تواند یکی از روش‌های قدرتمند برای انجام این کار باشد. چطور می‌توانیم این قدرت دیدگاه نویسی را در روزنامه‌نگاری علم به بهترین شکل به کار ببریم؟ چطور می‌توانیم مخاطبان را بدون به خطر انداختن درستی و صداقت علمی و مدارک تشویق و ترغیب کنیم؟ چطور می‌توانیم به صفوف خوانندگانی که در برابر واقعیت‌هایی که با جهانبینی آنها سازگاری ندارند نفوذ کنیم؟ و چطور می‌توانیم صداها و دیدگاه‌های تازه را در گفتگوهای مهمی که باید در حوزه علم انجام داد وارد کنیم؟ من قصد دارم به همه این پرسش‌ها بپردازم، اما پیش از آن می‌خواهم به سوالی اساسی‌تر و بنیادی‌تر پاسخ دهم. در فضای رسانه‌ها که در آن واکنش‌های تند و برداشت‌های تند و پرحرارت حضور دارند، کدام دیدگاه‌ها برای انتشار مناسب هستند؟ یافتن و صیقل دادن یک دید و تز. میتوان گفت که هدف یک خطابه دیدگاه تا حدی آغاز کردن یک گفتگوست. سوالی که ویراستاری باید در برابر هر پیشنهاد دیدگاهی بپرسد این است که گفتگویی که در آن دیدگاه قرار است برانگیخته شود، آیا گفتگویی است که ارزشش را دارد؟ آیا این استدلال تازه است یا قبلا هم مطرح شده است؟ آیا به بازه وسیع خواننده‌ها مرتبط است یا تنها باشگاه کوچکی از مخاطبان داخلی و خاص را مورد توجه قرار می‌دهد؟ سرخطهای خبری تازه اغلب اوقات مکان مناسبی برای پیدا کردن موضوعاتی است که آماده و رسیده برای پوشش دادن آنها در قالب پوشش دیدگاه‌ها است. اغلب اوقات زمانی که به دنبال ایده‌ای برای داستانی می‌گردم، بخش علمی رسانه‌ها را مرور می‌کنم و می‌پرسم آیا این گزارش سوالی را مطرح می‌کند که به طور کامل درون آن گزارش پاسخ داده نشده است؟ آیا اطلاعاتی را مطرح می‌کند که ما به عنوان جامعه باید به نحوی شاید با سیاستی تازه یا ابراز خشم به آن واکنش نشان دهیم؟ سرخطهای خبری تنها منبعی نیستند که میتوان در آن به دنبال ایده‌هایی برای دیدگاه گشت. در نشریات دانشگاهی مقالات تحقیقاتی که نوری تازه بر برخی از موضوعات میاندازند را مرور کنید. احتمال زیادی وجود دارد که خود محققان مشتاق باشند که کار خود را باز کرده و اثرات آن بر جامعه را در قالب مقاله دیدگاهی برای مخاطبان عام شرح دهند.
گاهی اوقات داستان‌های کوتاه، مجزا و به نظر نامرتبط با هم که پیشتر به طور جزئی پوشش داده شده‌اند در کنار هم روندی را آشکار می‌کنند که ارزش پرداختن به آن در قالب دیدگاه را دارد. در مجله آن دارک که من ویراستار دیدگاه‌های آن هستم، یک بار خطابه‌ای را منتشر کردیم که پزشکی آن را نوشته بود که متوجه شده بود در فضای آنلاین روند تهیه مستقیم داروهای نیازمند نسخه پزشک که به طور مستقیم آن را به دست مصرف کننده می‌رساند محبوبیت بالایی پیدا کرده است. او به شکل قانع کننده استدلال می‌کرد چون این روند رو به رشدی نیازمند توجه عمومی و اجتماعی است و همینطور نیازمند رویکردی هوشمندانه‌تر از سوی سازمان نظارت بر دارو و غذا در زمینه قانونگذاری در زمینه داروست. خواننده را سردرگم و در حال حدس زدن رها نکنید. شما باید اطمینان حاصل کنید که دلیل وجودی که برای نوشتن یک دیدگاه وجود دارد هر چه که هست به طور شفاف درون متن به خواننده منتقل شود. من نویسنده ها را تشویق به این کار میکنم، یا در لید داستان یا بلافاصله بعد از آن و در پاراگراف تعیین کننده قطعی ناتگراف این کار را انجام دهند. از نظر من ناتگراف، پاراگراف اولیه و توضیحی متن، در اصل جایی است که شما باید داستان و نظر خود را به مخاطب بفروشید و باید اشاره کنید که استدلال نویسنده چگونه خواهد بود و چرا این مطلب ارزش بحث خواننده را برای همراهی با آن دارد. این پاراگراف فرضیه و تز مقاله را مرور کرده و به خواننده حسی از این موضوع می‌دهد که چرا این تز قابل توجه، مهم و شاید غیر منتظره باشد. راه‌های متعددی برای انجام این کار وجود دارد. ناتگراف‌ها می‌توانند صریح و سرراست باشند و همانند دادستانی که خطابه آغازین خود را در دادگاه قرائت می‌کند مروری بر استدلال و موضوع بحث ارائه دهند، اما در این حال می‌توانند ظریف و با بیانی اندک نسبت به آنچه در پیش است طراحی شوند و بدون آنکه استدلال مقاله را فریاد بزنند اشارتی به آن داشته باشند. نکته مهم این است که خواننده را برای مدتی طولانی سرگردان و در حال حدس زدن موضوع رها نکنید. در سپتامبر 2021 ستون نویس نیویورک تایمز راست دوتات سوالی را مورد اشاره قرار داد که مجری شبکه MSNBC کریس هیز مطرح کرده بود. چه میشد اگر کووید 10 برابر کشنده تر بود؟ در ادامه میبینید که دوتات چطور در ابتدای نوشته موضوع را قاب بندی کرده است. من این پرسش را دوست دارم به این دلیل که به مسائل خلاف واقع درباره کووید علاقه‌مند هستم. اینکه آیا ایدئولوژی و هویت و وفاداری‌های درونگروهی همه چیز را در پاسخ ما نسبت به همه‌گیری مشخص کرده است و اینکه آیا جهانی وجود دارد که در آن دونالد ترامپ به طور کامل و دقیق معیارهای مبارزه با همه‌گیری را انجام داده باشد و لیبرال‌ها به سیاست ضد قرنطینه روی آورده باشند، و یا اینکه جهانی که ترامپ انتخابات مجدد را برده و این بار تردید در دریافت واکسن ترامپ در جناح چپ بیشتر بروز کند. در ادامه دوتات درباره سناریوی غیرواقعی گمانه‌زنی کرده است که در آن به جای 670,000 آمریکایی که در 1.5 سال اول همه‌گیری جان خود را در اثر کووید از دست دادند، 6 ماه از 7 میلیون نفر قربانی این بیماری می‌شدند. او استدلال می‌کند که یک همه‌گیری مرگبارتر ممکن بود امکان انکار و چشم‌پوشی قانونگذاران و بدنه جامعه، حتی آنهایی که متمایل به دست کم گرفتن شدت بیماری بودند، کاهش پیدا کند. اما کاری که دوتات در این مقدمه انجام نداده است، توضیح دادن این موضوع به مردم است که فراتر از علاقه شخصیش به شرایط غیرواقعی چرا اصلا پرسیدن این سوالهای فرضی اهمیت دارند. در رسانه‌های اجتماعی واکنش خوانندگان با سردرگمی و در بسیاری از موارد با انزجار همراه بود. توییت بخشی از متن خارج از قاب اصلی خودش در تایمز که به نظر می آمد این واقعیت که از هر 500 آمریکایی 1 نفر جان خود را به دلیل بیماری از دست داده است را دست کم می گرفت، کمکی به این روند نکرد. یکی از کاربران توییتر در این باره نوشت: این که اگر شرایط بدتر میشد ممکن بود بدتر هم باشد به طور مشخص مشاهده عمیق و آگاهی بخش نیست. در ادامه مشخص می شود که واقعا دلیل معتبری برای پرسیدن سوالی که دوتات مطرح کرده بود وجود دارد، اما ستون نویس تایمز تا آخرین پاراگراف به آن اشاره نکرده بود. از آنجایی که تنها کاری که به نظر می رسد ما انجام نمی دهیم آماده شدن برای همه‌گیری بعدی است، نگرانی من این است که در طی 20 سال آینده با دشمن نامرئی مواجه شویم که فرضیه تخیلی هیز را به آزمون بگذارد. به عبارت دیگر مهم است که درباره نحوه واکنش جامعه به همه‌گیری مرگبارتری گمانه‌زنی کنیم، چرا که این کار باعث می‌شود تا برای چنین سناریویی آماده شویم. این به نظر من گفتگو و مباحثه‌ای است که ارزشش را دارد، اما حدس من این است که دوتات پیش از آن که بسیاری از خوانندگان به این پاراگراف برسند، حالا گذشته از کسانی که تا قبل از آن پاراگراف خواندن آن را رها کردند، آنها را از دست داده است. من نمیتوانم جلو گمانه‌زنی خودم را بگیرم که اگر دوتات استدلالش را 10 پاراگراف جلوتر و در ناتگراف توضیح میداد، آیا باز هم خواننده‌ها چنین واکنشی به مطلب او نشان میدادند؟ در مرکز قرار دادن نویسنده.
یک دیدگاه موفق نه تنها نیازمند ایده و سوژه خوب و مرتبط با مردم است که نیازمند نویسنده درست نیز هست. افرادی که تخصص یا تجربه لازم برای وارد کردن چشم‌اندازها و بینش‌های ممتازی را به یک مباحثه داشته باشند. این افراد ممکن است محققانی باشند که تمام عمر حرفه‌ای خود را دقیقاً به مطالعه همان موضوعی پرداختند که نوشتن درباره آن را پیشنهاد می‌کنند، یا ممکن است روزنامه‌نگارانی باشند که سالهای سال را با عینیت‌گرایی مشاهداتی به پوشش یک موضوع پرداختند، یا ممکن است افرادی که اصلاً متخصص به شمار نیایند، حداقل به معنی سنتی کلمه، اما تجربه‌ای را پشت سر گذاشتند که به آنها کمک می‌کند تا موضوعی را از زاویه‌ای مشاهده کنند که دیگران نمی‌توانند. یکی از هوشمندانه‌ترین کارهایی که یک ویراستار دیدگاه می‌تواند انجام دهد این است که ذهن خود را باز نگاه دارد. بخش دیدگاه فرصت ارزشمندی را فراهم می‌کند که توجه مردم را به افرادی جلب کرد که ممکن است فرصت دیگری برای بیان صدای خود و روایتشان در یک نشریه را نداشته باشند. این فرصتی است که دیدگاه‌هایی از اجتماع‌های حاشیه‌ای را درباره طیفی از دیدگاه‌های سیاسی زیر تابش نور اصلی صحنه بیاوریم. حتی افرادی که خود را به عنوان نویسنده نمی‌شناسند نیز ممکن است چیزهای جالب و مرتبطی برای گفتن داشته باشند. در بهترین موارد دیدگاه‌ها می‌توانند با ارائه فرصت شنیده شدن زمین بازی را میان قدرتمندان و افرادی به نسبت بی‌قدرت هموار و برابر کنند. بله، سیاستمداران برداشت خود را درباره اینکه چرا باید مدارس در دوران همه‌گیری تعطیل شوند یا باز بمانند دارند، اما همینطور دانش آموزان دبیرستان‌ها، معلمان، والدین، کارکنان، رانندگان اتوبوس و سایر افرادی که باید بر اساس تصمیم آنها زندگی کنند نیز دیدگاه و برداشت خود را از این موضوع دارند. فارغ از اینکه در نهایت چه کسی دیدگاه را می‌نویسد، مهم است که به خواننده خود اطلاع دهید که نویسنده چه کسی است. من نویسندگانم را تشویق و گاهی مجبور می‌کنم که در ابتدای داستان یکی دو جمله‌ای درباره خودشان و اینکه چرا با این موضوع ارتباط دارند بنویسند. این کار چندین کاربرد دارد. به تثبیت اعتبار نویسنده کمک می‌کند. مهم است که استدلالی را مطرح کنیم که چرا خواننده باید حرف‌های این نویسنده خاص را جدی بگیرد. این کار هر تضاد منافع ممکنی را به وضوح بیان می‌کند. اگر مقاله خواستار بودجه برای بیمار کرم گینه مطرح می‌کند و نویسنده در مؤسسه‌ای کار می‌کند که وظیفه‌اش تحقیق بر روی کرم گینه است، این کار به خواننده کمک می‌کند که این واقعیت‌ها را از پیش بداند تا اینکه بعدتر متوجه شود و احساس کند این اطلاعات از او پنهان نگاه داشته شده است. مشابه گزارش‌های خبری شفافیت درباره سوگیری‌های بالقوه و تضاد منافع باعث تقویت مقالات و خطابه‌های دیدگاهی می‌شود. این کار باعث می شود مقاله لحن شخصی تری پیدا کند. در اغلب موارد دیدگاه‌ها زمانی موثرتر هستند که بیشتر از اینکه شبیه یک خطابه باشند، شبیه به یک گفتگوی صمیمی باشند. نویسنده‌ها نباید از استفاده از روایت اول شخص و استفاده آزادانه از آن بهراسند. ایجاد تمایز میان ایده‌ها و تفکرات مطرح شده در یک دیدگاه از شخصی که آنها را مطرح می‌کنند تقریباً غیر ممکن است. به این واقعیت تکیه و از آن به سود خود استفاده کنید. بنا کردن استدلال. یک دیدگاه خوب مانند هر نوع دیگری از روزنامه‌نگاری خوب پایه بر تحقیقات و گزارشگری دقیق و قوی دارد. برای اینکه کوچکترین امیدی داشته باشید که خوانندگان را به تماشای موضوعی زیر نوری تازه دعوت کنید، باید به آنها چیزی را بگویید که از آن خبر ندارند. اما این همه کار نیست و باید کار بیشتری انجام دهید. اجماع رو به افزایشی در میان متخصصان ارتباطات علم وجود دارد که برای جلب نظر و توافق کسانی که درباره علم مشکوک هستند کافی نیست که آنها را زیر انبوهی از واقعیت‌ها و مدارک غرق کنید، بلکه باید به احساسات و ارزش‌های آنها نیز توجه کرده و به آن متوسل شوید. بینا ونکاتارمن، ویراستار سابق صفحه دیدگاه‌های بوستون گلوب، در متنی که برای راهنمایی تاکتیکی برای روزنامه‌نگاری علم نوشته است، رویکردی چند وجهی را پیشنهاد می‌کند که مفاهیم معروف ارسطویی مرجعیت، منطق و احساسات در این باره به کار گرفته شود. آتوس یا مرجعیت درباره این است که اعتبار سخنران یا نویسنده‌ای که قصد ترغیب مخاطب را دارد تثبیت کنید. لوگوس یا منطق شامل استفاده از ابزارهای منطق و شواهد است، به این معنی که از داده‌ها و مطالعات علمی استفاده کنیم. نقل قول مراجع و کارشناسان در زمینه مورد بحث را نقل کنیم، تشابهات، پیش‌زمینه‌ها و مثال‌های تایید کننده استدلال را مطرح کرده و زمینه منطقی شفافی را بنا کنید که منجر به نتیجه گیری شما شود. پتوس یا احساسات به معنی ترغیب با استفاده از احساسات است. برانگیختن واکنشی احساسی در خواننده شما می‌تواند آنها را به اشتراک با دیدگاه شما ترغیب کند.
این کار را میتوان با وارد کردن داستانهایی درباره افرادی که با موضوعی دست به گریبان هستند یا به موفقیت رسیدند و همینطور با استفاده از زبانی قدرتمند و برانگیزاننده انجام داد. در مقاله‌ای که در سال 2021 در آندارک و تحت عنوان فراگیری خاموش مرگ پیش از موعد مردان سیاه منتشر شد، نینا هاراوا که استاد پزشکی و همه‌گیری شناسی در دانشگاه کالیفرنیا در لس آنجلس است، این مفاهیم را به شکل تاثیرگذاری با هم ترکیب کرد. هاراوا متخصصی در این حوزه است که تسلط کاملی بر آمارهای مرگ زودهنگام مردان سیاه دارد و با کارهای دانشگاهی که به دلایل وجود چنین اختلافی پرداخته‌اند نیز آشنایی دارد. او به راحتی میتواند عوامل اقتصاد اجتماعی را که منجر به کاهش متوسط امید به زندگی مردان سیاه‌پوست در ایالات متحده به نسبت 5 سال کمتر از همتایان سفیدپوستشان میشود را مورد ارجاع قرار دهد. اما چیزی که باعث میشد تا خواننده‌ها نتوانند از این واقعیت‌ها چشم‌پوشی کنند، روشی بود که هاراوا که خود زنی سیاه‌پوست است آنها را با تجربه شخصی خود در هم آمیخته بود. او با تعمق روی تأثیر متفاوتی که کووید 19 بر مردان سیاه‌پوست گذاشته بود نوشت: سال گذشته و پیش از آغاز همه‌گیری من در طول 1 ماه در مراسم خاکسپاری 3 مرد سیاه‌پوست شرکت کردم. مردانی که دوست و همکار، پدران و پسرانی بودند. هم پدر من و هم مردی که نقش پدر دوم مرا داشت پیش از سن 60 سالگی دیده از جهان فرو بستند. در بازه زمانی تنها 12 سال خانواده‌های همکلاسی‌های فرزندانم در پیش دبستانی 4 پدر خانواده را از دست دادند. همگی سیاه‌پوست و همگی همسرانی سخت‌کوش و همگی اعضای مؤثری در اجتماع. به عنوان یک همه‌گیری شناس می‌دانستم که چیزی فراتر از رشته‌ای از تراژدی‌های مستقل و نامرتبط با هم وجود دارد. همه آنها بخشی از الگویی از مرگ‌های زودهنگام میان مردان سیاه‌پوست در ایالات متحده بودند، جایی که پیش از همه‌گیری امید به زندگی آنها 5 سال از مردان سفیدپوست و حدوداً 10 سال از امید به زندگی زنان به طور کلی کمتر بود. هاراوا در ادامه مقادیر زیادی از آنچه به لوگوس مربوط است را مطرح کرد و به آرایه‌ای از تحقیقات دانشگاهی و مطالعات معتبری از مراکزی چون مراکز پیشگیری و درمان بیماری‌های عفونی CDC ارجاع داد. اما پتوس وی ارجاع و آویختن به احساسات خواننده به انسانیت آنها بود که ضربه نهایی را وارد می‌کرد و باعث می‌شد فراموش کردن مقاله او غیر ممکن باشد. مراقب ساز مخالف زدن‌ها، مخالفگویی‌ها باشید. پیدا کردن زمینه‌ها و چشم‌اندازهای تازه در زمینه موضوعات داغ به خصوص در زمینه علم کار آسانی نیست و بیان کردن استدلال‌هایی که پیشتر بارها و بارها مطرح شده‌اند نیز می‌تواند ملال‌آور باشد. در نتیجه ممکن است وسوسه‌ای در میان نویسنده‌های دیدگاه به وجود آید که تنها به خاطر مخالف بودن ساز مخالف بزنند. همیشه مراقب چنین تمایلی به خصوص در نویسندگی علم باشید. علم بر مبنای ساخت آهسته و روشمند اجماع شکل می‌گیرد و پیش می‌رود. تفکرات به ایده‌هایی که مخالف اجماع هستند یا می‌خواهند از روی فرایند ساخت اجماع بپرند، باید مورد مداقه و بررسی دقیق قرار بگیرند. اگر نویسنده‌ای به نفع تفسیر تازه‌ای از مدارک علمی استدلال می‌کند که به نظر متضاد با خرد جمعی رایج می‌آید، به کاوش در زمینه تحقیقات مربوط به آن موضوع بپردازید تا ببینید آیا آن تفسیر در قاب وسیع‌تر مقالاتی که در آن حوزه نوشته شده است معنیدار هست یا نه. آن تحقیق تازه‌ای که نویسنده به عنوان اثبات نظرگاهش به آن ارجاع داده است، آیا بر مبنای نتایج یک گروه متمرکز تحقیق، فوکوس گروپ یا آزمون بالینی تحت مهار و تصادفی بوده است؟ آیا این تحقیق بر اساس نمونه‌ای با اندازه 10 نفر بوده یا 10,000 نفر؟ و لطفاً به جای اثبات از کلمه مدرک استفاده کنید. در پاراگراف پایانی مقاله دیدگاهی که از بقیه جوانب میتوانست مقاله‌ای با استدلال قوی درباره خشونت‌های مربوط به اسلحه باشد، نویسنده ستون مگان مک‌آردل این دیدگاه و استدلال سرگیجه آور مخالف خرد رایج را درباره افرادی که در معرض و حضور مهاجمی مسلح قرار دارند عرضه کرد. من همینطور می‌خواهم مردم را تشویق کنم که به جای آنکه از غریزه خود برای پنهان شدن پیروی کنند، به طور جمعی به سمت مهاجمان مسلح یورش ببرند. اگر ما این را در ذهن جوانان جا بیندازیم که راه درست این است که همگی یکباره به سمت کسی که اسلحه به دست دارد بدوند، تعداد تلفات در این کشتارهای جمعی کاهش می‌یابد. چرا که حتی فردی که اسلحه خیلی کارآمد و قدرتمندی در اختیار داشته باشد را میتوان با حمله همزمان 8 تا 12 نفر بر سرش از پای درآورد. مدرک و سندی که ادعای مک‌آردل را پشتیبانی کند ضعیف نبود، بلکه اصلا وجود نداشت، همانطور که خود او هم به نظر میآید در خط بعدی به آن اذعان میکند. آیا این روش کارآمد است؟ آیا مردم این کار را خواهند کرد؟ من هیچ تصوری ندارم. آن سوالها، کارآمدی روش و اینکه آیا مردم آن را انجام خواهند داد، دقیقاً سوالهای درستی برای پرسیدن است. اما یک ویراستار دقیق‌تر، پاسخ من تصوری ندارم را برای این سوالها قبول نمی‌کرد.
برای ثبت باید اشاره کرد که دپارتمان امنیت ملی ایالات متحده به افراد توصیه کرده است که در این موقعیت‌ها از صحنه فرار کرده یا از فرد مسلح پنهان شوند و درگیری با آن فرد را به عنوان آخرین گزینه و زمانی که هیچ یک از دو مسیر اول ممکن نبود مورد توجه قرار دهند. شاید هیچ مهارتی برای یک روزنامه‌نگار نویسنده دیدگاه مهمتر از توانایی بازی کردن نقش وکیل مدافع شیطان نباشد و اینکه با بیرحمی این نقش را بازی کند. من برخی اوقات به نویسنده‌های جوان توصیه می‌کنم وقتی پیشنویس متنشان را نوشتن آن را با چشم و دید شخصی بخوانند که مخالف این نظر است و به دنبال هر نشانه‌ای از لنگ زدن استدلال بگردند و همچنین به نقاطی توجه کنند که هنوز به هم پیوند نخورده و باید به هم متصل شوند. استدلال‌های مخالف اصلی را که خواننده‌ای که با شما همدلی ندارد ممکن است مطرح کند را شناسایی کرده و به طور پیشگیرانه آنها را مورد توجه قرار داده و رد کنید یا حداقل به وجود آنها اذعان کنید. با شفاف بودن درباره محدودیت‌هایی که استدلال شما دارد متنتان قدرت بیشتری پیدا می‌کند. به جای اینکه خود را درباره محدودیت‌های استدلالتان ناآگاه و بیخبر نمایش دهید، نویسنده از اینکه نقاط قدرت و ضعف خودش را شناخته و بررسی کرده است اعتبار می‌گیرد. دعوت به عمل. به طور معمول نوشته‌های دیدگاهی با دعوت به اقدام یا اندیشه‌ای برای پایان متن تمام می‌شوند که با لحن و صدای نویسنده بیان شده است و سرنخی به خواننده می‌دهد که چطور باید پس از خواندن آن نوشته نسبت به آن واکنش نشان داد. به دعوت به عمل به عنوان برداشتی فکر کنید که می‌خواهید خواننده شما پس از اینکه خواندن متن شما را به اتمام رساند هنوز به آن فکر کند. راه‌های متعددی برای انجام این کار وجود دارند. برخی‌ها مستقیم‌تر و سرراست‌تر از بقیه هستند. برای مثال فرهاد مانجو، ستون‌نویس نیویورک تایمز، یکی از مقاله‌های سال 2020 خود درباره آتش‌سوزی محیط زیست کالیفرنیا و کیفیت هوا به این شکل به پایان برد: به نظر می‌رسد که تصویب قوانینی برای محافظت از زمین نیازمند شجاعت غیرمعمولی در سیاست باشد. اما ما قبلا هم با این مشکلات مقابله کردیم. هوای آلوده و آتش اطراف ما را فرا گرفته است، اما ما هنوز هم توان جمعی برای مداخله در این وضع را داریم. نفس کشیدن مهم است. بیایید دست به کار شویم. دعوت به عمل مانجو در اینجا به معنی واقعی دعوت به عمل است. او از مخاطبانشان می‌خواهد که دست به کار شوند، بر سیاستگزاران فشار بیاورند تا قوانینی را تصویب کنند که کالیفرنیا را در برابر تهدید آتش‌سوزی‌های وسیع و سایر منابع آلاینده هوا محافظت کند. دعوت به عمل لازم نیست همیشه خواننده را دعوت به انجام کاری کند. گاهی اوقات این دعوت از خواننده می‌خواهد که احساس خاصی را تجربه کند. در مقاله‌ای در سال 2021 او بار دیگر به این موضوع و موضوع تغییرات اقلیم به صورت وسیع‌تری پرداخت و آن را اینگونه به پایان برد: اهمیتی که ما برای هوای مطبوع قائلیم دقیقاً دلیل این است که چرا اقلیم و آب و هوای متفاوت برای هویت این ایالت ویرانگر خواهد بود. آواز معروف مامان‌ها و باباها کالیفرنیا را چون سرزمین روایی می‌سراید که غم بر آن دست درازی نکرده است. شما در لس آنجلس گرم و امن خواهید بود. زمانی نه چندان دور از الان لس آنجلس و سایر نقاط این ایالت بیشتر به کابوسی خواهند ماند تا رویا. بسیار داغ و بی هیچ امنیتی. تمام برگ‌ها سوخته و آسمان از غبار خاکستری است. با ترسیم تصویری از آنچه کالیفرنیا به واسطه تغییرات اقلیم از دست خواهد داد، مانجو خواننده‌اش را دعوت می‌کند تا در احساسی از فقدان و مویه با او شریک شوند، احساسی که حتی پس از آن که برخی از واقعیت‌ها و فکت‌های مورد استناد مقاله فراموش شدند، باز هم در ذهن مخاطب باقی بماند. از نظرگاه‌ها استقبال کنید. اغلب به دیگران می‌گویم که لازم نیست دیدگاه و نظری داشته باشند تا بتوانند یک مقاله دیدگاه بنویسند. آنها تنها نیازمند یک زاویه دید هستند. به این ترتیب شما حتی اگر طرفدار دو آتشه طرفی از طرفین مناظره نباشید، باز هم ممکن است نظرگاهی، روش خاص و منحصر به فرد برای تماشای یک موضوع داشته باشید که به هدایت بحث به سوی مسیری پربارتر کمک کند. چون این چیزی هم هدف ارزشمندی برای نوشتن یک مقاله دیدگاه است. نظرگاه یا زاویه دید نویسنده که بر اساس آگاهی پیش زمینه، تجربه، جهانبینی و سایر کیفیات بنا شده است، می‌تواند یک مقاله دیدگاه را زنده کند. دو نفر ممکن است به مسئله واحد و مجموعه یکسانی از داده‌ها و واقعیت‌ها نگاه کنند و به بینش کاملا متفاوتی از آن برسند. یکی از مثال‌های محبوب من مربوط به ویژه‌نامه نشنال جیوگرافیک است که در سال 2020 و به مناسبت بزرگداشت 50مین سالگرد روز زمین منتشر شد. در این شماره مجله دو نگاه متفاوت نسبت به آینده سیاره مطرح شده بود. برداشتی خوشبینانه که در دیدگاه اما ماریس به عنوان ما در نجات سیاره از اثرات تغییرات اقلیم موفق می‌شویم و برداشتی بدبینانه که در دیدگاه الیزابت کولبرت با عنوان چرا گریزی از فاجعه اقلیمی نداریم مطرح شده بود. ماریس و کولبرت هر دو به زبانی فاخر و اقناع کننده نوشته بودند. هر یک از آنها نوشته خود را بر مبنای مجموعه مشترکی از واقعیت‌ها درباره گرمایش، سطح آب دریاها و اثرات فاجعه بار این تغییرات بنا کرده بودند.
اما ماریس تحت تاثیر مثبت اندیشی و شوقی که نسبت به عدالت اقلیمی داشت تصمیم گرفته بود که بر توان انسانیت برای پاسخ دادن به چالش‌هایی که پیشتر مقابل او بوده تاکید کند که توانسته بهتر و در قالب جامعه‌ای عادلانه‌تر از سوی دیگر آنها بیرون آید. در طول تاریخ ما هم مبدعانی هوشمند بودیم و هم به سرعت توان هماهنگی با فناوری‌های نوین را داشتیم. با عزم عمومی و سیاست‌های درست و مشکلی برای ایجاد منابع تازه‌ای برای انرژی و تغییر زیرساخت‌های حمل و نقل، ساخت محصولات بدون مواد سمی و آزادسازی کربن، ساخت جایگزین‌های تجزیه‌پذیر پلاستیک و نداریم. عدالت اقلیمی واقعی زمین را مقاومتر و تواناتر می‌کند و حتی به انسانیت کمک می‌کند تا دردها و آسیب‌های تاریخی را درمان کند. به عبارتی تغییرات اقلیم فرصتی برای ماست تا در قالب یک گونه به پا خیزیم و رشد کنیم. در سوی دیگر کولبرت با چشمان هوشیار یک واقعه‌گرا مقاله خود را نوشت و این موضوع را مطرح کرد که حتی اگر انسان‌ها در پیدا کردن راه‌های فناوری برای مقابله با تغییرات اقلیم موفق شوند، اما این موفقیت‌ها ممکن است برای اصلاح آسیب‌هایی که به وجود آورده‌ایم کافی نباشد. شاید گیاهان و غلات تازه و مهندسی ژنتیکی شده به ما این اجازه را بدهند که جمعیت روزافزون خود را حتی با وجود ادامه گرمایش زمین تغذیه کنیم. شاید متوجه شویم که آن شبکه در هم تنیده حیات برای بقای انسان ضروری نیست. برای برخی این نتیجه خوشایند به شمار می رود. در ذهن من این اما حتی ترسناکتر است. معنی آن این است که ما به شکل بیپایانی به همین مسیر خود ادامه خواهیم داد. اتمسفر زمین را تغییر می دهیم، سرزمین‌های مرطوب را خشک می کنیم، اقیانوس‌ها را تخلیه کرده و آسمان را از حیات پاک می کنیم. با آزاد کردن خود از بند طبیعت خود را بیش از پیش تنها خواهیم یافت که شاید تنها پهپادهای حشره‌ای همراهمان باشند. نظرگاه نویسنده به داستانگویی قرابت و ارتباط پذیری را می‌دهد که به ندرت در گزارشگری خبری مستقیم می‌توان آن را یافت. این روش به خواننده‌ها کمک می‌کند تا نه تنها واقعیت‌ها را درباره تغییرات اقلیم جذب کنند که احساسی مشخص نسبت به آن را تجربه کنند و این جادوی بنیادین نوشتن دیدگاه است. تمایز بین دیدگاه و خبر. برای بسیاری از روزنامه‌نگاران تفاوت و تمایز میان واقعیت‌ها و دیدگاه شفاف است. واقعیت‌ها و فکت‌ها بیانات و گزاره‌هایی هستند که میتوان به شکل عینی آنها را راستی آزمایی تایید یا رد کرد. دیدگاه‌ها بیانگر نگاه نویسنده آن است، اما عموم مردم گاهی اوقات ممکن است درباره این تفاوت دچار سردرگمی شوند. در تحقیقی از سوی مؤسسه PEW که در سال 2018 منتشر شد، مشخص شد که اغلب افراد بالغ در ایالات متحده که به آنها فهرستی از 10 گزاره شامل واقعیت، فکت و دیدگاه داده شده بود، نتوانستند به درستی آنها را طبقه بندی کنند. موضوع دیگری که به همین اندازه برای روزنامه‌نگاران نگران کننده است این است که بسیاری از مخاطبان هم در ایجاد تمایز میان نوشته‌های دیدگاه و خبر با مشکل مواجهند. بر اساس یافته‌های نظرسنجی که مؤسسه رسانه‌های آمریکایی در سال 2018 صورت داده است، حدود 1/4 خوانندگان بیان کردند که با تفاوت میان دیدگاه‌ها یا سرمقاله‌ها و داستان‌های خبری تنها اندکی آشنا هستند یا هیچ آشنایی ندارند. روزنامه‌نگاران مسئولیت دارند به خواننده خود کمک کنند تا متوجه تفاوت میان دیدگاه و پوشش اخبار شوند و بسیاری از سازمان‌های خبری استفاده از روش‌هایی برای شفاف کردن این تمایز را آغاز کردند. برای مثال روزنامه وال استریت ژورنال برای این منظر صفحه بندی و فونت مورد استفاده برای مقاله‌های دیدگاه خود را تغییر داده است و برچسب و سرکلیشه دیدگاه را هم بر سرصفحه دیجیتال و هم در آغاز مقاله درج می‌کند. بسیاری از نشریات به طور شفاف بخش دیدگاه‌های خود را برچسب زده و هم در وبسایت‌ها و هم در رسانه‌های اجتماعی خود آنها را مشخص می‌کنند. با این وجود تحقیقی در سال 2017 که از سوی آزمایشگاه گزارشگران دوک صورت گرفته بود نشان می‌داد که این روش‌ها در آن زمان هنوز به طور پراکنده صورت گرفته و عمومیت نداشت. در هر صورت استفاده از برچسب شفاف برای داستان‌های دیدگاه و استفاده از صفحه بندی متمایز برای آنها کارهای خوبی است، اما می‌توانیم گامی پیشتر هم برویم. ویراستاران می‌توانند گام‌های دیگری برای کمک به خواننده برای حل این سردرگمی بردارند. برای مثال سرخطها مکان مهمی هستند که در آن میتوان به تبلیغ حقیقت پرداخت. در سال 2022 ما در مجله آندارک دیدگاهی درباره پیشنهادی برای یک سازمان فدرال تازه، مؤسسه پروژه‌های تحقیقاتی پیشرفته برای سلامت منتشر کردیم که رئیس جمهور بایدن وعده داده بود به پایان دادن به سرطان به شکلی که میشناسیم کمک کند. شاید به نظر بدیهی بیاید که سرخط و تیتر این دیدگاه باید چنین چیزی می بود. بایدن طرحی جاه طلبانه را برای پایان دادن به سرطان پیشنهاد داد.
اما در چشمان من این تیتر طعم خبری داشت. این تیتر به خواننده این پیام را منتقل می‌کرد که خود این طرح سلامت موضوع اصلی داستان است و این فرض را برای او مطرح می‌کرد که نویسنده در این باره کم و بیش بی‌طرف است. در واقعیت اما نویسنده دیدگاهی بدبینانه نسبت به این طرح اتخاذ کرده بود و استدلال می‌کرد که این پیشنهاد اشتباهات تاریخی را تکرار کرده است. بر این اساس شاید کسی تیتری شبیه به تیتر زیر را به جای تیتر اول در نظر بگیرد. طرح بایدن برای پایان دادن به سرطان برگرفته از سناریویی قدیمی است. این تیتر تازه نسبت به اولی بهتر است. به طور قدرتمندتری اشاره می‌کند که نویسنده قرار نیست درباره خود این طرح صحبت کند، بلکه نوعی تحلیل درباره آن را ارائه خواهد کرد. اما هنوز هم می‌توانیم این تیتر را ارتقا دهیم. طرح بایدن برای پایان دادن به سرطان برگرفته از سناریویی قدیمی و ناکارآمد است. این تیتر هیچ جای شک و شبهه‌ای درباره اینکه این متن یک دیدگاه است باقی نمی‌گذارد و به خواننده پیام می‌دهد که نویسنده نه تنها قرار است تحلیلی ارائه دهد که به قضاوت طرح نیز می‌پردازد. یک برچسب سرمقاله به بالای این اضافه کنید و دقیقاً همان تیتری را خواهید داشت که ما در نسخه منتشر شده این دیدگاه به کار بردیم. روش‌هایی برای ارسال این پیام که مقاله‌ای که در مقابل خواننده قرار دارد یک دیدگاه و نه یک خبر است وجود دارد. روایت را بر اساس اول شخص تنظیم کنید و آزادانه از آن استفاده کنید و سعی کنید آخرین صدایی باشید که خواننده در داستان این را میشنود. از نقل قول‌های مستقیم منابع دیگر به شکل محدود و تنها زمانی استفاده کنید که آنها چیزی را وارد داستان می‌کنند که نویسنده نمی‌تواند به زبان و صدای خودش آن را بیان کند. اطمینان حاصل کنید که نویسنده تز و فرضیه و استدلالش را با شفافیت و ترجیحاً در ابتدای نوشته آورده باشد. در این حال دیدگاه‌ها و پوشش‌های خبری می‌توانند و باید چیزهای مشترکی نیز داشته باشند. نویسنده‌های دیدگاه باید درباره موضوع خود تحقیق کنند، گزارشگری کرده و بنیاد استدلال نوشته خود را بر مبنای واقعیت‌ها قرار دهند، همانطور که برای هر نوع کار دیگر در روزنامه‌نگاری باید اینها را انجام داد. پس از آن است که با احتیاط لحن نوشته است که نویسنده به خواننده خود پیام می‌دهد که داستانگویی او با نظرگاه و زاویه دید یک نفر گره خورده است. در اینجا مرز میان خبر و دیدگاه آشکار و واضح می‌شود. توان بالقوه بالا. بخش دیدگاه در برخی از نشریات و فصلنامه‌ها دارای سوء شهرتی هستند که هر چیزی در آنجا راه می‌یابد، جایی که استدلال‌های احساسی در آن غوغا کرده و اصول روزنامه‌نگاری نادیده گرفته می‌شود. و بله، ممکن است این صفحات به چنین روزی بیفتند، اما تنها به شرطی که شما اجازه چنین چیزی را بدهید. همانطور که نشان دادیم، یک نوشته دیدگاهی خوب میتواند بسیار بیش از اینها باشد. میتواند به خواننده خود درباره مسائلی که او تا پیش از آن نسبت به آن آگاهی نداشته هشدار دهد. میتواند به آنها کمک کند که مسائل آشنا را از زاویه و در زیر نوری تازه ببینند. و میتواند به خواننده به روشی ظریف و همدلانه نشان دهد که چرا باید به خبرها توجه کند و میتواند ابزاری حیاتی برای وارد کردن صداهای پیش زمینه به گفتمان مشترک اجتماعی باشد. خطابه‌های دیدگاه اگر به درستی نوشته شوند آغازگر مباحثاتی هستند که جامعه‌ای سالم نمیتواند بدون آنها به زندگی ادامه دهد. منابع بیشتر. راهنمای مقاله نویسی نویسنده علم. چطور داستان‌های واقعی و اثرگذار را برای هر بستری آماده کنیم. میشل نیجوس 2016. فصل نوشتن دیدگاه در راهنمای تاکتیکی برای روزنامه‌نگاری علم نوشته بینا ونکاتارامن 2022 انتشارات آکسفورد. توصیه‌هایی برای نویسنده‌های تازه‌کار دیدگاه نوشته برت استفانر نیویورک تایمز. پروژه آپ ایدی اجتماعی از رهبران فکری، روزنامه‌نگاران، نویسندگان نظر و فعالانی که توانایی‌ها و دانش خود را به اشتراک گذاشته و به دنبال ارتقاء بازنمایی صداهای کمتر مورد توجه قرار گرفته هستند. درباره نویسنده اشلی اسمارت، مدیر همکار برنامه روزنامه‌نگاری نایت در روزنامه‌نگاری علم در مؤسسه تحقیقات فناوری ماساچوست و یکی از ویراستاران ارشد مجله آندارک است. او یکی از ویراستاران کتاب راهنمایی تاکتیکی برای روزنامه‌نگاری علم درس‌های از خط مقدم است که در سال 2022 از سوی انتشارات آکسفورد منتشر شد. او پیشتر ویراستار ارشد مجله فیزیک تودی بود و یکی از همکاران دوره 2015-2016 فلوشیپ نایت در روزنامه‌نگاری علم بوده است. او در نقش مشاور در شورای توسعه نویسندگی علم و پروژه اوپن نوتبوک همکاری داشته و دارای دکترای مهندسی زیست شناسی از دانشگاه نورث وسترن است. ارجاعات 16 درباره این کتاب. نوشتن و انتشار این کتاب با حمایت استیسی بیلی از بنیاد کاولی و ریچارد استون از دپارتمان آموزش علم مؤسسه پزشکی هاوارد هیوز ممکن شده است. ما قدردان و سپاسگزار حمایت‌ها و تشویق‌های آنها هستیم. ما همچنین وامدار دیوید اوانز، میچ گربر، لوکاس هوگان، بتینا اورکیولی و آژانس لینچینگ برای طراحی، ویرایش و تلاش‌های آنها در تولید کتاب هستیم.
آنها وبسایت و فایل قابل دانلود PDF این کتاب را بهتر از هر چیزی که ممکن بود فراهم ساختند و البته که این کتاب تنها به واسطه استعداد روزنامه‌نگاران علم که نامشان در ادامه آمده است و تخصص و زمان خود را برای تولید محتوایی که در این کتاب می‌بینید در اختیار ما قرار دادند. همکاران: بروک بورل، روزنامه‌نگار و نویسنده‌ای با تخصص در زمینه علم و فناوری است. او ویراستار مقالات در آندارک است و برای مجلاتی چون پاپیولار ساینس، بازفید نیوز، گاردین، وبسایت آتلانتیک، ساینتیفیک امریکن، بخش 10 در مدیوم، 538 و اسلیت و سایر نشریه‌ها مقاله نوشته است. بنیاد آلیشیا پترسون، بنیاد آلفرد اسلون و بنیاد گوردون و بتی مور از کارهای او حمایت و پشتیبانی کردند. او در مؤسسه روزنامه‌نگاری آرتور ال کارتر در دانشگاه نیویورک به تدریس کارگاه‌های نویسندگی می‌پردازد و در محافل ملی و بین‌المللی درباره روزنامه‌نگاری و راستی آزمایی سخنرانی دارد. در سال 2019 مقاله او با عنوان کلیک، دروغ و نوار ویدیو در ساینتیفیک امریکن برنده جایزه انجمن نویسندگان و روزنامه‌نگاران آمریکا در بخش مقالات چشمگیر در زمینه علوم و فناوری شد و همچنین او فینالیست جوایز ملی ارتباطات آکادمیک بوده است. بخشی از کارهای او در مجموعه مقالات کدام آینده گردآوری شده است. او نویسنده کتاب‌های آلوده، چطور ساس‌ها به اتاق خواب‌های ما نفوذ کرده و جهان را زیر سلطه خود گرفتند و راهنمای راستی آزمایی شیکاگو است که هر دو را انتشارات دانشگاه شیکاگو چاپ و منتشر کرده است. ارین برودوین گزارشگر حوزه سلامت و فناوری در استیت است. وبسایت خبری در حوزه سلامت و پزشکی که وابسته به روزنامه بوستون گلوب است. او که در منطقه خلیج سانفرانسیسکو زندگی می‌کند، تمرکز گزارش‌های خود را بر بازیگران اصلی سیلیکون ولی مانند اپل، آمازون، گوگل، فیسبوک و مایکروسافت و جاه طلبی‌های آنها در حوزه سلامت قرار داده است. قبل از اینکه به استیت ملحق شود، ارین 5 سال را در نقش گزارشگر سلامت و علم در بیزینس انسایدر سپری کرده بود. در آنجا بود که گزارش تعیین کننده او در زمینه اشتباهات و خطاهای شرکت استارت آپ میکروبی یوبیوم منجر به آغاز تحقیقات FBI در مورد این شرکت و در نهایت ورشکستگی آن شد. مصاحبه‌های او در NPR و BBC منتشر شده. کارهای او مورد ارجاع نیویورک تایمز، مجمع جهانی اقتصاد و بسیاری دیگر قرار گرفته است. جان کریستیانسن ویراستار ارشد گرافیک در ساینتیفیک امریکن است، جایی که او مدیریت هنری و تولید تصویرگری‌های توضیحی در قالب دیاگرام‌ها و دیداری‌سازی داده‌ها را بر عهده دارد. او کار نشر خود را در سال 1996 با ساینتیفیک امریکن در نیویورک آغاز کرد. او به واشنگتن رفت تا به گروه نشنال جیوگرافیک بپیوندد. ابتدا در نقش دستیار مدیر هنری، محقق و سپس در نقش طراح. او 4 سال را در نقش ارتباطگر فریلنس علم سپری کرد و سپس در سال 2007 به ساینتیفیک امریکن برگشت. جن درباره موضوعات مختلفی از تلاش برای دیداری سازی عدم قطعیت‌ها تا تلاشش برای درک بهتر نقشه پالساری که روی جلد آلبوم موسیقی لذت ناشناخته جوی دیویژن منتشر شده بود نوشته و سخنرانی‌های ارائه کرده است. او گواهی ارتباطات علم از دانشگاه کالیفرنیا در سانتا مونیکا و کارشناسی در زمینشناسی و هنر استودیو از کالج اسمیت اخذ کرده است. ریچل فلتمن ویراستار اجرایی پاپیولار ساینس و مدیر گروه عاشقان جناس اورانوس است. او همچنین بنیانگذار، تهیه کننده و مجری پادکست عجیب‌ترین چیزی که این هفته یاد گرفتم از مجموعه پادکست‌های پاپیولار ساینس است. او پیش از آغاز همکاری با پاپیولار ساینس در سال 2016 وبلاگی سریع با عنوان درباره علم را در واشنگتن پست اداره می‌کرد. ریچل مدرک تحصیلیش در رشته علوم محیط زیست از کالج برد در سیمونز راک گرفته و کارشناسی ارشد خود را در رشته گزارشگری علم، سلامت و محیط زیست از دانشگاه نیویورک اخذ کرده است. او کتابی درباره تاریخ سکس به نام آنجا بودم آن کار را کردم نوشته است. کتی فلیمن ادیتور و دبیر تعامل با مخاطب در مجله نویبل است. او در آنجا به مدیریت رسانه‌های اجتماعی، بازنشر و تحلیل محتوا اشتغال دارد. او در پلاس درباره انتشارات دانشگاهی آموخت و در ATTN به دنیای استارتاپ‌های رسانه‌ای وارد شد. او مایل است از دبیران تعامل و رسانه‌های اجتماعی که دیدگاه‌ها و توصیه‌های خود را با او به اشتراک گذاشتند تشکر کند. لورا هلموس سردبیر ساینتیفیک امریکن و دبیر سابق در واشنگتن پست، نشنال جیوگرافیک، اسلیت، اسمیتسونین و ساینس است. او پیشتر ریاست انجمن ملی نویسندگان علمی را بر عهده داشت و در شورای های کانتری، اسپکتروم، سایلین نیوز و کمیته توسعه ارتباطات علم در آکادمی‌های ملی علوم، مهندسی و پزشکی حضور داشته است. او پرنده‌بین است و در توییتر حضور فعالی دارد. ادساین
لورا هلموس. اپوروا مانداویلی گزارشگر نیویورک تایمز است که تمرکزش بر علم و سلامت جهانی است. او در سال 2019 برنده ویکتور کون در گزارشگری عالی در علوم پزشکی شد. او ویراستار مؤسس اسپکتروم است، وبسایت خبری و تقدیر شده‌ای که به علم اوتیسم اختصاص دارد و میلیون‌ها مخاطب در سراسر جهان دارد. او رهبری این وبسایت را برای 13 سال بر عهده داشت. در ماه می سال 2020 و بعد از 2 سال که با تایمز همکاری داشت به این روزنامه پیوست. او جوایز بسیاری را برای نوشته‌های خود دریافت کرده است. آثار او در آتلانتیک، اسلیت و نیویورکر آنلاین و همچنین در مجموعه بهترین نوشته‌های علم و طبیعت آمریکا منتشر شدند. او یکی از بانیان کالچر دیش است که نهادی برای افزایش حضور تنوع‌های مختلف در روزنامه‌نگاری علم است. او همچنین مدیر مؤسس کمیته تنوع در انجمن ملی نویسندگان علم آمریکاست. آپوروا کارشناسی ارشد روزنامه‌نگاری خود را از دانشگاه نیویورک و کارشناسی ارشد خود در زیست شیمی از دانشگاه ویسکانسین در مدیسون دریافت کرده است. او بر زبان‌های انگلیسی، هندی، تامیل، تلوگو و کانارا تسلط دارد. فن مونتاین فعالیت روزنامه‌نگاری خود را در هوما کوریر آغاز کرد. روزنامه‌ای کوچک که در منطقه کاجون لوئیزیانا منتشر می‌شد. او 20 سال را در سمت گزارشگر روزنامه‌ها به فعالیت پرداخته است که 15 سال آن در فیلادلفیا اینکوایر گذشته است. در جریان سقوط شوروی او خبرنگار مستقر در مسکو بود و نامزد بخش نهایی جایزه پولیتزر در نوشتار فیچر شد. او چندین سال را در قالب نویسنده آزاد و فریلنس سپری کرده است و مقالاتی را برای نشنال جئوگرافیک، نیویورکر، وال استریت ژورنال و سایر نشریات نوشته است. او نویسنده چندین کتاب از جمله داستانی مربوط به سفر و ماجراجویی به نام پرسه زدن در روسیه و کتابی به نام پنگوئن‌های فریزر است که روایتی از تغییرات اقلیم در جنوبگان است. او برای این کتاب همیاری گوگنهایم را به دست آورد. او در سال 2008 در تأسیس مجله محیط زیست ییل همکاری کرد و اکنون ویراستار ارشد آن است. ملیندا ونرمویر روزنامه‌نگار علم و استاد معین در مؤسسه ژورنالیسم آرتور ال کارتر در دانشگاه نیویورک است. او ویراستار همکار ساینتیفیک آمریکن و ستون‌نویس اسلیت است و به طور منظم برای نیویورک تایمز نیز می‌نویسد. او در سال 2019 جایزه بریکر برای نویسندگی علم در حوزه پزشکی را به خود اختصاص داد و نوشته‌های او در کتاب بهترین نوشته‌های علم و طبیعت آمریکا در سال 2020 بازنشر شده است. نوشته‌های او همچنین رتبه نخست جایزه سالانه انجمن آمریکایی روزنامه‌نگاران و نویسندگان و همچنین جایزه برای جایگاه عالی در گزارشگری از خدمات سلامت را به خود اختصاص داده است. او به همراه همسر و 2 فرزندش در هاتسون ولی در نیویورک زندگی می‌کند. نیل وی پتل ویراستار ارشد علم و ابداعات در د دایلی بست است. او پیشتر گزارشگر رویدادهای فضایی در مجله مرور فناوری MIT و ویراستار اچ انورس بوده است. او برای نشریاتی چون پاپیولار ساینس، اسلیت، ورج، نیویورک، وایرد و غیره نوشته است. او دارای کارشناسی ارشد از مؤسسه روزنامه‌نگاری آرتور کارتر در دانشگاه نیویورک است. او پس از یک دوره کوتاه و دشوار در ایمنی شناسی در کالج به روزنامه‌نگاری علم روی آورد. وی اکنون در بروکلین زندگی می‌کند. اشلی اسمارت مدیر همکار برنامه روزنامه‌نگاری نایت در روزنامه‌نگاری علم در مؤسسه تحقیقات فناوری ماساچوست و یکی از ویراستاران ارشد مجله آندارک است. او یکی از ویراستاران کتاب راهنمایی تاکتیکی برای روزنامه‌نگاری علم درس‌هایی از خط مقدم است که در سال 2022 از سوی انتشارات آکسفورد منتشر شد. او پیشتر ویراستار ارشد مجله فیزیک تودی بود و یکی از همکاران دوره 2015 تا 2016 فلوشیپ نایت در روزنامه‌نگاری علم بوده است. او در نقش مشاور در شورای توسعه نویسندگی علم و پروژه اوپن نوتبوک همکاری داشته و دارای دکترای مهندسی زیست شناسی از دانشگاه نورثوسترن است. یاسمین تایاک نویسنده و ویراستار علم است. او پیشتر مدیریت وبلاگ کرونا ویروس در مدیوم را بر عهده داشت و ادیتور علم در وبسایت علم و فناوری وان زرو و ویراستار سلامت وبسایت الیمنتال بود. یاسمین بانی و ویراستار فیوچر هیومن انسان آینده است که درباره نحوه استفاده از علم برای شکل دادن به آینده است. او همچنین ویراستار ارشد علم در اینورس بود. نوشته‌های او در نشریاتی چون آتلانتیک، نیویورک تایمز، گاردین، کوارتز و اسلیت منتشر شده است. او در نیویورک زندگی می‌کند. الیزابتا تولا دانشمند و روزنامه‌نگار داده‌ای است که دکترای خود را در رشته میکروب شناسی اخذ کرده است. او در سال 2019 عضو همراه تونایت در مدرسه تحصیلات تکمیلی روزنامه‌نگاری کریک نیومارک در دانشگاه نیویورک بود. او بنیانگذار فکتا و مدیر اجرایی آژانس ارتباطات علم فرمیکا بلو است. تولا سعی می‌کند تا روش شناسی علم را وارد دنیای روزنامه‌نگاری کند.
تولا نویسنده پروژه‌های تحقیقاتی بین‌المللی داده و چند رسانه‌ای SEED.control.eu SEEDversity.org و هرینگ وایسز است. او مجری رادیویی رای رادیو 3 ساینس است و به صورت آزاد با نشریاتی چون ESMH وایرد IT و AGII بو لایو همکاری می‌کند. او همچنین مربی و مدرس روزنامه‌نگاری علم بر مبنای داده و نویسنده کتاب راهنمای روزنامه‌نگاران در حوزه علوم محیط زیستی است که در مؤسسه اروپایی جنگلبانی منتشر شده است. تام زلر جونیور روزنامه‌نگار آمریکایی است که بیش از 2 دهه به پوشش سیاست‌های انرژی، فقر، علم، فناوری و محیط زیست برای تعدادی از رسانه‌های ملی پرداخته است. از جمله او برای مدت 12 سال ویراستار نیویورک تایمز بوده است. او یکی از ویراستاران مؤسس آندارک است، مجله دیجیتال مستقلی که خود را وقف پوشش علم در راستای منافع عمومی کرده است. تحت رهبری زلر تولیدات روزنامه‌نگاران آندارک در مجموعه کتاب‌های بهترین نوشته‌های علم و طبیعت سال قرار گرفته و مفتخر به دریافت چندین جایزه از جمله جایزه جورج پولک برای گزارشگری محیط زیست و جایزه ال نوهارست در نوآوری‌های گزارشگری تحقیقی از سوی انجمن اخبار آنلاین شده است. ویراستاران: دبورا بلوم روزنامه‌نگار آمریکایی برنده جایزه پولیتزر، ستون‌نویس و نویسنده 6 کتاب از جمله دارودسته سمی 2018 و راهنمای عملی مسموم‌سازان 2010 است. او همچنین یکی از ویراستاران راهنمای عملی نویسندگان علم 2005 است. او رئیس سابق انجمن ملی نویسندگان علم و یکی از اعضای هیئت تصمیم‌گیری فدراسیون جهانی نویسندگان علم بوده و اکنون عضو شورای مشورتی شورای توسعه نویسندگی علمی در آمریکاست. در سال 2015 او به عنوان مدیر برنامه روزنامه‌نگاری ال نایت در دانشگاه MIT منصوب شد. جاشوا هچ مدیر بخش دیجیتال و مخاطب در کرونیکل تحصیلات عالی و کرونیکل انسان دوستی است. او یکی از همراهان و عضو فلوشیپ برنامه روزنامه‌نگاری ال نایت در MIT در سال 2018 بود و 8 سال را در هیئت مدیره انجمن اخبار آنلاین خدمت کرده است و 2 دور ریاست آن را بر عهده داشته است. او روزنامه‌نگاری آنلاین را در دانشگاه آمریکایی در واشنگتن تدریس می‌کند و پیشتر ویراستار بخش تعاملی روزنامه USA Today بوده است. او همچنین نویسنده کتاب‌های غیر داستانی برای کودکان در موضوعات متنوعی از جمله تاریخ پرواز تا ارتباطات مدرن است. او برای نشریاتی چون نیچر اوتلوک، ایرواسپیس آمریکا، کرونیکل آف هایر ایژوکیشن، US تودی و سایر نشریات مطلب نوشته است. نیکولاس جکسون ویراستار برنده جایزه ملی و نویسنده است که باور دارد داستانگویی خوب ریشه هر تغییری است و جامعه آگاه برای دموکراسی کارآمد ضروری است. او ویراستار رشد محتوا در بولیت این است که شبکه‌ای از سایت‌های فناوری در سراسر کشور را شامل می‌شود که درون آن افراد حرفه‌ای در زمینه فناوری اعضای فعلی آنها که می‌خواهند وارد این حوزه شوند درباره این صنعت می‌آموزند. او همچنین مشاور مستقل نشر است که توصیه‌های راهبردی و خدمات تحریریه را به طیف وسیعی از مشتریان ارائه می‌دهد. او پیشتر سردبیر پاسیفیک استاندارد و اطلس آبسکور بوده است و در نقش ویراستار نویسنده و ویراستار دیجیتال در آتلانتیک آوتساید، اسلاید، تگزاس مانتلی، دایره المعارف بریتانیکا و سایر نشریات هم در بخش چاپی و هم در بخش آنلاین خدمت کرده است.